رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم در سوره توبه فرموده است: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یریدون ان یطفئوا نور الله بافواههم ان یتم نوره ولو کره الکافرون. میخواهند که خاموش نمایند نور خود. آیت قرآنی دلالت بر تمام عملکردهای دار و دسته رحمانوف و مقامات آدمکشی او دلالتی ولای میکند. اتقتلون رجلا ان یقول ربی الله، آیا شما میکشید شهروند را که میگوید پروردگار من الله است؟ آیا شخصی که در تاجیکستان زندگانی میکند قانون و سرقانون وضعی که خود شما آن را به تصویب رساندید، خود شما آن را گویا اینکه قانون اساسی کشور میدانید و قبولش نمودید، آیا برای یک شهروند اجازت گذاشتنی ریش و گذاشتنی همه آن چیزی که یک شهروند امریکا، نوزیلند یا فرانسه، آلمان، امریکا، ازبکستان، قرقیزستان میگذارد، آیا برای تاجیک امکان گذاشتن ریش اجازت نیست؟ آیا در سرقانون کشور مخالفت به این بیان شده است یا اینکه یک قانون دیگری که خود رحمان و مقاماتش از ریش میترسند، یعنی از مردان این ملت میترسند و از حجاب زن مسلمانی که بدنش را مستور نگه می‌دارد از آن میترسند، آیا این در قانون کشور نوشته شده است یا اینکه یک قانون دیگری برای مقابله و مخالفت نمودند با امر و دستوراتی که خالق همان برای ما مسلمانان امر نموده است که زنان خودشان را بپوشانند و ریشکی از بزرگان این ملت، از سامانی که شما میگویید که اون اساسگذار دولت تاجیکان است، آیا سامانی اسماعیل سامانی ریش نداشت؟ آیا ابا عبدالله رودکی ریش نداشت؟ آیا صدرالدین عینی ریش نداشت؟ آیا یعنی که دیگر گذشتگان این ملت ریش نداشتند؟ امام بخاری میگه افتخار میکنه، یعنی که وقتی میبرویه صحبت میکنه و تاجید بودنش، امام ابو حنیفه میگه یا که هر نفری که میگه آیا اینها ریش نداشتند؟ آیا اینها بیریش بودن؟ آیا اینها خودشون یعنی که پوست کردگی بودن روشونه و یعنی رنگ رحمانوف بودن، رنگ یتیموف بودن، رنگ رمضان رحیمزاده بودن، رنگ رستم یعنی مخنث بودن، هم ریششون تراشدگی بود؟ این احترام نو احترامی برای افراد ریششون تراشدگی ما کاری نداریم. اون یعنی که کاری خودت است که ریشت میتراشی، در روز هر میتراشیش، بگی میتراشیش، پوستش میکنی، او با کار نداریم. ولی برای مردانی که خداوند تینت مرد با ریش یعنی که داده است که یعنی که همون زن هم وقتی دبرت خوب میروه فکر نمیکنه که دبر یگان دوگانش خوبه، میگه دبر یا مردک، دبر یا شیر مرد خوب. ولی وقتی که شما خودتون فکر میکنید که یک دولت دموکراتی حقوق بنیاد و دنیوی که نامش گذاشتید و یگانه، آیا این عملکردهای شما در همان قانونهایی که فکر میکنید که اون قانون خوب است، خب درست قانون خوب است، آیا در اونها نوشته شده است که شهروند حقوقی گذاشتن ریش ندارد؟ اگر ریش گذاشت در حال با او تمغه خواهین و او را در کمیته دولتی امنیت ملی زدن، کشتن لازم است. آیا در قانون همین شکل آمده است یا اینکه این عملکردهای شما میکنید مخالفت صریح با قانون دارد؟ بله 100% تمام عملکردهای مقاماتی درنده و چرنده رحمانوف مخالفت صریح با سرقانونی کشور دارد. چنانه که عنوان برنامه را گذاشتیم، اگر خاموش باشیم نوبت ما و تو هم میرسد. ای شهروند، ای ملت، ای مردم، ای آنی که در تاجیکستان زندگانی میکنی، برای یک بار مرد شو و پس از آن بار دیگر با آن کارهایی که انجام میدادی برو از پشت کار و بار خدا، چه در امریکا هستی، چه در روسیه هستی، چه در اروپا هستی، چه در هر کشور دنیا هستی، برو پشت کار و بار خودت و پس از اون این دولت وقتی که از دست این ظالم گرفته شد، انشاءالله دیگر این ملت نباید برای با مانند مردمی گرجی بگذارند که هر شکلی که میخواهند انجام دهند.
تنها و تنها از تو، از من، از هر یک شهروند این کشور تقاضا و خواهش ما این است که تنها برای یک بار مرد شو، بعد از آن برات در پشت یوبکای ینگم جوگه شو، بعد از آن برات در پشت، یعنی که هر کجایی که میفراد گشتم بگی تماما مشکل نداره. یعنی تنها و تنها یک بار مرد شو، این پیرخوگی ولد زینای مادر به خطا رفته از قدرت دفع شود و این ملت حکومتی ملی و واقعا تاجیکی خودش تشکیل کند و آن چیزی که بابای ما کرده است، باباهای ما زندگانی کردن، ماماهای ما زندگانی کردن، انا همون شکل ما بتونیم یک دولتی بسازیم. یک بار مرد شو، دو بار مرد نشو، یک بار بعد از زاده شدنت از مادرت برای یک بار مرد شو. این خطاب به زیایی، به عالم، به لیدر، به سیاستمدار، به یعنی که دهقان، به تاکسیست، به همه اقشار ملت، به چوپان ها، به تمام اقشار گوناگون مردم تاجیک یعنی که هست. فکر نکن که مرا نام نگرفت من دکتر هستم. بله تو که دکتر هستی، خطاب من برای تو هم هست. ای دکتر، ای معلم، ای دهقان، ای سیاستمدار و ای نظامی و ای شخصی که در دست سلاح داری و از این مرزبوم میخواهی که حمایت کنی و هدف و مراد و مقصود است حمایت این مردم و این ملت و این سرزمین است که برای این نگهبانی و برای این حراستت الله برایت اجر میدهد، چون که تو در فکری حفظ و حمایت این ملت هستی. اما امروز که در دست سلاح داری ولی به خاطر حفظ و حمایت یک ملعون چون رحمانوف میخواهی دست و فشار بالای مردم مظلوم بزنی، خطاب صریح به توست ای امنیتی و ای آن افرادی که در مقامات قرار داری و برای زدن و کشتن این ملت و این مردم میخواهی که از رحمانوف حمایت کنی. والله قسم سوگند حانسی است که رحمانوف نه در دنیا از تو حمایت کرده میتواند و نه در آخرت از تو حمایت کرده میتواند. خیانتی که تو به این وطن و به این ملت داری هم در نزد این ملت و مردم جواب میگوی و هم در قبر و هم در آخرت، چون که قبر اولین خانه است که برای رفتن به آخرت و اگر آن عمل کرده در دنیا انجام دادی آن عمل کردی بد باشد، پس بسا جایگاهی بده میتوانی داشته باشه در قبر تا قیامت و تا رسیدن روزی رستاخیز و روزی که الله سبحانه و تعالی جمع میکند تمام بشریت را برای بازخواست کردن عملکردهایی که در دنیا انجام دادن. یا میتوانی نامه اعمالت به دست راستت باشد یا میتواند نامه اعمالت به دست چپت باشد. مرد شدن به خاطر آن است که بتوانیم وطن آبایی و اجدادی خود را از رحمانوف نجات دهیم. مادر، زن، فرزند، نزدیکانت که در کشور قرار دارند آنها را از ظلم یک عائله پلید و کثیف نجات دهی و این چنین خودت نیست نجات خواهی یافت که در روسیه، در اروپا، در امریکا، در هر نقطه دنیایی که قرار داری تو حالا موردی تهاجم شدید از جانب این رژیم قرار داری. به خانه‌ات میروند، او تو ما فهمیدیم که تو یه لایک موندگی دروغ را، اگر در حیات لایک موندگی نیستی، در حیات در یک مخالف گپ زدگی نیستی، نه که تو را وادار میکنن تا از تو پول بکنن، چون که رحمان و با مقامات قدرتیش گفته است من پول نمیتیم شما را، من این دولت خودم زدگی گرفتگیم بکشتن، اگر بخوای که شما کار کنی همین شهروند باید پول بکنه بگیری، باید ای تو پول بکنه زندگیش پیش بره و رحمان باروش 100% زیلونی سویتافور اجازت داده است. پس مبارزه تو برای یک بار مرد شدن همین است که تو خودت نجات میتی از این ظلم. تو دیگر آزاد هر وقت تاجیکستان میای میرای زندگیت آزاد، در وطنت میای زندگی میکنی، یه هفته میسی، یه ماه میسی، بیزنس میکنی، میرای ای وطنت بیرون، کسی با تو کار نداره، کسی تر نمیگه تو لایک مونده، تو بازیدی یعنی که حکومت جدید یگون چیز نوشته، اگر حکومت جدید غلط کرده که باشه تو اگر نگوی باز هم غلط کرده، تو باید بگوی. هر وقت جنایت میبینی از هر نفری که خودش مسئول میگه، چون که الله میگه وقفوهم انهم مسئولون، روز قیامت این مسئولا را بخیزانه تا اینکه جواب بگویم به اون عمل کردهایی که برای خلق خدا کردن. وقفوهم انهم مسئولون،
ولی ما و تو که خلق خدا هستیم از عملکرد خشین و بد و از اون عملکردهایی که این مقامات دوست انجام میدهند اگر نگویی پس در نزد الله جواب خواهی گفت، چی تو باشی و چی من. پس به خاطر یک بار مرد شدن از این است که بتوانیم این خرسنگ سر راه این ملت، این خرسنگی که این ملت را 33 سال است به غلامی و بردگی، با مهاجرت و با ببرتی، با بدترین وضعیت و روزگاری که یک انسان میتواند داشته باشد گرفتار نموده است. الله شاهد است. آن حکومت طالبه که 24 ساعت میخواهند هر گپش بگن، ببینید که در مقابل هر اجنبی که به خاک آن کشور تعرض میکند ایستادگری میکنند و اجازت آمدن به پایتخت کشورش نمیتید. حتی برای چی؟ به خاطری که وطنش دوست میدارد، به خاطری که میخواهد خدمت کند به وطنش. ولی رحمانوف هر نفری که تاجیک بسیار بکشد، هر نفری که شهروند تاجیک زچومرید کند، در پیش پاش قالین سرخ میپرتاید گل و گلچنبر. تنها در این دعوت دختری تاجیک گل دخترانه در پیش پوتین نبراورد تا اینکه رقص کنند. تنها کاری که رحمانوف کرد دختر و خواهری ما اوترا در نزد پوتین نبراورد. اما اون چند روزه که ایستاد چی کار کرد اونش را ما میدانیم و بعضی از افراد آگاهی که چی دهشت‌های با اون کرد، چی عمل‌های انجام دادن. اما مهم آنها روشاد نبودند و آشکارا نبودند. خب میدانید و ما هم از اون عملکردهایی که گذشت در اون گسنیسه، در اون حیات خوب آگاهیم از همه آن عملکردهایی که مقامات و دزدان و غارتگران رحمانوف انجام دادند. پس این از دهشت و بدبختی ما که رحمانوف نظر به طالب هزارها بار دشمن به این وطن و ملت هستند. طالب از وطن، از سرحد، از مرز، از دولت خودش حمایت دارد. اگر چنده که حکومت همه شمول ندارند میگوی، ولی اونها با همون حکومتی که دارند که حکومت تو هم همه شمول نیست، حکومت تو عبارت از یک عائله منحوس و پلید از یک منطقه خاص بالای این ملت، همچون قوم مختار گویا تو بر ملت و مردم تاجیکستان حاکم شده ای و میخوای حمایت و اینکه این حاکمیت این دولت را در اختیارت داشته باشی. تو از این ملت و مردم حمایت نکرده. پس یک بار مرد شدن تو برای این است که این جنایتکار سزای اعمال بد و کردار بدش را باید از من و تو بگیرد. در غیر این صورت آسودگی تو نداری، نه در داخل نه در خارج، نه آن نزدیکانت که در داخل هستند و نه توی که در خارج هستی. با هر راه و واسطه تو استرداد برده یا این که با درخواست تاجیکستان در هر کشور قرار داری با بدترین وضعیت گرفتار میگردی. پس برای یک بار مرد شو تا این بدبختی را از سرت دور کن. وقتی در خانت شیفرت شکاف میشوه، باران میباره، همسرت، مادرت، پدرت نزدیکت میگه یک کار کنیم همین شیفر ایواز کنیم، برای چند ساله ها دیگه همو بالای خانه ایت آب نمیچکد و داخل خانه نمیدراید. درست. ولی اگر تو همون یک بار ایواز نکنی، همون مشکلات همه وقت هست، کاسه میمونن، هر کاری که میکنن خانه ایت نم، جزیر، کودکت بیمار، با بدترین وضعیت قرار داری. ولی یک بار کمری همت میبندی، پول نداری برای شیفر خریدن، تو میرای قرض میکنی، میخری، ایوازش میکنی، بعد از آن کار میکنی، اون قرض ادا میکنی، خانواده تو در آسودگی زندگانی داره. ما باید بام خانمانه ایواز کنیم، چون تیچوت میچکد برای بام خانه که ایواز کردن با ورخوشگه که شیشتگی است کنش کفش دیگه چکی دسته و نوام نه چکی دسته 33 ساله که ایچکی دسته. انا همون شیفرش کفشدگی که یعنی دیرکره باید که پلمبا زدن در کار رستش کن در کاره. در غیر این حالت آنتیچوت امکان ایستادنی نیست. او باید کمری همت بندی و انا همون کریشه را ایواز کنیم. در غیر این حالت زندگانی آسوده اهل خانواده تو ندارن. تو در بیرون هم باشی زنت زنگ بزنه مرده کریشش کی دسته، بچت زنگ بزنه اوتا کریشش کی دسته، پدرت زنگ بزنه ای بچم یا پول روی که کریشش کی دسته. وقتی که تو کریشه را ایواز کردی
دیگه زنگت نمیزنن اینو، دیگه اینو آسوده هم، فقط تنها برای زندگیشان باید کار انجام تین. وقتی که اگر ما و تو کریشه خونمون عوض نکنیم، زندگانی خوب در بیرونم انتظار نباش، در داخل وطنم انتظار نباش. بینای راست کردگی او، راه راست کردگی او، گس نیسای برای شپیلی ویلی میلی دختراش راست کرده است که بچه کو بروند دختراش تجاوز کنن، یا این که برعکس کنن. برای ما و تو اون گس نیسا و خانه ها و راه ها اصلا اهمیت نداره. ما در دولت زندگانی داریم، الله شاهد است، همین رهش 30 سال پیش راست کردگی هم. ولی همین یک بار خوش رو بدون شیطنت همون راه راست کردن. راه هست، مردمی پولدار زندگانی دارن، راهش 100%، یعنی که زندگی دارن، روز شنبه یک شنبه در خانه‌اش استراحت میکنه، سر میره و کار میاد، بگه هر چیزی عمومیه که برای یعنی که زندگیش لازم است دارد، معاش دارد، برق دارد، گاز دارد، ماشین دارد، بچهش میخونه، دخترش میخونه، زندگیش 100%، هیچ مشکلی نداره. هر روز ما نمیبینیم که یزدانی 5 اتاژه و 10 اتاژه راست شیسته باشه. نیاز ندارن، نیاز به ساختمان داخلی خانه دارن، نیاز به ساختن خودشون دارن، نه نیاز به ساختن زدنی و بنا. از سال 1850 876 از سال 1700 چند میبینیم بناها ماندگیان و هیچ مشکلی برای اونها نشده است. ما نیاز به ساختمان بنای جدید و خانه جدید و راه جدید نداریم. ما نیاز اول به ساختن خودمان داریم. ما نیاز اول به ساختن از بین بردن یک خرسنگی که این ملت در بدترین وضعیت آورده است قرار داده است ما داریم، نه چیزی دیگر. خوب، عمر وحدتی را کشتن برای ریش، یک خستیم خب کردیم. درست چندین نفرای دیگر از اروپا شاه ولی زاده را بردن، برادر یعنی که کی بود عثمان بردن، بعد از اون او یک برادر دیگه یعنی که از حزب شرافدین یعنی اونا بردن. خب همه خب یکون گپ نیست. برادر عبدالله شمس‌الدین بردن، بعد از اون دیدیم که یعنی عبدالرازق چی نام دارد، رازقوف عبدالقهار را در کلاب زدن کشتن. خب امروز آمدن رسیدن به کی؟ به یعنی که سید اعظم رحمانوف بردن داخل کمیته دولتی امنیت ملی، کشتنش، گرفتن آوردن. بعد از 7 روز 6 روز بعد که پوتین رفت، بعد که یعنی که شوی رحمانوف رفت، بعد گرفتن آوردن گفتن بگیره مردتانه سینیمتش نکنی، سینیمت نکنی یکان کسبو. برای سینیمت اجازه ندادن. اینم قاگریش داره بشوره که همین سید اعظم، ولی برای ریش پدازرینی در تلفنش که قطع عکس داری به حریم شخصیت میدروین، یگان جنایت کردم، نه جنایت نکرد، پروستا تک تو پدازرینی غلطیدگی برای ریش باید متریب بپرسیم، بکویم، ببینیم. انا همین است که بعد از اون افرادی که او صحبت کرده است با کسی صحبت کرده است، یعنی که اولی نامی یگان 14-15 نفر دیگه است که نگرفتم، نامی بعضی را گرفتیم تلخکف دیگه، تلخکف نشه. شما در لیست رحمانوف هستی، اگر لوبای خلقتون را با صابونی حزب خلقی دموکراتی هم بشوره، او در شما فایده تو نداره، یگان فایده تو نداره. رحمانوف وقتی که دید که اون با 14-15 نفری که صحبت میکرده است، نامه همتون هست، همتون زیری یعنی که مصرف که معینی موندگی که تو اینکه بره، تو اینکه با شما را پرابلمتون کنن. انا که همونایی که در آلمان هسته فریبتون میکنن، یعنی که شریف، فیروز، یعنی که ابو بکر، همینایی که در آلمان هستن با شما را روی میکنن، تاجیکستان میروند تو اینکه بریم یا پیشو میلاد یا بخشش پرسه یا گم نیستای میگرده میوی همه 100% میشه. فهمیدی چه خیلی بخشش میپرسی، چه خیلی یعنی که نیم کلا تجاوزت میکنن میکشند. فهمیدی که هم بچه که بزکی در همون یعنی که دیاسپورا تاجیکو میره اجا میشه رقص میکنه، یعنی که سیاه پوستا را میدروره، خواهراتون و زناتون رو میبره میتیشو که قطیشو رقص کنن، دستارشو تاقی میمونه، دستار دیگه آشون میمونه، یعنی مردم دعوت میکنه میوین. یعنی اینا بدونه که نهایت شما همی است، نهایتتون انا همین کاری که با سید اعظم کردن همی میشه. من نمیگم سید اعظم کار کرده است، ولی سید اعظم خیس رفت دعوتش کرده،
خب به خاطر اینکه میتونست که آلمان این جنایت انجام داده است و رحمانوف نمیفهمه که یعنی که سفیر تاجیکستان در آلمان چیکار کرده است؟ این همین جنایت را انجام داده است. مقامات اروپایی اونانی که در قضیه حقوق کار میکنند فقط رحمانوف دغدغه دادن لازم نیست. این کارهای حقوقی که انجام باید بتید در این مسئله ها باید کاراتون انجام بتید. انمی افرادی که در آلمان قرار دارد، سفارت تاجیکستان وقتی که میخواهد که مردم یعنی که به تاجیکستان روان کنه و возвращение народинуш وقتی میتیه، پس بدونید که این قضیه عادی نیست. هدف باید برای تا اینکه تو را بقپن تا اینکه به شکل بکشند. پس مقامات آلمانی باید بفهمند که جنایتی که رحمانوف مقام این جنایت عادی نیست و این جنایت ما نمیتونیم فکر کنیم که یک جنایت عادی هست و این جنایت امکان ندارد که یک جنایت عادی باشد. خب افراد و بزغالایی که در آلمان هستید، در ایسن هستید، در دورتموند هستید، در یعنی که دیگه من ایالا نام گرفتن، در یعنی که دوسلدورف هستید، در منطقه زیادی که در آلمان قرار دارید برای ما می نویسند، برای ما معلومات می دهند. پس پشتی اینا را نگیرید، پس در فکر حمایت اینها نباشید. بدونید که اینا هدفشون تنها و تنها چگونه همین تاجیک باید بربگردونن برن به تاجیکستان و چگونه بکشن روانش کنن. در آلمان یک خلشه تخم کاگی کرکش دگیای پول جمع میکنه میره در تاجیکستان خانه میخره میاد اینجا ای که تریه گارینی زوره گفته خیلی چیم نگن گفته والله قسم در نزد الله جواب میکنی تو به عمل کردگی. والله قسم تو بدون که رضایت در این عمل کردهایی که تو انجام داده ای با مقامات یعنی که توجیه کارهایی را که انجام داده ای، این مسئله نیست که تو در قضیه جواب نگوی. حتما تو جواب میگوی و این عمل کردی تو امکان ندارد که جواب نگفته تو یعنی که همین خیل باشی. هیچ وقت فراموش نباید هیچ نفری که در یعنی که چی در یعنی آلمان قرار دارید و شما فکر میکنید که یعنی با این عملکردهایی که شما انجام میدید یعنی این عملکردها سنجیده پرسیدن نمیشوند، این کار غلط هست و امکان ندارد که تو با این عملکرد و با این کارهایی که انجام میدی یعنی که بازخواست نمیشی و تو حتما زیر نظارت قرار داری و اون خانه هایی که خریدی و حتما چیکار میکنن از تو اونها را میگیرن ولی خوبتون میکنن. من میخوام که همون خانه‌ای که خریدگی یعنی که هر کاری که انجام داده ایسی و در خدمت رحمانوف هسته یعنی که این قضیه نیست که دیگه باز هم شما در خدمت این رژیم باشه. الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم در سوره ممتحنه برای ما و شما آشکارا الله سبحانه و تعالی بیان داشته است. انما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين واخرجوكم من دياركم وظاهروا على اخراجكم ان تولوهم ومن يتولهم فاولئك هم الظالمون. الله سبحانه و تعالی میگه انما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين. خداوند شما را نهی میکند از آنانی که با شما جنگ کردن برای دینتون و اخرجوکم من دیارکم، شما را از دیارهاتون خارج کردن برای همین دینتون، برای اسلامتون، برای مسلمان بودنتون شما را از دینتون خارج کردن و این آشکار یعنی که آشکارا این کار انجام دادن یعنی بدون یگان نمود خیل. حتی پوتین گفت که در دستش اتومات در اومد با اسلامیستا جنگ کرد. حتی یعنی که لوکاشنکو برنامه‌ای ما میکنه ممکن شما بگه که ای تو رحمانوف غلط یعنی که شرح کرده است، خاصتا برای پدسنه تولد 2097 98 اسنایکی نمیدونیم. همین پوتین قبول که تو محمد اقبال قبول نکه. پوتینی گپ گفته است که رحمانوف در دستش اتومات در اومد قطعی اسلامیستا جنگ کرد. این یعنی که الله سبحانه و تعالی آشکارا برای شما بیان کرده است که انما ینهاکم الله عن الذين قاتلوكم في الدين واخرجوكم من دیارکم. ما شما را آشکارا رحمانوف از دیارمون خارج کرد. درست و ظهروا على اخراجكم ان تولوهم و من يتولهم فاولئك هم الظالمون. پس اگر حالا هم رحمانوف مولا و پیشوا و دوست
و یک مرد بزرگ میدونی، پس بدون که تو از جمله ظالمانی. مرحمت بخون قرآن و برای همون شخصی که تو میتونیش فهمیده، تو باورش کرده میتونی همون را، و گپی که او میزنه یعنی برای تو قبول است. برای بدرو سوره ممتحنه بخون و بفهم. انا همون دیاسپورایی که در آلمان تشکیل کرده و انا همون دیاسپورایی که در روسیه برای حمایت رحمانوف تشکیل کرده. مرحمت بره در این قضیه 100% یک بار دقت بتیه که این عملکردهایی که شما انجام داده ایسی آیا این عملکردهای درست هستند؟ امکان نداره که این عملکردهای درست باشن و شما با دست خودتون پریگوار خودتون خوانده ایستی. قاریا ملاها که دستکاتون پیشی بر، یعنی که در پیشی بزولای در آلمان بودگی و شتگی، یعنی زناتون بعضیت میبره، بعضی دخترها و خواهراتون میبره، بعضیش میره پول میتیه دمجا که یعنی که در قضیه هایی که انجام میتین در اون یعنی که بدبختی هایی که انجام میتین با اونو شریکی. انا مینا شما بوده که انا همین دعوت ها توقتی مردم روی کرده آلمان رو میکشن شد. ابو بکر خوب دقت که فی روزی 4 بیزنس سپاسمنتو را جمع کنی زیدی من جمع کنی بده که اینه با چند تا دیگه پشتش گرفتنی بده برای همون جنگ میکنه قاطی مردم. اینه نتیجه. تا وقتی که این توجیه یه عادت داره همین تا وقتی نکشتنش، بعد وقتی کارشر در همین جمعون اولی پیش در آوردن حتی باور داره که هم کارشر پیش نمیکنه آزیمی وقتی کشتش بعد همین وقتی برامدن محمد اقبال راست گفته دست ولی من نفهم دیگه وقت فایده نداره ترا که یعنی که راست گفتم نگفتم تو مردی دیگه توکل به خدا دیگه او گپی من باور کردن نکردن هیچ فایده نداره. بره حاضرم قطی فیروز جان بگرده، بره شریف جان زنگ بزنه، بره پیشش بره قطیش یعنی که اکر کنه پاسپورتون توری کنه، سفارتتون روی کنه، بره تاجیکستان تو روی کنه، در تاجیکستان برام بگیرن تجاوز تو کنن بکشنتون، زناتون هم بگیره بره تو اینکه بعضی زناتون روی کردگیه میدونه معلوماتو میرسن برای مورا، خونه خریده سی همه این کاراتون رسیده سن برای مورا. نتیجه شرمیه خداوند نشان میتید با عمل کردی بعضی ها تا اینکه به نمایش بگذاره جنایت رحمانوف و جنایتکار نشان بتید فیروز و اون شریف و اون یعنی که ابوبکر و اون افراد بزغالا و پورای دیگه که در اوجه هستند به خاطر این ملت این مردم کارهای را انجام داده هستند تا در خدمت رحمانوف قرار بگیرند و این عملکردهای شما عملکردهای نیستند که بازخواست نشوید. حتما شما بازخواست میشوید. خب این قضیه که برای مرد شدن و قضیه دیاسپوراهایی که در خدمت رحمانوفی پلید و کثیف و مادر به خطا رفته قرار دارد و پول جمع کنی بره آش کنی بره یعنی که قطعی سیاپوستو خاک خیلی نگم که بزیب نفهمن بره تشکیل کنی یعنی گام برای قطعیشون مونه در پیش سر توقع آش دیگی آش تو اینکه خدمت کنی برای یعنی که فیروز جان برای فیروزی یعنی که خیلی دیگه اگه گپ دیگه هم نگم باید دیگه بفهمی وقتی که من اول گپ میزنم و در گپ مست میام و استوار و خداوند نشانتون میتید تا اینکه ببینید که ما تهمت نمیکنیم، ما نیاز به تهمت کردن نداریم. شخصی را ما بزش فهمیده میگمش تو بزی در دستی ما با بزکای دیگه رسیده ایستن، بزکای جنگلپای نو بزکای جنگلپای نو فریب کرده در قطارشو جمع کرده ایستن تا اینکه چیکار کنن تا اینکه اونها را هم زمانی وقت کنن گویا که سپاسمنتو را یعنی که بچه‌هایی که پول دارن حتی یگان کار نکه برای ما را پول روی کده ما یا اوش کنیم یانگام هم روی کای نکه اگر خای مالشی خای پول روی که خای تشکیلی کنیم بزنیم تا پول روی کنه تشکیلی کنه بزنه یعنی که کمک کنه با اسم عدوان. الله میگه تعاون کمک کنید با بر و تقوا و کمک نکنید با اسم عدوان ولی شما کمک کنه برای فیروز جان تا اینکه آش تشکیل کنه قطعی سیاه‌پوستو قطعی خواهراتون قطعی همشهریاتون بزنن بخرن یعنی حرام میکنن بگیرن شما را رایت کنن باور کنه. یعنی بعضی وقتی که مردم آگاه میکنی و خبر میکنی ای فیروز من سال 2022 خبر کردگی مردم ولی این سال 2024-25 همش برمدن آشکارتر شدن گرفت. هر یک گپی که گفته سیم طبقه به طبقه و مرحله به مرحله براتون خداوند آشکار کرده است ولی من برای شما یک نصیحه امین بودم و خبرتون کردم و فهموندم تو نفهمیده. بعضت حتی ای وزیر MVD اجازت میپرسه که در گرمانیا ما یا مسجد درست کنیم با اون میگرده میگه قریه
ملای زن تمام فلان میکنم اگر مسجد درست کنی گپ نیست میگوی در آلمان مسجد درست نمیکنین. تو این درجه را ملای ما مرغ شدگی ای. انا این ملا را ای قفای همین نماز خوندن آیا اجازت ابشه اجازت نیست؟ این همی آدمی که یعنی که در دولت امن قرار دارد برای نمیدونم یک خشتومنش یک چومچش با خدا قسم کدمی را میکشن بکشن وابشه برای ما فر نداره. بچه ما میکشن، زن ما میکشن، پدر ما کشتن، اوچه ما میکشن. من در این راه برمدم ما برای یو را زنده نگه داشتن یا اینکه نه من مادری من برادری مادری عبدالرحمن و برادری مادرای دیگه که در زندانن برای هم یگون فرقیت نداره. مادری منه. بله من دوست میدارم مادر ما. امکان نداره که یگون انسان مادرش دوست نداره. ولی من باید فرقیت نگذارم. وقتی تو مسلمانی تو باید که اون چیزی که برای خود دوست میداری برای برادر مسلمان دوست بدار. پس تو وقتی با کدام عقل تو میخیزی فکر میکنی که اگر یکی ما گپ زنم پس خشتومان ما اگون گپ میگن قیسنگل ما اگون گپ میگن فلانش من بکشن که نیره میکشن من بکشن یگون خیلی فرقیت نداره اوتای ما میبره ای من بمبره یگون پرابلم نیست اوتای آدم مردگی فرقیت داشت نه فرق نداشت اوچای عبدالرحمن اوچای تو فرق نداره اوچات میبره مونش بمبره تو اگر اوچای من اوچای تو نمبرن نکشش رحمانوف تو نمیخسته به دستای پس مردک شه قفای نمو آدمی که میگم قفا برای خشتومنم ترسیدستم برای قیسنگلم پس او والله مردک نیست در رشد بگو که تو پیتوخی تو ملا نیستی قفای تو نماز خوندن اجازت نیست تو که رجولت مردانگی دت نیست ریش داره قرآن میخونه قرائت سبعه داره با قرائت عشره میخونه مشکل نیست مهم این است که ایمان او به اندازه است که از حناجرش نمیبروید انا همین است که این ملت بدبخت کردن اینها آمدن تو امروزه انا همین ملای بز انا همین قاری احمق انا همین شخصی که خودش عالی میگیره و در حمایت یک رژیم طاغوتی و ظالم قرار داره میپرسه ای وزیر ای ملیسا و ای امنیت تمام کارهاتون میرسن برای مورا شما فکر نکنید که اصلاح کار نداره اصلاح نو کار سر نکرده است اصلاح یه چه کاش در همه جا درآمدگیان و کار خوب انجام داده است شما فکر میکنید که ما هم تشتگیم فقط گپ میزنیم ما تا درونی چی کاری که انجام میتین یعنی که میدونیم برای ما معلومات میرسد ما سیتی معلومات رسانی خوب هم در درون مردم هم در درون حکومت تشکیل کردگیم که اونها خدمت دارن برای این ملت اونها قهرمانان این ملتن که معلومات دقیقه میرسونن تا اینکه این ملتی کوره آگاه کنیم که ای مردم این همی قاری روش سیاه داره این همی قاری روش سیاه کیس است این همی ملا روش سیاه داره این همی آدمی که در منبر برآمده است گپ زده است از الله نمیترسه شما بشناسید چهره کثیف اینها را حالا وقت نیست که قرآن نازل شود بر رسول اکرم تا منافقان اطراف محمد صلی الله علیه و سلم آشکارا شود ولا تقم علی قبره براش از جانب الله وحی بفرستد الله تا اینکه آشکارا شود حالا اون وقت نیست وحی از آسمان قطع شد ولی افرادی که با اون نزول وحی و افرادی که با اون محمد ایمان دارن میخواهند در دین محمد خدمت کنند اون افراد نمردن تو یکی خطا قاری و ملا و مولوی و نمیدونم اشان و چون چی میدونی پس تو فکر داری که خدمت تو در برای رحمانوف کردن آیا الله هست راضی است با این عمل کردها آیا تو فکر داری که اون قوه اون سپیتسناز اون شاهین اون انویده اون کگبه اون اوباب اون صابر همه اونها امان خطلان اونها آیا رحمانوف از پسد میکنن و اون برای طرف فایده داره هیچ وقت تو برای طرف فایده نداره تو اون چیزی که میکنی برای فایده داره ما اصابکم من مصیبت فمن انفسکم هر مصیبتی برای شما میرسد از نفس خود شما به شما میرسد نه اینکه از عمل کردی کسی دیگر شخصی دیگره از نیت و اطوار شما به شما میرسد که به همین بدبختی ملت آورده رسانده پس شما فکر دارید که حالا هم باید این ملت صبر کند تا اینکه رحمانوف تجاوزش کرد امنیتی تجاوزش کرد ملیسا با بز و بزغولای شورخ سوزی بدستا و نمیدونم که گفتی گپا سوزی بدستاش سر کرد تمام کیسن با این قیدگان نیمکلا پیتوخی دیگه قرآنی و نمیدونم شیطان دیگه آمدن مردم با قاریاش سر کردن قطعی ملاهاش قطعی امیناش در خدمت رحمانوف قرار داشتن ای والله قسم شما روز قیامت یلجموکم بلجام من النار ثم یدخلکم فی النار
والله قسم این سخن رسول اکرم است که روز قیامت شما را بلجام آتشین از آتش جهنم در دهانتون دخته می شود، در آتش پرتافتتون می شود. وقت من قاری بودم، من سجده طولانی میکردم، تو فایده نداره. نماز تو برای خودت است، چون که وظیفه ایمانداریت است. روزه تو، قرآن خواندن تو، شناختن حق از باطل وظیفه ایمانی تو است. ولی گفتن سخن حق هم در مقابل پادشاه ظالم، این جهاد و بزرگترین نبرد است برای هر یک شخصی که دین و مفاهیم دینش میفهمه. بلغوا عنی ولو آیه، یعنی از من تبلیغ کنه اگر شنده به یک آیت هم باشد. آیا آیت تو چی است؟ آیا تنها و تنها یک بار یک کار کردن فکر کردی وظیفت است؟ نه والله، این علم زکات دارد و زکاتش رسوندن است. زکات اون این نیست که من امروز حساب کردم 200 تا جوان در سعودی تحصیل کرده است، اکو اسپیرانت دکترا اوناش یگان کار ندارن، نه در ساحه دین، نه در ساحه فرهنگ، نه در ساحه دعوت، یگان کار ندارن. او اسپیرانتورا و دکترای خواندگی تو در کی در کارای؟ در چی در کارای؟ نام یا نام قطعی از سایت بکشد دعوت تا با زبان تاجیکی شروع کن. چرا نمیکنی؟ چی در کار خواندگی تو؟ در پاکستان هزارها جوان دیگر خواندگی هستند. چرا کار نمیکنه در ساحه آنچه که خوانده تا اینکه مردم بتونه فهمونده؟ چرا تشکیل نمیکنه توسطی اما همین زوم که امکان دارد هر هفته 3 درس 4 درس از عقیده است، از تفسیر است، از حدیث است، برای جوانها درس بگه تا اینکه جوانها را از عملهای بد یعنی که دور نگه بداره. شما فکر داره که انتظاری چی هستید؟ رحمان و فای نمیمونه در خونه ما یک شتومانی پیر دارو میکشن، ما بکشش اگه پرابلم نیست کشتن شهید میشوه. حیوان تو برای چی خوانده؟ برای چی 15 سال تحصیل علم کرده؟ به خاطر اینکه کتمان علم کنی بشینی. انا همین است که ما و شما امروز به انا همین بدبختی ها رسیدیم. یکی از فضیلت استاد همتزاده و استاد نوری همین بود که بر فرقی انا همین دیپلم دارا و ماجستراتورا خوندگی و دکترا در شریعت، در عقیده و در تفسیر و در حدیث خوندگی همین بود که همون چیز خوندگی بدن که خانش و دانش اونها به اندازه دانش دکترا و پروفسوری شما نبود، ولی انا همون دعوتشو نکردن و توانستن که با مردم کار کنن. خشا به حال دوملا سهراب عادلیان یک نفر از دانشگاه مدینه فارغ شدگی، یعنی که انجام دعوت انجام داده است، به هر حالت باشد هر روز در خدمت مردم است، این دین مردم خدمت همی کار انجام داده است. ای چی میترسی؟ اکشتمانت قیسنگلت امام بکشنش توکلش به خدا، تو در پیش خدا جواب میگوی. قیسنگل تکشتن زن دبره میرا والله زنی دیگر میوه میتیم، تو مردک چه بخیر در راه اسلام دعوت تبکر. ای چی میترسی؟ در سعودیش دست بیزنس داره، نمیدونم در خورستونش دست بیزنس داره. شما در پیش خدا جواب میگه که بعد قاری بس ملای بس احمق شیطان میبرن دین مردم اداره کرده ایسن. یا سایت بگو که برای من فلانی، یعنی که یک سایت روز که یگان کسا نگو والله نمیگم در خدمتتون 100 سایت روز میکنم میتیم تو تا اینکه شما دعوتون انجام بتیه. اگر تو قمرغی و تلخکفی در یوتیوب نمیبره دعوت نمیکنی، اقلا سایت های راست کنه تا اینکه دعوت راه حق برای ملت نشان بتیه. زوم در اختیار تو میگذاریم، پل میتیم، زومه به پل نه زومه به پل. تو مردکش درس بگو مردم، تو دعوت که چرا نمیکنه؟ ای چی میترسه؟ این قدر شما را ظلم رحمانوف، این قدر شما را انا ربکم الاعلی گفتن رحمانوف ترسانده است. تو کی باید دعوت کنی؟ وقتی که من رحمان وزم چپکم تو یگان خل در کار نیستی دیگه دمو. او هر یک عالم پیدا می شود که اومده است بعد یعنی که ممتاز جایجیدن خدی دانشگاه تمام کرده که جوانیاش میبره انا او کار میکنه. تو یکی خواندی و 20 سال کار نکرده، تو فراموش کرده و علمی خواندگی تا هم در نزد الله جواب میگوی، هم در نزد این ملت جواب میگوی برای اینکه کتمان علم کرده. همین است که جای افراد علم داره میگیرن افراد تافه. همین است که شما خاموشیتان به ساحه خودت کار نکردن، همین است که این ملت به همین ورطه هلاکت بدبختی آورده است، شور شده است.
پس خاموشی شما جای شما را ان همین سگا میگیرن، جای شما را ان همین احمقا میگیرن، جای شما را ان همین لوکا ابن لوکا ها میگیرد که پیامبر خبر کرده است که تا وقتی که لوکا ابن لوکا یعنی که به قدرت نرسه، لوکا رحمانوف ابن لوکا رحمانوف رسید است انتظار قیامت. تو انتظار چی بو؟ انتظار کشتشدن خسرت پدرت خشتمانت کشتنش ما خرسانش همین پدری کدم همین ملای را میکشن یا اوچش را میکشن یا دوداراشون والله ما سجده شکر میکنم الحمدلله او پدر شکشتن یا دودار شکشتن میکنم که فهمید خداوند نشانش داد. چی پدری تو شوخ دوره یا اوچای تو یا قیسنگلی تو یا خشتمانی تو شوخ دوره دم دوره یا که کشتنش دنیا با آخر میرسه ایمون بکشنش. ای چی میترسی؟ ای چی ترسیده ایسایت؟ برای چی؟ با خاطر چی خاموشی؟ همه انتظار کیه که کبیری یک کار کنه؟ یعنی که گروه بسیار محمد اقبال ما چیزی تونسته اسم انجام داده اسم تو وظیفه ایمانی تا انجام بدی، تو کارت نباشه با کاری که ما میکنیم، تو ما را کمک نکن، ما هم کمک کننده تو، ما برای تو کمک میکنیم تو اینکه تو دعوت کن، تو مرد شو، مرد. خیلی که مردم میگم دختر میگم دهقان میگم مرد شو، انا همون ملا، انا همون داعی، انا همون شخصی که علم داری بتوانی مردم با راه فهمانده مرد شو دعوت کن. تنها بگو که من اینمی کار کرده میتونم چی کار میتونم کرده. والله نه شخصیت تو معروف است، اگر شخصیت تو آشکار شد و کسی فهمیدد من در نزد الله جواب میگم و تو خصم من روزی قیامت باش. کو بپرس که مشکورت کرده میتونیم، کو بپرس مدام تو نبرو، تو گب نزن، تو دعوت تا بکن، تو جوان بفهمون، تو آماده که برای اینکه نسلی که امروز به سواد مانده است رحمانوف دور و بدرغشون کرده است تو باید بتانی فهمونده. تو انتظاری نزول ملک نباید باشی که تو علم داری، تو سواد داری، تو دانش داری. یه نفر دیگر بگیره تشکیل کنه یعنی که بیزنس کنه، بیزنس هم پول فایده کنه هم با جوانو را تعلیم بتیه. برای فرا گرفتن خواندن قرآن یا بچه را بگیره مونه 10 نفر مثلا 100 دیوره جمع که بتی همون نفر که درس میخواه بتیه 100 دیورهش بتی تو اینکه هر دیا هفته 4 روز درس قرآن تشکیل کنه تو اینکه بچه هاتون درس بگه. همون پدر آماده 100 سوم بتیه برای بچهش تو اینکه تحصیل بکنه. او را هیچ کس نمیقپه، او دهجش تگه چهره هم نشان نتی، فقط پولی با ما بخونه یعنی همون طلبات تو اینکه تو بتونیش فهمونده، هم پول بگی تو اینکه مردم ها بفهمون. ولی بکن یک کار، ولی بکن یک کار بکن برای این وطن، برای این ملت. درسی خواندگی تا برای مردم بتی، زکات علم تا بتی، نه اینکه تو خاموش باشی. 105 نفر در دانشگاه میخوندیم، 17 نفر موندیم، توجید 11 نفر شدیم، 11 نفر همه که فارغ تحصیل خوندن، 2 نفر 3 نفر موزی موندگیم دیگه. همه تا فکر زندگی خود چای من همون کروگ خوندگی خودمون گفته ایسم. 200 نفر طالب علمی با درجه های علمی ای سعودی فارغ شده است. مصرش نمیگوی، تو پاکستان نمیگوی، دولت های دیگر افریقایی یعنی که فارغ تحصیل علم شدن خواندگیان، شما با چی کار مشغوله؟ من این چیزایی که خالیگاهی که حاضر این ملت انتظار است والله در نزد خداوند شما جواب میگه، هر یک کدوم جواب میگه. نگه که من مسئول نبودم، تو مسئولی. تنها علمی که خوندی تو باید زکات او را بدی. تو امروزه نداشتی، امروز من قطعی تماس بگی تو من راه تا پیدا کنم، یگان کس نمیشناسد تو دعوت انجام بدی بگرد. مرحمت. دنیا فقط این ملت سهراب عادلیان نیست. این ملت نیست که گفتی گپا بخیزن یا که از نجم تیوی یا که از چند نفره که میبرن صحبت میکنن، از اینو نیست. این ملت همه ما تو است. تو باید کاری انجام بدی. من نمیتونم نگو. امکانی پیش کوشش کوه آهن با مثال سوزن است، تنبلان را سوزن مانند کوه آهن است. تو در هفته 2 روز بکن، 1 روز بکن، 2 روز بکن، بتون 3 روز وقت تجدا که 1 ساعت 1.5 ساعت درس برای یعنی که این ملت انجام بدی. باید تو اقلا خانواده خط فهمونده است، دادر برادر جیان خشت باری خط همون هم نکرده است. پس در اینجا کی گناه گره؟ جیان یخته درس دادن باید مطلب بگم. جیان تا بچه خواهر تا بچه اپا تا بچه اکا تا بچه خاله تا بچه عمکی تا درس بگی، نبیراش درس بگو. همین هم باید منطقه بگم که تو درسشون بگوی. پس تا اینجا کی گناه گر بود؟ تو؟ من؟
من تو امروز یگان عذر داشته ولی از این بابت عذر نداره بگو نبتری حالت نم نیم چیکار کردن در کاره تو اینکه راشه بگو ما چیکار که هیچ کس نمیفهمد با من دیگه تماس نگی ما به خاطر خدای راه نشون میدیم کارتا بکو بره. خب این با علمایی که خاموش ایستادن سکوت کردن و فقط گناهگار میکنن حاجی میرزا ایشان نوردین گناهگار نکنه اونا چیکار تونستن کردن در جای اونا شما مجده تلحکف بده دیگه یگون گپ نزنه حقی تنقید کردن نداره تو اول کرده خود یگون کار که تنقید میکنی یا عالمی در درون بوده گیره در زیر ظلم رحمانوف قرار داشته گیره حق نداره تو تنقید بکنی او را برای که تو تماما یگون کار نکرده تو مسئول این کارو نیستی دیگه تو آدمی یعنی که عادیش دگی رفتگی دیگه. خب این قضیه را باید خوب بفهمن تو اینکه این بدبختی ها از سر این ملت دور شوند. اونا در روسیه هستید شما یگان مشکل ندارید زوم یا چیزی بهترین $250 هر شکلی که هست یعنی که میخریش یک ساله این از ما مثلا ماه اکتبر تمام میشه که درس داریم مجلس میگذرونیم دعوت میکنیم همه کاری که میکنیم انجام میدی یک تا میخری برای درس برای دعوت برای یعنی که کارات انجام دادن یگان مشکل نداری همین کار انجام بدی با واتساپ میتونی با تلگرام میتونی درس تشکیل کرده داده فقط تو مرد شو تمام دیگه اگون شکایت در کار نیست مرد شو مسلمان مرد یعنی مرد شو بسای مسلمان هستی ولی مسلمانی مرد در کارای نه مسلمانی مرغ مسلمانی مرغ پر رای 2 میلیارد مسلمانی مرغ در دنیا دبا مسلمانی مرغ در کار نیست دیگه مسلمانی مرد شو مرد برای یک بارم میشه مرد شو تمام یک بار مرد شو خط نجات میتی در غیر حالت تام تا غلام و در بدر همیتا بدبخت گشتن میگیری یگان راهی نجات نداری تو. خب ما شاهد تمام ظلم رحمانوف تا امروز شدیم و شاهد تمام ظلم رحمانوف تا امروز هستیم و تمام جنایت بالای ما رحمانوف کرد هیچ چیزی نمانده است تجاوز کرد برای ریش کشت برای حجاب زندانی کرد مادر زندانی کرد مسافر زندانی کرد جوان زندانی کرد ژورنالیست زندانی کرد مسجد چپه کرد یعنی که علمای اسلام گرفت زندانی کرد قاری بچه ها را زیاده از 1000 چند تا قاری بچه داد 700 تا بود من 700 چند تا گفتن 1000 چند تا بچه‌ای که این قدر آگاهی در دین دارن یعنی یک شخصیت‌های هستن که یعنی که میتونیم بگیم شون که مردانی مسلمانن بیشتر از 1000 نفره که همه در زندان مسلمان ها زندانن ولی افرادی که وعی فهم دارن بیشتر از 1000 نفر در زندان های رحمانوف قرار دارن. چیز موند است که مدرسه چپه کرد مسجد چپه کرد اجازت نداد یعنی که تمام 5 رکن اسلام رحمانوف انکار کرد از کلمه شهادت شروع کرده از نماز از روزه از حج از زکات تمامی چیزش ما موانع ایجاد شدنی حکومت رحمانوف دیدید چی را انتظاره که یعنی که همی نمیدونم خیلی دیگه اگه گپ دیگه نگم با قرطو نکنه انتظاری چیه ولی اگر همون چیزی که انتظاری همون کار همون را میکنه بعد او وقت بعد گریه میکنی بعد من چقدر میزنم من خرسان میشم میگم که همین من بفهمم همون ملاهایی که همین خوش میکنم خبرم کنی همین بفهمه که پدری کدم ملای در تو بیرون گریختگی مرغ وره بجا اینه که مرغ وره بجا بودگیش یعنی که برادرشه اکشه قیس انگلشه خسر بچه‌شه کشتن زندانی کن التماس من خبر کنی من میبرم یا برنامه مخصوص میمونم صورت خچه میمونم صورت قیس انگلشه یا خشتومشه یا خسرشه یا امورا میمونم میگم انا که اینمی آدم بود اینمی ملا بود اینمی مرغ شید اینا قیس انگلشه بردن زندان کن یا کشتن یا خسرشه یا فلانشه اینا میره من یعنی که مرده گوره رکلام میکنم بود پری چقدر میزنم میگم احسن امام علی رحمانوف او چند دادر دیگهش مونده که او شنبار زندان که برای که این مرغ شید یکی او مرده که مرده میبرم برزن برای زندان میکنن میکشن خشته باشه واقعا از پیشانی تو بوسه کردن در کار مردی در مقابل رحمانوف مردانه ایستادی ولی انمون مرغاشه باید همین ملت مسئول شوند تا اینکه برایسن روی کنن تو بدونی که فلانی ملای فلانی عالمی فلانی میتونه اکور کرده ولی مرغ وره جوگای ده اگونجا آوازش نمیبره برای که همونو را اگون کور نکنه انا همونو را اگون کور کردن یک پروستاتا هم باشه برای مفر نداره پروستاتا همیتا یکی رفت که زدن کشتنش اگون کور شد این باره من روان کنه دتونی که من مونم صورت اوشامونم صورت ایشم
بعد بگم اینمی آدم برای نمی میترسید، اینمی را گرفت بو رحمانوف تجاوز کرد، کش زندانی کرد، فلان کرد. انا حالم تشتگی با اون نامه افراد دیگریش هم روی کنید میگم رحمانوف نیاش هم بک برای که این خطای اولی. یعنی این شکل قطعی باید کردن در کره، تو اینکه این مردم دیگه باید بفهمن، این مردم توجیه تا اگر همیتا مردک بره نبروی نگوشو نمیفهمید دستن. باید این مردم ام رحمان ظلم میکنن، مردم بعد خپن، ما ظلم نمیکنیم، ما همون ظلم رحمان و انعکاس میتیم تو اینکه بفهمه، شرحش میتیم. یعنی یه آدم یه شپلاق میزنه میگه یه باشه اشکوکه هیچ کوکه چی، یه باشه یه شپلاق زد ای خیر یه شوخی کرد، یه باشه شپلاق زد ای بختو زدم او زد دریافتی او کم ترک، بعد میفهمه میگه زدم ما چیکار کنم قصد بگی، بعد باید بفهمونی باید توجی که چموش دیگه ازی ایتری نیست که یعنی که زدش باید خودش جواب شابگه مردک وری اتپار به این شکل نه، ولی او را باید بفهمونی. یه مردک یعنگه ما برد، من خیلی بردش چکو میکنه، خیلی بردش چکرش میکنه، خیلی بردش، بعد باید بفهمونیش که بردش اوجا بردش بعد چیکه میشه، باید تر میشه، بعد باید بفهمه هم چموش دیگه توجی کوزی. انا برای همین خاطر این ملت باید انا همون علمای راستین میتونن که یعنی که رحمانوف یگانه کاری که کرد زنها را وقتی که در اومدیم، وقتی پیش استاد نوری در اومدم گفتم مخی همین مسئله را به همین شکل گفت تو دیگه حوزه دستی ما چیکار میام ما کار ما گفته ایستیم. یکمش در مسئله اذان بود. وقتی رفتیم گفتیم ایشون سعیجون خدا رحمتش کنه مرد، رفتیم پیش گفتیم چیه پای ایشون اذان من کن، گفت خود درون توالت باشه که اذان بگن بعد جواب گفتن نمیتونی که گفتم درون توالت دفتر اجازه نیست جواب گفتن، ولی تو در بیرون باید جواب بگی. مهم اذان رحمان داره رحمانوف یعنی یه شاعره گفت که کاری غلطه، گفتم هو کاری غلطه، همون ایشون سعیجون تا جای فهمونده بودیم که همین کاری که رحمانوف کیسه غلطه، اذان من کیسه اول اذان سر کرد سال 2001 کمتری 2 3 بعد سر کرد رفته میتن، بعد زنا را در اومدن به مسجد. برای زن وقتی که آموخت اون فرزندش هم آموزه، وقتی فرزندش آموخت بعد او دشمن قسم خورده رحمانوف میشه. انا برای همون خاطر رحمانوف چیکارا را انجام داد، انا ما باید هر کاری که او کرد ما در مقابل او باید باشیم، در مقابل او مردم عادی نمیتونن، در مقابل او علما میتونن کاری انجام داده، ولی علمای ما متاسفانه در فکر زندگی خشون تو مسئولیت داری برای فهموندن. ای شخصی که دین تا آموخته فهمیده، نه اینکه وظیفه رفتن یگان کار دیگه کردنه. تو زندگی تبر هیچ کس به تو کار نداره، ولی مسئولیت زکات علم باید تو بودی، تو باید زکات علم بودی. بعض علم داره مو یا نمود متکبران، در حالتی که او علمی تو چی فایده داره وقتی که تو تکبر است، در تو تواضع نیست، در تو تواضع نیست دیده نمیشه. یک کارش میگفته باشه که تمام دیگه ای عثمان چکیدگی ای همه قد کبر میکنه، کبر نکه، وظیفه تو فهموندن مردم ای، وظیفه تو فرا خواندن مردم به علم است، کبر نکنید. تنها و تنها با این راه ها ما میتونیم که کار انجام بدیم، در غیر این صورت حالا ما کاری که باید انجام بدیم ما کارمون انجام داده ایم، آن چیزی که برای یعنی که عمل کرد ما انجام داده ایم. ما عمل افراد سیاسی عمل افراد عملی است، ولی عمل افرادی که اونها هیچ کار نمیکنن ما همونا را دعوت کردیم یک کار برای همین مردم بکنن. یک دولت جنگی تعقیبگاهش مردم درس میخونن، زندگی میکنن، کاربارشون میکنن، یعنی جنگی این کاری یعنی که علمی و کاری اونچه که برای آینده سازی و درس مکتب و دختر اینو رفتن میگیرن، یعنی در تیل کار رفتن میگیرن، ولی شما در تیل هم کار نکرده سی، یعنی در قفاگاه در پشتگاه که بتونی اینترنت بهترین راه برای تدریس تعلیم و تعلم است، ولی همین کارش ما انجام داده سی نکرده سی. برای چی؟ به خاطر که نمیخواهی. و دوم مسئله که گفتم همین بود. و سوم مسئله افرادی که سیاسی هستند و میخواهند کارهای انجام تیان، شما دیگه با انتظار عمل کردی مخالفان پیشینه نباشه. من قطعا میگم، یعنی انتظار عمل کردی که مخالفایی که خوب پیش بدن با انتظار عمل کرد نباشه. اونا تمام دیگه یعنی پنسیه رفتگن، اونا دیگه تمام ویترانش دیگن. باید این ملت خودش در فکری انجام دادن کار باشه. فکر نکنی که بس مردم یگان کار میکنه بعد مردم بعد پشالوانت میگن، وقتی خودشون کردن بعد پشالوانت میگن.
با همون خاطر قبل از آوان و قبل از اون که اون روزها برسد باید کارهاتون به شکلی که میتونید انجام بدید. یعنی انتظاری عمل کردی هیچ نفر نباشید، انتظاری عمل کردی هیچ مخالفین پیشنی نباشد و هیچ توقع هم نکنید. کدمی اگه توقع داشته باشد والله او احمقه. سوگندی حانیسی میخورم والله از همون مخالفای سابقه که من اون شما میگم دیگه همتون میفهمید، یعنی سوگند میخورم سوگند حانیسی توقع نداشته باشه که یگون کار میکنن، والله یگون کار نمیکنن. من قسمتون خورده هستم، یعنی که برای چی قسم میخورم؟ برای که من بدم میدونم، من بدم میدونم، یگون فکر یگون کار ندارم. ما کارهای حقوقی میکنیم، کار حقوقی را دفتر ادوکاتورا میکنن. ما ادوکات نیستیم، ما وظیفمون مبارزه سیاسی است. ما با مؤسسه حقوقی نوشتن، با یگان جو نوشتن، با یعنی که کمیته ها با یگان چیز این مردم ایران نمیفهمه، اهمیت نداره برای مردم دیدن زندگانی بهتر و خوبش است. برای زندگانی مردم این کار کرد نه، برای چی؟ برای دولت دست میست بساب گیرش چکل بزنم بکنش. رحمانو چکل گرفتش، اونم تا بساب گیرش چکلی نمیته کردنی نیستی، پس یگان کار نمیتونی کرده. اینه خکپای کدوم توقع داشته باشه که یگان کار میکنن نمیکنن یگان کار. انا همین ملت و مردم خودش باید دیگه با دست به کار شیم و ما کارمون رو انجام داده هستیم و انشاءالله امیدواریم که در آینده نزدیک کارهای را انجام میتیم. در مورد قتل دخترکای اوکراینی که شورخ یعنی که کشتگی شونه و خوب دیگر برای ما رسیدگی نام و فامیلیا پاسپورتشون خب بچه‌های امنیت میدونن که بعضی چیزا رو کردگیان، شورخ خیلی کشتیشون رستم اونا هم برای ما جنایتات رسیدگیان. که جنایتایی که میرسن از داخلی مقامات، واقعا مقامات امنیتی خوب کار کردن در اینجا، یعنی که خیلی یک چند درجاش نفهمه هست تا اینکه من پرکنم همه را بعد نشرش میکنم. یعنی که خیلی زده پیچتی گویا دوبای رویشون کرده، یعنی پاسپورتشون دروغ را گویا تاجیکستان برآمدگیان، یعنی در تاجیکستان کشتشون، در یک جا بردی کشتشون، بعد یک جا گورشون کرده، همش کروچی هستن. یعنی معلومات را 100% بچه‌های امنیت یعنی که روی کردگیان و دخترکایی که روز برای رستم آورده بودشون اودی خیلی دیگه اوش همه فهمی شورخ کو با رستم دیوانشید یتیم فقارت کرد، همه ایشتو برای ما رستگیان. معلومات و نام نسب و فامیلیت دختر اوکراینی را چخیل کشتی چخیل ملالیت که خیلی دیگه لازم نیست زیاد توضیح شرح کردن، ولی رسید برای ما معلومات و ما ایران حتما رسانه‌ای میکنیم تو تمام دنیا بفهمه از جنایت رستم و این دخترکای اوکراینی را کشتن و بچه‌ها فکر میکنن که مادراشون اونا که در دوبای اند دیگه شون تا ایجون نیستن، در تاجیکستان رحمانوف یعنی رستم خطی شورخ کشتگیشونه. خلاص دیگه یعنی این معلوماتی که برای ما یعنی جانبی هستن تا اینکه با خبر کنیم بیشتر بفهمن مردم که یعنی که ما چگونه کار کردیم. در مورد زویر معلوماتای 3 روزه پیش خیلی رسید چیکار کرده در کروک چی گپ شد یعنی برای ما رسید. در مظفر یوسفی همون تا معلومات خوب رستگی، در موردی توشنیم پیروف در دیگراش معلومات خوب رسیده است. ما کارمون انجام داده هستیم. یعنی ما در مسئله معلوماتی که معلومات‌های جالب و مهمی که میرسن از جنایت‌های رحمانوف، از جنایت‌های یعنی که گفتگو با اطرافیاش برای ما خوب رسیده ایستادن و ما در مورد همشون کاری که باید انجام بدیم کارمون انجام داده هستیم و حتما همون نقطه های نامفهوم بدهش باید مفهوم کنیم و بعد از اون نشرش میکنیم و انشاءالله که ملت و مردم باز بیشتر رستم قطعی شورخ میشناسن و میدونن دیگه شما را ایش شاهیناتون فایدهتون نمیکنن. شما فکر نکنه که شاهین فایدهتون میکنن از چنگال این مردم خلاصتون میکنه. ما تا حالا خاک دیگه بیا نگیم سیری مردم پوشیده میگن به هم خاطر بسه. مهم یعنی که کاری که باید انجام بدیم ما الحمدلله کارمون انجام داده هستیم و در این قضیه یگان فکر نکنید و مردم برادرایی که نامنویس کردید الحمدلله حدود 3,500 نفر فعلا یعنی که ثبت نام و در جای معینی که بودن هست و حالا 28 تلفن دیگر باقی ماندگی یعنی که تلفن‌های دیگرش الحمدلله رسید و دو تلفن که نرسیده است و دیگرش رسید و دیگر یعنی که باید که مقصد 28 تلفن دیگر باید در داخل گرفتن در کار. برادرها
که امکانی همراهی کردن داره در این قضیه همراهی کنید. وقتی همراهی کردنتون خطی رستم بده، خطی رحمانوف بده، در خدمتشون بده، لسیدشون لوبوخ لسیدشون هم قشید. شما برای ما را نکنید، برای وطن خطا بکن تمام. ای مردک شه بعضیت مردک شه تو اینکه برای وطن خودتون کار انجام بدید، نه اینکه برای من یگانش من نیاز ندارم با شما، من یگان نیاز به یگان شما ندارم، مبارزه نیاز دارم. رسول اکرم بود، پیامبری یعنی که خاتم الانبیا بود. در وقتی که در مبارزه ها میشد نیاز بعد کمک اصحاب داشت که میگه گفت که همین کار باید ما انجام بدیم. ما کو یعنی که یک امت عادی رسول اکرم و زمین ملت وقتی میخوایم که در برمان باشه کار را باید انجام بدیم، بچه‌های 5 الحمدلله 100% بچه‌های قمسنگیر همو خیل کلخوزو بود، یعنی که تا جای خوب است. بچه‌های وحش 100%، یعنی که یگان مشکل فعلا با بچه‌های وحش نداریم. انا که بچه‌های خراسان یعنی که باید فعالیتونه بیشتر کنی یا یعنی که خوب باید باشین. این بچه‌های اطراف یعنی که حصار وحدت الحمدلله تا جای یعنی که هستن. بچه‌های ریگر ترسون زاده یعنی که ازبک بچه‌ها الحمدلله ای تاجیک‌ها بیشتر یعنی که تونسته هستن کارهای را انجام بدن. بهترین با کارمون باید انجام بدیم. بچه‌های شهرتوز کمن، قبادیانی‌ها تا جای خوبن، شهرتوزی‌ها هستن ولی پراکنده هن، ولی قبادیان تا جای خوب است الحمدلله. در مسئله نورآباد یعنی که باید کاراتون انجام بدید. بچه‌های غرب همون شکل، سنگوار یعنی که طویل در وقی‌ها کاراتون انجام بدید. بچه‌های درواز خب باید کار را انجام بدیم. هیچی فکر نکنید که یعنی که این رحمانوف امکان نداره، این رحمانوف امکان نداره که نروه. انا ای فکر نکنید امکان نداره که بروه، نه امکان نداره که نروه، یعنی حتما میروه. کروف بیزنس میروه، رحمانوف دفع میشه. یعنی ما میمونیم خودت. انا بعد او وقت زندگی بهتره میبینی، در خارج هم تنجی، در درون هم تنجی، سومون ایر قطعی 80-100 یورو بر میگردی وطنت میرای میای، یکون پرابلم نداری. کنکورنسی هواپیمایی میشه و که هر چی قدری که به وطن ارزان میرون بر میگردن میان دیگه همین خیل در وطن تنج زندگی میکنی، یکون مشکل نداری. شخصی که در مبارزه در مقابل رحمانوف شهید شد حتما حکومت آینده زندگی اویله او را کاملا برداشت میگیره ان شاء الله. انا همونها واقعا مبارزان واقعی هستند. همه برادران 307 شما بهترین برادران دکزت کنه و بدونیم که 307 قهرمانان این ملتن. 307 هیچ وقت شما فکری برگشت نکنید وقتی در خارج باشید. رحمانوف هیچ وقت به شما رحم نمیکند و برادرانی که در مبارزه مقابله با علیه رحمانوف کشته شدند یعنی که از بین برده شدند، کاملا زندگانی عائله اونها با دوش حکومت جدید میگذره و این ان شاء الله یعنی که نتمنا آرزوی اینا داریم و اینا ان شاء الله که عملی میکنیم. ما رحمانوف نیستیم، ما به ایمان نیستیم. ما رنگ فرانت خلقی که رحمانوف استفاده بر رنگ پریزراتیو پرتو شکو کشان سگوره. ما ایمان داریم، ما با قتل یک انسان میدونیم که شخصیه انسان هم میکشد، حتی با اغماز، حتی این که به اشاره چشم اگر در قتل کسی راضی باشه مخلد در آتش دوزخ میمونه. ما دوزخ رفتنی نیستیم، ما برای یگان کس کار کردنی نیستیم که خودمون یعنی که در چنگال آتش پرتیم، ولی رحم خورم نیستیم، یعنی که رحمم نمیخوریم. ایرا فراموش نکن. یعنی که واخرجوهم من حیث اخرجوکم واقتلوهم، یعنی که من حیث قتلوکم، هر جایی که ما را کشتن یعنی که چیکار میکو کردن کما تدین تو دون، هر کار کردن جوابش همون خیلی است. ما دیگه رحم نمیخوریم، ولی در مقابل یعنی که ملت و مردم یعنی که چنانه که اصحاب پیامبر بودن همون خیلی امیدواریم ان شاء الله که انجام میدیم. ما نه جنگجویم، نه آدم کشیم، نه آدم خوریم، نه اون کاری خلاف کننده، ولی حمایت از جان فرض است. فهمو؟ من قتل دون ماله فهو شهید. هر شخصی برای مالش کشته شود شهید است. من قتل دون عرضه فهو شهید. هر شخصی به خاطر عرضش، ریش عرضه، برای ریشت کشته شوی شهیدی. برای زن تقپت ملسه زدیش پدنالات کشتد شهیدی. فراموش نکیره. هیچ چیزی اصلا که ما نفتن پیغمبر گفته است. اگر کدوم قد پیغمبر جنگ کنی بر قد پیغمبر جنگ کنی. پس یعنی که نمونه که تعرض کنن به شما. دیگه تعرض برای حجاب و برای ریش
کاملا اجازت که هر ملسه تعرض کردم مقابلت گفت که رشته بترش بقى دست شبزه بشکن و پیشت کاملا اجازت داری راو نپراو نای لو بای کاره که ملسه قبید گفت دیسته که دست شب بشکن فهمو؟ این برای حجاب زنت قبید یگان گپت گفت بگید دست شب کن در کنش بزا پدن حالتا یعنی یگان نمود خیل رحم دیگه این ملت باید نخره رحم وقتش گذشت رحم تمام دیگه رحم کپوب تمام این یعنی که باید بفهمه هر یک شوهینای هر یک اقدامای هر یک کسی است برای ریشت قپیدت برای حجاب زنت قپیدت دستش در کنش بذار تمام دیگه تو یگان گپی دیگه برای ملسوی امنیت رحمانوف نیست دیگه گفت بر حجاب نداره بگو میدرویه میفورش میدرویه وطنش یگان گپ نیست گفت این گپ یعنی که اجازت نداد بگو که زن یمو اجازت نداد دیگه تجاوز کنم کی گفت است که رستم زنش تجاوز کنه فاطمه را تجاوز کنه که من میدروی از زنم میته انت آشکارا بگه دیگه نه ترس دیگه ترس بس دیگه ترس تمام دیگه ملسای ریشگیر یگان رحم خوردن در کار نیست حجابگیر رحمش نخه همین هر کسی که قپیدت همین یگان خیلی دیگه رحم نخریم دیگه رحم تمام دیگه وقتی عمل این ملت رسید دیگه اینا یگان رحم نه ما یگان گاه نفتیم یگان کسی یگان کار نکنه وقتی اومد گفت که تو باید عسکری برای به قبض شد در کنش بذار تمام عسکری نمیرم اینا چیزا رو خوب دقت کنی یعنی که دیگه ترس تمام دیگه وقتی ترس گذشت دیگه اما انا میگه پورا هر یک کدوم خوب بفهم خوب بدم دیگه تکرار نمیکنم گپ معین کار معین ما دیگه اول یگان کار نمیکنیم ما آرامیم ما شهروندی آرامیم یگان سلاح نداریم یگان چیز نداریم در مقابلمون وقتی که همین کارو شد ما کار انجام میدیم و هیچ وقت امکان نداره که در مقابل یعنی که ریشتروش کشتگی و میزدگی صبر کردن در کار نیست شش تا امنیتیش همتری کنیم اما ریشتروش و حجابگیرش و هفتمش هیچ وقت زنش بیوا کنی نیست که زنش یک کسی گپ گیره اوتای کودکش یک کسی دیگه شو برای رحمانوف امنیتی و ملسه شدنی نیست 5 تا جواب شگرف ششمش نمیکنه و کارا به همون خاطر ملسا امنیتی ها مردم بازوری برای ریش و برای حجاب زناشون یگان کار نکنه دیگه اگر کردن تو دیگه بعد این آرام تیج میشه همه فکر نکنه که شما همه جا رو میدونی میره میقپی یگان کار میکنه فکر بکنی خواهی بتونی بعد بکنی میبینیم بعد چیکار میشه خوب اینا من گفتم یعنی که ما دیگه صبر نمیکنیم در مقابل ریشتراش در مقابل حجابگیری زن در مقابل یعنی که ابله و بازوری قپا دست و پوش بس یعنی بشکنه دست و پوی ابله شخصی می ابله و میقپا بزن دست و پوش بشکن ماشین شبرت تلک دارن دریا برای پرتوی یعنی واپشه رحم نخره دیگه رحم نیست در سی کار رحم نیست ابله و حجابگیر ریشتراش تمام کدوی که بازوری می مسجد میدره با پاتینکوش اگون زوری میکنه پوش بشکنه یگان راه نداره دیگه این چیزایی هستن که دیگه شروع شد ما دیگه صبر نمیکنیم خود رحمانوف تو میکشی ما هم در مقابل تو هستیم دیگه این گپای بود که تو امروز در 370 برنامه نگفتیم اک میگیم دیگه وقتی عمل سر شد ما منتظریم که چیکار میکنید انا ببینیم که چیکار میکنید بعد میدونیم با چیکار میکنیم تا نکنی پای قدم استوار پای منه در طلب هیچ کار انا میبینیم که امنیتی دیگه چه خیلی میکشن چه خیلی دست میزنن چه خیلی این ملت یعنی که میخواهن که کاری بکنن دیگه این ملت صبر طاقت و ایستادگری در مقابل ظلم شما را نداریم و فکر نکنی که ما صبر میکنیم شما را گوش این در قانون نیست ریشتراشی در قانون نیست حجاب در قانون نیست قدمی که تنظیم میویه و مینویسه و اشتراف میکنه تنظیمم گفتی که همون دیگه اوش در سرش چپکیم در دون دیگه اوش پرتویش بدن حالتا این هیچ زوره دیگه رحم نمیخوریم تماما این ملت خیلی رحمانوف رحم نمیخوره ما هم رحم نمیخوریم دیگه با رحمانوف این ملت باید خوب بفهمه خوب بدونه دیگه برای یک بار مرد شه تمام یک بار مرد شه ممبری مرده گوری بمبر مرغ گوری نمبر رنگ ملا و قوری و اولیای مرغش دیگه مرغ نشه دیگه تو مرد شه مرد بمبر تمام دیگه بس دیگه مرغی تو امروز مرغ بودی کشت تجاوزت کرد مواجهت کرد زندانیت کرد دیگه مرغ نشید دیگه مرغی بس از مرغی دیگه گذشتیم تمام دیگه مرغ شدن وقتی رحمانوف اومد وقتی شورخ مرغ شویش اومد وقتی رستم یعنی که پیتوخ کردن راسته دیگه وقتی ما نیسته پیتوشو گذشت دیگه وقت دیگه ما وقتی عمل ما رسید
ما یعنی که دیگه صبر ایستادن که رحمانوف چیکار میکنه دیگه هم زنش شده بودن در کار پدن البته یگان راهی دیگه این ملت نداره. در مقابل ظلم ما ایستادگی میکنیم تمام دیگه. رحم باید این ملت نخره در مقابل رحمانوف. تمام. برای چی؟ به خاطر که هر چی ایستادیم کشتمون، هر چی ایستادیم مهاجر میکرد، هر چی ایستادیم برق ما باطلی فروخت، هر چی صبر کردیم زندان میکرد، هر چی ایستادیم تهمت میکرد، هر چی ایستادیم تروریست میگفت، هر چی صبر کردیم اکستریمیست میگفت. تمام دیگه بس رحمانوف دیگه صبر بس. ملسا بفهمه اگر بخوای که بیوت زن بیوه شوه، یک کسی دیگه زن تا بگیره، کودکات یک کسی دیگه را اوتا بگیرن، رحمانوف حمایت که بگرد. شاهینی، صبری، یعنی که نمیدونم الفایی، یعنی که کسی هستی مودا وابشه پوفیکت کی دیگه. اینا ملت بفهمه. فکر نکنه که در دست افتما داره، افتما تا میگیرن در کونود میزنن پدن حالا. دیگه صبر این ملت تمام شد دیگه. 1000 فایزه کازارما هم کنی دیگه فایده نداره، میلیون فایزه هم کازارما کنی دیگه فایده نداره. این ملت وقتی عملش رسید فقط در مقابل جنایتکار و با یگان مردم عادی یگان کس کار نداره. هر ملیسا و امنیتی که ظلم کرد این مردم باید یعنی که کارش انجام بده دیگه. وقتی صبر گذشت، صبر تمام شد دیگه. خلاص گفته که یعنی که باید یگان کار کنیم، نه ما کارمون باید که سر کنیم دیگه. انتظاری اگر نزول ملائکه آسمان باشه گفتی گپا ما این ملائکه آسمان نازل نمیشه و انتظاری نزول ملائکه نباشه. بچه‌ای که بیزنسمن تاجر بخواد کاری انجام بدید برای وطن تماس بگیرید، کاری را انجام بدید، ان شاء الله رحمان سقوط میکنه و اینا با چشماتون میبینید. اگر تمام دنیا یعنی که جمع شوند تا اینکه ینفعوه بشیء ان شاء الله لن ینفعوه بشیء، ضعف الطالب والمطلوب، یا اینکه صفت یعنی که قلم ها ایستاده شده صحیفه ها خالیش نه، رفعت الاقلام و جفت الصحف. رحمانو سقوط میکنه، نزدیک است سقوطش. اگر شما همین تحرکاتی که در افغانستان شده از جهانی حالی هم اهمیت نداده باشه، اینه این قد پس کتون هم کردن تا اینکه بفهمی. برای هم موقع خوب بفهمی تحرکات کلی سرمشتگی و این انشاءالله ملت هم به نزدیکی میفهمند با خودشون و دیگه امنیتی را رحم نیست دیگه. ملیسایی که مردم هم میزنه، میشکشه، ریش میتروشه، انمو امنیتی هایی که همین را کشتگیان اگر خبر کنه که نام و فامیلیشه، یا برادر ما $10,000 برای همون آدم خبر را میرساندگی میتیمش. همون آدمی که همین سید اعظم کشتگی برای ما نام و نسب شه، ولی دروغ بگفت اگر زن طلاق قسم میخوره، بعد ما اگر ما میفهمیمش کی تو چی، بعد ما گپ تقبل میکنیم $10,000 میگیرید. یگان پرابلم نداره. یا برادرم جایزه رو مونده است. ما هیچ وقت پلی مثلا جنگ در مبارزه مصرف نمیکنیم. پلی از مثلا ایره در یگان چیز دیگه نه، پلی تلفن در یگان چیز دیگه نه، هر یک چیز در راه خودش میرود. انا برادر برای قاتل سید اعظم $10,000 موندگی. خب او دلار که گفت یورو که نگفتم فهمی که وای اروپا نیست. $10,000 برای قاتل همین موندگی، همین نسب، نام، فامیلیا، عکسش تمام $10,000 را بگیره. من وعده مردانگیتون میتیم. همین زدن 2 کس باشه 3 کس باشه فرق نداره، همین زدگی ها برای ما معین شو کنه تمام $10,000. با من میگم اگر 3 کس باشن و میگم زیادترش که عکسای 3 کس با زیادتر میتیه. اما اگر هم خبر کنی که همین سید اعظم کی کشت، تمام زدنی مثلا چند کس زدگی شای 3 کس هم 1 کس زد شاخیر جانش برمد، هم $10,000 میگیره. هم آدمی که همین سید اعظم قاتلش پیدا کرد. تمام. تو اینکه یعنی که بعد ببینه این ملت چیکار میکنه با خشتباری او را با ینگما، بعد گفتی گپا کلانتر باشه. بعد او معلوماتی که برای ما در مورد بچهای امنیتی که میکشه شما در این معلومات ها میرسد. مثلا گفتی گپا چند روز پیش یک برادر مثلا مهردینه کی در یعنی که چی کار میکرد، در چنون دوره در امنیت کار میکرد، روزی 3 شنبه کشتنش. یعنی روزی 3 شنبه که گذشت الفا یعنی که کشتنش چون ظلم نمیکرد نمیزد. 40 ساله بچه‌ش نامش مهردین کشتش. معلومه داد دستیمو پر هست گرفته برد در خونه‌شون سپوریدش. بچه 40 ساله کارمندی یعنی که الفایی که بود الفا، بله الفایی دوشنبه کشتش. موچی نمیدونه با گفته که کارمند امنیت کشتگیان
برای اینکه ظلم نمیکنه از مردم گفتن که عرق میخورد هاش عرق نمیخورد برای گفتن که خودش چکشت هر گپ گفتن بردن تز برای گروش کنید کارمند امنیت اجازه نیست که خشتبارش ببینید در رحمانوف خدمت میکنه انا میت امنیتی و میکشن تو انا میت ینگام بیوا میشم میرم فهمیوش شخص تو خدمت کنه برای رحمانوف انا میت این بچه اون معلومات نو در من رسیدگی 3 ساعت پیش رسید کارمند کمیته دولتی امنیت هم کار دارن با ما امنیتی رحمانو با ما کار کردن از بچهای درون مسلمانان ایمان دارن اونا نمیخوان که برای رحمانو و برای یتیم جهنم بدروین و همون خاطرش ما فکر نکنه که این کاری که شما انجام داده است این کارو یعنی که بی باز خواستن ما گفتم برای قاتلی یعنی که سید اعظم $10,000 موندگی مرد میدونمش من یعنی که من برای قاتل همین $10,000 موندم کدوم کشتگیش باشه همون رو نامش فامیلیش نسبش بگه ما آشکارش میکنیم $10,000 لو خیل بگو میگذرونه میگیریش یگان مشکل نداره لو خیل کارتاوی که با میگذرون من گارانتیات میتیم در گرفتن پولی $10,000 مقصدم همون پول ندارم برادر که وعده کرده که حتما اون پول میگیرید من وعده برادرایی که صادق هستند در کارشون من وعدهتون کرده ایستم پس دیگه نترسه این امریکا پول میمونه برای آدمای کیلر قاتل ما برای قاتلای همین مسلمانا را پول موندهسن شیر بچکو یعنی میته پول موندهسن هم قاتل باید بیومان یتیم گفتگی باشه بگو یتیم نیک دروغ نگو راست بگو ما یعنی که مرده گوره باشی تو اینکه ما بفهمیم چی گپه حتما خب که جزئیات قتل مهران امیکی را یعنی که مهردینه باز معلومات بیشتر یعنی که خشتوارش یا امنیت بدرمان کرده که خشتوار امو مهردین بنویسی عکسش چخل با چکور با چخل با روسیه شنبه کشتنش هم میره برای ما رامون که این گپا رو نشر نمیکنن یک ما باید نشرش کنیم که تو اینکه ملت بفهمه که وقتی نشری جنایت‌های داخل مقامات رحمانوف اینی که نه که برای ریش بکشد کارمند امنیت الفا و شاهین هم میکشن یا برای چی؟ به خاطر که اینا ایمان ندارن اینا افراد نیستن که اینا ایمان داشته باشن و همون خاطر حمایت از رحمانوف دیگه لازم نیست بچه‌ای که در روسیه هستید یعنی که معلوماتی که مثلا برای ما رسیده است خیلی جالب ان شاء الله خدا کند یعنی که بتونیم کاری را در این قضیه انجام تیم و برادرها 28 تلفنی که برای داخل ماندگی باید حتما برسد و فعلا حاضر 600,000 روبل لازم است برای بعضی از کارهایی که انجام بگیرن 600,000 800,000 بود 200,000 رسید 600,000 روبل دیگه فعلا لازم است یعنی که حتما باید که پول بگیرن در داخل همون خاطر در داخل هم باشد خیلی جالب می شود یعنی که 600,000 روبل باید برسد ولی در بیرون باشه بهتر است چون که ما در درون بعد حیله میخواهند بکنن ما حیله نمیخواهیم بکنیم یعنی که در روسیه باشد در اگر دولت باشد میگیم که میگذرنش به همو میگیرنش تمام ولی باید که دیگه وقت عمل رسیدگی ای تو مبارزه بردن نمیتونی همراه ما باش تو با پولت میتونی مبارزه بری با معلومات میتونی برای ما مبارزه یعنی که برای ما یعنی که معلومات بودی بچه‌ای که در داخل دوشنبه هستید ولی مسلمانات منافقات نه ما بچه‌ای که از خود مناستن کاراشون رو انجام دادهستن 4 بچه دیگه از داخل از مرکز لازم داریم یعنی که برای ما مهم هستن و بچه‌های مرکز باشن نه هشتمی مرد همجا یعنی که تماس بگیره بچه‌ای که خطونا میدونه که یعنی که سوزید در اون کاری غلط نمیکنه ما اون کاری غلط نمیکنیم فقط هم تماس بگیره تمام شید یعنی که نترسه دیگه ولی ای روسیه باشه لازم نداره از بچه‌های روسیه خیلی زیادن وقتی کاری که شد یعنی که دیگه اوش دیگه بچه‌های داخلی که هستن اون که داخل شدید معین و بچه‌ای که در مرکز هستید یعنی که تماس بگیره تا اینکه بعضی از کارام انجام بدید خب اینا برادر میگه 50,600 هزار من میتیم ماشاءالله بهترین 550,000 روبل دیگهش موندگی تماس بگیره تو اینکه پول در اروپا در کار نیست پول در تاجیکستان در کار بار دیگر میگم ولی در اروپا در کار نیست در تاجیکستان در کار است این پول باید از شنبه برسه ولی باید که کارمون ما انجام بدیم دیگه صبر نکنید ما در چیزی در کار ما آشکارا میگیم ما یعنی که یگان چیزی که برای ما لازم نباشد ما نیاز نداریم یعنی چیزی که نیاز است برای همونجا هست
یعنی که چیزی که برای استودیا در کره میگیم که برای استودیا کامپیوتری که باشوی در امریکا تا حاضر جمع شدهستن حاضر یک برادر 1000 سوم اولینات مقصد که باید که می کامپیوتر بگیرن 1300 یعنی $1600 جمع شده است اما باید $2600 جمع کنن تا هم کامپیوتر بخرن یعنی این مبلغ $1000 دیگه در امریکا لازم است باشوی که در امریکا هستن یا 1600 رشد است یعنی که هست یعنی 2300 یا تا دیگه 1600 $1000 دیگه موندگی که همونجا یعنی که میگیرن کامپیوتر با آمازون یاتش روانش میکنن تمام پول در کار نیست همونجا مثلا که باید میره بگیرن روان کنن این همین کارا اینا میشه هستن که برای ما مهم هستن اینا از من صحبت دارم بدون میکروفون صحبت دارم چون که کامپیوتر که نیاز با یعنی که با میکروفون درا بزنش با اون است یعنی با میکی کامپیوتر صحبت دارم با خاطر صدا خوب نیست یعنی هم در منتج و بعضی از چیزایی که اعلانی باید انجام بدیم بسیار مشکلات مواجه شدیم خواهش میکنیم تماس بگیریم وقتی یعنی که ان شاء الله کار باید انجام بدیم رسیدگی است دیگه در این وقت صبر نکنید وضعیت امریکا را هم دیده است چه خیلی است وضعیت اروپا را هم دیده است چه خیلی است وضعیت روسیه را دیده است چه خیلی است قزاقستان را دیده است چه خیلی مردم ظلم کرده هستند همه را دیده است ما شما را فقط وطنمون میبردارن همین وطن برای دسته در کسات بدازی آرام برای بگردی برای خانت بیا پیشی و چت برای پیشی برای رفقات برای باش زندگی تا بود در یکان جای دیگه دوام میتی در وطنت کار میکنی تجارت میکنی اینمی برای همین باید ما وطن اون از دست این پلید نجات بدیم انا او بعد از او بعد دیگه آرام میشیم در وطن و در خارج از وطن دیگه آرام میشیم او یکی میخواد خدمت میکنه و میره در وطن خدمت میکنه اونش که نمیخواد در وطن باشه در بیرون میره در بیرون میکنه وطنش میآید هیچ کس دیگه مجبور نمیکنه که تو یگون چیز بساز دولت باید بسازه مکتب دولت بسازه بلنیسر دولت باید بسازه راه دولت بسازه باید نه اینکه تاجر مردم تاجر باید زندگی خودش پیش بره تاجر باید بیاید بسازه ای او ساختگیش بیزنس کنه نه اینکه برای دولت بسازه دولت تلبنده بس دیگه دولتی تلبنده ساختن ما دولتی تلبنده نیستیم بچه‌ای که در انگلیا قرار دارن بتونن که مثلا کار انجام بدن بچه‌ای که در آلمان قرار دارن کارتون انجام بدید وقتی کار است دیگه وقتی سکوت و خبشتن نه فقط نه که با قطی فیروز بره همکاری کنه یعنی که کارتون فقط همین باشه به این شکل یعنی که دیگه لازم نیست و این چیزی نیست که شما باید کار انجام بدید پیرو هستیم دیده ایسه 100,000 آدم برآمدگی است وزیدی دولتشون 100,000 از طرف پرزیدنت طلب دارن خاصی خیری را یعنی که برای رفرمای پنسیونی مرحمت اینجا پیرو است و 100,000 آدم برآمدن برای رفرمای یعنی که پنسیا که میخواست سالی پنسیا را بالا برد برای همین 122 نفر پس ردفشی 11 آدم از زده رد کردن با یگان گفتی که چیزی نیست که از پیش خودمون گپ زده است باشیم یا اینکه در قضیه یگان چیزی علاوه کرده است باشیم کلانش انشاءالله که ما هم میخیزیم ما هم خوبیم خب یه آدم نوشته است که مردم این گپا را گوش نکنه ما در دولت تنج و آسوده زندگی داریم تا آن روز زنده ایم در پای جناب خار نزنه جناب عالی ما با شماییم ما شما را دوست می‌داریم جناب عالی با پیش خلاص اینا دیگه جناب عالی تجاوزت میکنه مهاجرت میکنه برق میکشه یعنی که زندانت میکنه تهمتت میکنه همه جنایت میکنه اینا با آشکارا مینویسن که ما تا جناب جانب داره پیشوابی ملتیم انا میرم میگن چی حماقت انا میرم میگن بدبختی انا میرم میگن چاپلوسی انا میرم میگن کثافتی انا میرم میگن در مقابل اینا ایتریو گپ نزدن چی است گناه است او بول است
با همون خاطر دیگه وقتی عمل رسید، دیگه وقتی سکوت و خاموشی تمام، دیگه سکوت تمام، دیگه کپ و صبر تمام، سکوت انا که حاضر یعنی که از حصار برای ما بعضی از معلومات امروز از یعنی که نماز جمعه روان کردگیان گوش میکنیم. ما یگان کسا با کفر متهم نکردیم. رحمانوف گفتیم منکری 5 رکن اسلام میتونی بگویی که نه رحمانوف یعنی که کلمه شهادتش گفته است و مسلمانه و رحمانوف میتونی بگردی بگویی که یعنی که در نماز خواندن مردم موانع ایجاد نمیکنه. میگه مسجد اونجا مدرسه نیست، در حالتی که پیامبر بهترین و بزرگترین شاگرداش ای مسجد برآورد. میگه مسجد مدرسه نیست، نماز که خواند برات دعشت تز نبسته اونجا دیگه. در مسجدها کامera ماندگی کدوم اشاره سی بابا میکنه، میبرن پرشن میکنن، پرابلمش میکنن. حتی участковый میگه مردمی که در مسجد کدوم که میروند در منطقه خوجند سوق همینجا کدوم مسجد میرم، میگه برای ما معلومات در پنجاکنت در استراوشن همینجا برای ما معلومات روان کنه. میگه به قطعا پرابلم میکنن. این مشکلات رحمانوف با نماز و برای نماز خواندن چی پرابلم داره. مشکلات رحمانوف با یعنی که برای روزه‌داری چیکار میکنه، چی گپ خبره، همش میدونید. مشکلات رحمانوف با حج میدونه که چی گونه مردم بازوری میزنه، پول میگیره، چی پرابلم میکنه. با زکات میخواد زکات مردم یعنی که بگیره در کارهای حرامی خودش مصرف کنه. رحمان و منکری 5 رکن ایره هیچ کسی نمیتونه این کار کنه که نیسته. ما یگان حدیث ای محلش بیرون شرح و توضیح نکردیم و نیاز نداره حدیث از محلش از اون چیزی که براش گفت برای چیزی گفته شود بیرون شرح کرده شود. حدیث رسول اکرم معلوم و فهمه است و شرح های حدیث داره. امکان نداره که یک آدم از پیش خودش رسول اکرم یعنی که گپش تعبیل کنه. یعنی که شخصی که من کذب علیه متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار، هر شخصی بر رسول اکرم سخن را میگه و دروغ میبنده پس جایگاهش را در دوزخ ببینه. ما تکفیری نیستیم، هیچ کس کافر نمیگیم، ولی رحمان و منکر تو امکان نداره این گپ یعنی که برای شکل هایی که تو اینکه میخوان مردم باز هم فریب کنن، ولی این طریق کارا فایده تو نداره. امام خطیب آزاد میشه ان شاء الله با نزدیکی. یلدوز السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. اکم کامپیوترتون چند پلی؟ کامپیوتری که باید بخریم موضوع ما در افیر نباشن. خب بعد در افیر که نباشن اگه پس از افیر زنگ بزنی، پس از افیر زنگ بزنی انشاءالله. خوب بله. خب در چی میگن در برنامه که در یوتیوب رفته است فعلا لایک های گذاشتگی مجاهدا 338 نفر. خب بچه‌هایی که ایمان داره دیگر ترسیدن بس، دیگر غلامی بس، دیگر وحشت ترس و رحمان و فهمو بترسه دیگه. والله قسم تا امروز ترسیدی دیگه ترست بس دیگه. تو دیگه نترس دیگه. باید ما و تو نترسیم. امکانی دیگه مردی که یعنی که رمز دین شجاعت ایمان داره او دیگه نمیترسه. ما دیگه ای گفتنی زیاد خسته شدیم دیگه، نمیفهمون زیاد گپ زنیم. ده هفته 2 برنامه بود یتش کردیم. ممکنه که ده ماه یتش کنیم ولی دیگه کار کردن در کار اینه که بریم در اونجا بشینیم اودیخ کنیم. اودیخ حرامه برای ما را تا وقتی که مادر این ملت اشک نریزه برای فرزندش، برای دخترش، برای یعنی که خانه‌ش، برای نزدیکش. برای هر یک نفر که خودش از این ملت میدونه حرام است برای اون که تو اینکه استراحت کنه. استراحت برای هر یک آدمی ما حرامه تا اینکه رحمانوف از قدرت دور نکنیم. این قدر در خدمت رحمانوف بده. شما میدونه که یعنی که در کدام راه قرار داره. شما این راهی که رفته ایستیم این راهی باطل نیست. اگر کشته شوی
معلومه جود، ولی اگر تو به مانند مرغ کشته شوی چگونه هست؟ والله قسم، یعنی این راه نیست که در این راه از کشته شدن بترسی. من برای چی میترسم؟ محمد بول کم نزدیک میکشند مردک بیا بکشم. ای چی میترسم؟ روی من قبرم بزیب میشه اگر تو من کشتی. نه، اگر من کشته شم با خونم نزد الله بخیزم، یا الله من نزد تو با خونم خستم که من به خاطر اعلای کلمت الله و به خاطر در مقابل یک دیکتاتور ظالم مبارزه بردم کشته شدم. آیا من جایگاهی کم دارم؟ نه. ولی وقتی مرغ وارد خونم بردم بکشنم شخیلم، من شهیدم، ولی شهید مرغ. من شهید مرغ نمیفورم باشم. ای الله هیچ وقت در بالای جوگه نکشم. این دعای من همه وقت در سجده من. ای الله هیچ وقت جان من در جوگه نگیره. هیچ وقت ای الله با اون عظمت جلالی که هست، هیچ وقت جان مردی که اون میخواهد نزد الله بخیزد و الله با خونش نشان بده که ای الله من در مقابل ظالم ایستادم و مردانه جنگیدم و مردانه کشته شدم. من میخوام انا همون مردی باشم که در جوگه نم برم. ای خدا هر چیزی که هست در جوگه نکشم. این آرزوی من است. ولی اگر تو مردی باشه که میخوای مبارزه بری، پس دیگه ترس بس. دیگه ای چی میترسی؟ ظلمت کرد، مهاجرت کرد، در بدرت کرد، غلامت کرد، چورکت کرد، جمشید روشنت کرد و تمام بدبختی آورد رسوندت. وای چی میترسی؟ وای چی میترسی؟ ای چی میترسی؟ چیکارت کنه باید با؟ اگر بر زن تا تجاوز کنه و خف کردگی باشه، پس دعیوسی. پس ترا بکشن تو شهید نمیشه. برای زن خواهرت اگر یگان کار کردگی باشن، پس تو گفتی گپا با هم بشینی هموتا، بعد یکی بزننت بمبری، تو دعیوس مردگی، تو شهید نیستی. تو شهید نمیشه. برای که من قتل دون ماله فهو شهید، من قتل دون عرضه فهو شهید. تو خب که ایستادی خیلی زوری من نمیرسه. تو مرغ ور مردگی. مردک باید مردانه بیسته، مردانه گپش بزنه، مردانه از دنیا بگذره. دیگه جای ترس رفت. دیگه امری ما با جای رسید. دیگه امکان نداره که ما فکر داشته باشیم که رنگی مسفیدایی که کشتگیان پنسیونرن هم تا باشیم. من نمیفرم تاری مسافت بمبرم، نمیفرم مردانه در این راهی مبارزه ما برم و به خاطر یعنی که اعلای کلمات الله، به خاطر که در نزد الله حجت و دلیل داشته باشم. اگر چند کرامان کاتبین می نویسه الله میدونه چیزی که میگم من و مردم خلق الله شاهد هستند، ولی باز هم میخواهم که الله سبحانه و تعالی آن عمل کرده که میکنم با رحمتش من نگاه کنه و در رحمتش من بگیره و آن چیزی که میکنم به خاطر رضای خدا. من به خاطر رضای مردم نیست. رضای مردم یک چیزی نیست که همه راضی باشن. هر یک کس یک گپ یا عیبت میگه، ولی من رضای خالق من میخوام. وقتی رضای خالق من جویا باشم، پس دل مردم در میان اصابع به مثل مانند الله هست که سوق میدهد به هر طرفی که بخواهد. و همون خاطر مرد شدن در کار دیگه مرد زیستن در کار. مسفیده 65 ساله 75 ساله در کدام حالتن؟ همون حالت میفولد بمبری. اما حالت رنگی مسفیده که در تاجیکستان کمپیرایی که آرزوی پیروزی داشتن و آرزوی سرنگونی رحمان و آرزوشون به گور بردن. یا الله آرزوی من به گور نبره. من هیچ وقت نمیخوام که رحمانوف نورفته بمبرم. من میخوام رحمانوف برود. من میخوام رحمانوف بر علیهش غالب شم. من اگر در غالبیت کشته شم، پس برای من درجه است. یا الله شاهد است و هر یک مردی تاجیک باید انا همین آرزو را داشته باشه، نه این که به مانند مرغ در بالای جوگه بمبره. در بالای جوگه مردن این کاری است که همه میبره، ولی مرد همون است که در میدان میبره، مردانه سخن میگه، نه این که یعنی که مرغ واره میشنه و در بالای جوگه جانش میبره. همه میبرن اوتری. مردان هم مرده که هست که میبره کفن نمیوانش بکننش، تیت پیت میشه. کی است؟ انا اون است که جسدش در راه وطنش ملتش از دست داده است. انمی عزتی شخصی است که او ایمان داره و میخواهد درجه برد. ولی مردانی مرغی در آسیا بالا زدنی میزنی میبری، او در اوکراین میره کشته خوگو خورده است. همه مردن برای پاسپورت راسیست که یا پادگوزنی که یا پامپرسای یا پراکلات که زنکی وره پاسپورتش برای اون میره اختنامیک شه برای دواتنت برای کار انجام بودی، نه اینکه در آسیا و در اوکراین. 11,000 تاجیکی که در اوکراین کشته شد، اگر دواتنشو میرفتن همینا نمیمردن. رحمان و 11,000 تاجیک اگر بخیزه، با خدا قسم عزیز ما را میبره قطعی فاطمه رستم میبره میگه بگیرشو، ما التماس اینا پلای داره بگیرشو، ما را اگون گپ نگی.
ولی افسوس که توجیک شجاعت از دست داد. ولی افسوس که توجیک شجاعت از دست داد. انا همین است که ما امروز بدبخت شدیم. انا همین است که امروز ما به همین خواری و ذلت در اروپا و امریکا و نوزیلند و یعنی که روسیه و در قزاقستان و در قرقیزستان گشته ایم. پس مرغ نشه، مرد باش، مردانه زندگی که مردانه از دنیا بگذر. خب در نظر سنجی که بچهای شیرینر 89% نوشته از من هر دقیقه آماده انقلابم الله موفق تو کنه و خداوند هم متا به بالاترین درجاتی که در جنت الله میخواه نصیب تو کنه. ولی 11% میگه او روزی که زن ما رسیدن بعد میخیزم. 11%ش یعنی که میخواد در حالت دایوسی بمبره، در حالت دایوسی میخواستگی میمردگیش که میخواه من در حالتی که یعنی که بیان زن ما خواهر ما گرفتن بردن بعد ایو خیلی بعد من میخیزم. من یک خط از کرایو میگه حوزی 11%. ولی 89% الحمدلله خدا را شکر که در کانال گپ زده استم که 89% مرد داره، 89% ایمان دارن، 89% شجاعت دارن، 89% میخواهند که مرد باشن، هر دقیقه آماده امر نفیرن. این فرو خفاف و ثقالا، مرد کمپیر زن موی سفید هر حالتی که هستم من در حالت امر نفیر انتظارم و میخوام کاری انجام بدیم. اینم الحمدلله که یک درجه هست برای مردانی که میتونن. یعنی که 528 نفر فعلا اشتراک کردن در نظر سنجی از 1900 نفری که تماشا دارن مورا و 89%ش میخواهد که مردانه یعنی که در هر دقیقه انتظار آماده انقلابه. ولی 11% تا روزی که رحمانوف پیش من ناومد من ظلم نکرد من نمیخیزم. خلاص دیگه انشالله ما امیدواریم که این 11% هم آزاد میکنیم و روزی اون میرسد انشالله. هر دیگه کایم ابراهیم نگه روزی برآمدن دین باید میبرآمدی دیگه انتظار برآمدن کایم ابراهیم نگه دیگه روزی یعنی که میبرآییم گذشت دیگه نپرسی کایم ابراهیم. محسن بله. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. بله. وطن ویرانه از یار است یا اغیار یا هر دو، مصیبت از مسلمان هاست یا کفار یا هر دو. همه دادی وطن خواهی زنند اما نمیدانند وطن خواهی به گفتار است یا کردار یا هر دو. بله 100% آماده انقلاب هستی انشالله. خب بله بهترین. خب واقعا تا آن روزی که ما و شما اگر وطن ما از دست ای رحمانوف ظالم ای کثیف نجات نکنیم امکانی زندگانی آسوده را ما نداریم. ما باید با هر راه در مقابل ای پلید و ای کثیف باید کارمون انجام دهیم. هیچ وقت انتظار رحم، عفو، بخشش، ترحم رحمانوف نکنید. رحمانوف ظالم هیچ وقت به ما و شما رحم نکرده است و انتظار رحم هم یعنی که نداشته باشد از اون. انشاءالله که روزی سقوط رحمانوف نزدیک است، روزی سقوط رحمانوف نزدیک است و انشاءالله که این ملت آزاد می شود و آزادی این ملت نزدیک است و آزادی این ملت نزدیک است و آزادی این ملت نزدیک است. انشاءالله که این ملتی که در این قدر بدبختی قرار دارند انشاءالله که آزاد می شوند. آزادیشان خیلی نزدیک است. ما از نه تنکش نه از توپش ما نه از یگان چیزش نمیترسیم. برای چی؟ به خاطری که ما حقیم. الاسنا بحق و هم بباطل. آیا ما حق نیستیم و آنها باطل نیستند؟ حق بدنیم ما و شما من تو چی نوع حقی کردیم؟ چی یعنی که کاری کردیم که اون باطل است؟ هیچ کاری نکردیم. هیچ کاری نکردیم که ما باطل باشیم. هیچ کس نکشتیم، یگان غارت نکردیم، یگان زمین نفروختیم، یگان کاری نکردیم که ما و شما یعنی که در قطار مردمانی ناحق قرار داشته باشیم. پس وقتی یعنی
نفیر عام رسیدگی است و این ملت باید به هر شکل باید بتواند که یعنی که کار برای این ملت بکند. انشاءالله ما میتونیم کاری انجام بدیم. انشاءالله ما کاری انجام میتیم. دیگه کار بعد یعنی که با یعنی که مؤسسه های حقوقی یکون کس در فکر ما نیست. ما 10 سال گفتیم یکون چیز نفهمیدن. هیچ کس در فکر ما نیست. پس ما باید چیکار کنیم؟ پس ما باید کاری انجام بدیم. در این حالت ما و شما وظیفه مون است که یعنی که انجام بدیم کاری را. انجام دادن کار وظیفه مردی با ایمان و شجاع این ملت است. یعنی 1800 کس در برنامه اشتراک میکنه، اولی همیرم با یعنی که 1300 کسش میترسه، 1400 کسش میترسه. ای چی میترسی؟ 89% که بوده است. یعنی قریب زیر 600 نفر یعنی که در نظرسنجی اشتراک کرده است. در نظرسنجی 600 نفر اشتراک کرده است قریب و 377 نفرم یعنی که لایکای خودشون گذاشتن. ای چی میترسی؟ شما همون برنامه دیروز ریش دیده 500 لایک یعنی که 60000 70000 تماشابین داره. برای چی؟ به خاطری که نترسیدن، یعنی که شجاعتشون بیدار شده، یعنی که لایکاشون گذاشتن تا اینکه به خونهشون رسیدگی بود فهمیدن. انا خیلی وقتی که تا وقتی که نمیترسیم، وقتی ترسیدیم هیچ گپ نمیشود. اگر از ترسیدن بیرون برآمدیم پس یگان گپ میشود. ملسا حوزی خونه‌های مردم رفته هستند، به خدا با آرامی گپ زده هستند. در 100 جا برای من نوشتن که یعنی که ملسا اومدن بهتره آرام گپ میزنن، اینجا ما گپ میزنیم، اینجا ما یعنی که کارمون انجام داده هستیم و بعد آرام گپ میزنن. اگر ما گپ نزنیم ملسا قطعش ما آرام گپ نمیزنه. هیچ وقت ملسا هیچ وقت قطعش ما آرام گپ نمیزنه. شما انتظار نباشه که یعنی که او آرام گپ میزنه قطعش ما هیچ وقت. خب برادر انتیگو 20 یورویی 20 دلاری دوبار کمک کردن. الله حفظتون کند، سلامت باشید. کمک‌های شما رسید. برادرایی که در پیپل هم میتونید کمک کردن، کمک‌های خودتون انجام دید، چون که خیلی کارهای پروگرام‌ها توسط پیپل انجام میتید. یعنی که باید که کاری انجام بدیم. ان شاء الله که هر کاری که شما میکنید برای خودتون میکنید، برای ما را نمیکنید. من بار دیگر میگم نیاز برای خودم برای هیچی نداریم. ما الحمدلله میگم که همین فرزندام هستن، گفتی گپا هیچ یگون مشکلی ندارم. من شخصا خودم کارم یعنی فهمونده سمتم، هر چیزی که از دست من میاد همین است. ولی شما مبارزه نیاز به یعنی که دستگیری شما دارد، من ندارم. مبارزه نیاز دارد. 7+70. سلام علیکم. بفرما. برادر محمد اقبال سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خداوند نگهدارت باشه برادر محمد اقبال. سلامت باشه برادر. برادر محمد اقبال برای برادر کشتنش خداوند او دنیاش آباد کنه پروردگار. برادر محمد اقبال، برادر محمد اقبال امی یا آدم ایدست همه حنه را بیایا چیش میگن امورا پرارابش میگن. خب آنمی رحمانوف ویغز ملت خوبی کردن دیگه همه حنه را دارایی. بله. این برادر محمد اقبال 10,000 دلار اگر این مردم جمع کنند در برای 10 تمونن که 20 شوه. امیر رحمانوف میبرای خودش همون کشتگی را میگه. خیلی هم برادرای نمیتونه شیروی نرای داخلی وطن پیدا میشون میگن 10,000 که من ای وطنش میگم ولی 10,000 دلار میگه مرده اگاره من میتیم. اما آدمی که هم امنیتی را برای من بگه که اینه میزدش مرد، اما اخیرون زدگیش هم اگر بگه که مشتی همی قطعی مرد تمام بسای نیم 10,000 نگرفتگی نومرد با برای بلو بای رحقتی بگه که محمد اقبال نومردی کرد 10,000 دلار نداد. انا ما امنیتی کشتگی که همی زد مشت مرد همی سید ازم 10,000 دلار میگیره. اما آدمی که همراه معلومات میرسونه. دروغ نگن، فریب نکنی. شما خودتون فریب میکنی. اگر دروغ نگی فریب نکنی 10,000 دلار اینم شهر بچهای هستن که انت میگن من میتیم آدم قاتل ببر صورتش نشون بدیم او بس هم صورتش نشون بدیم و بس دیگه یگان کارش نمیکنن. من میدونن بعدو مردم میدونن که چیکار کنن کیه دیگه. ای محمد اقبال قاتل باشه صورتش بران نشون بدین قاتله که هیچ کارو نکنم خودم بسم دیگه.
همین بچه‌ها میان میگن پدرت قاتلی، زن میگه تو قاتلی، هیچ کس قطعی گپ نمیزنه. این قباس ما یگون کاری غلط نمیکنه. مرحمت همو بیا به صورت چه گفتی گپا نشون بتیه برای ما را. مرحمت بگیر عکس فامیلی همه ایساش نشون بتیه. بعد ما بگیم که ندادیم 10,000 یا دادیم. مبارزه نیاز به پول داره. ولی هم برادر میگه من برای هم آدمی که میگه همین آدم $10,000 میتیمش کی همین را کشته است. تمام این همین مهمه برای من. تمام همه آدمی قپیدگی شبیه و اصلاح برای همه آدم $1,000 میتیه. همه آدمی که در همون درونی نوشتگی کو، یعنی که وقتی که رفتم یه آدم او دستورنش نشون داد قپید بود $1,000 اصلاح برای اون میتیه. ما میایم بچه‌ها را میگیم جمع میکنیم $1,000 میتیه. انا همون آدمی که قپیدش او دستورن خطی بردش این $1,000 اصلاحه، 10,000 همون آدمی که کشتگیه همون آدم برای ما را بیاوه. مرحمت اینم 2 نفر برای ما پیدا کنید تمام. نیاز دیگه نداره برای اون چیز. بله برادر محمد اقبال امی برادر محمد اقبال امی امام علی را میگم که اگر کعبه رحمتت بگه کو من برای می خدمتات کو میگم بر پدر نعل صدات بین رفت. صدات رفت. بله دکتر سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله. چی بگیم یک بار این رژیم نشان داد که برای این رژیم مخالف بدن هم شرط نیست. آدم عادی بدن در خارج زندگی کردن هم وطن خود رفتن برای دیداربینی با پدر و مادر ظلم است. برادر اینجا سر گپ محمد اقبال نمیرود، سر محمد محدین کبیری نمیرود، دیگه مخالفین به بچه ها نمیرود. این برای رحمانو هر کدمی که شما در خارج زندگی میکنه دشمنی. همه بچه را کو بیان که در یگان حزب سیاسی یا که در یگان گروه های افراطی یا که حق اقل در یگان گروه های سلفی قوش بود، عقیدهش دیگه بود. ما همه برادر نو دیدیم. نخو که نفر از آلمان برای دیدار پدر و مادرش شما به رحم و به انصاف ها و حرامزاده ها و نمیدانم از سگ بد مادراش را توهین نمیکنم برای که مادراش مادرانند. نخو که شما در چونین رفتاری حقی سگ با شرف داره، شگ با وفادار است، نخود چونین اخلاق نمیدانم چی خیلی تو بگم که شما با این جنایتی وزنین دست میزنه که یک فرزندی وطن، یک جوانی تاجیکی وطن به قتل میرسونی. این به خدا یک ننگای برای این ملت. این ملت خفگی نکنه که روسا شما را رد میکنند، روسا ببخش فلان توکنن کم است، بخشش جمله که عصبان ویران شدن فلان توکنن. اگر دیگه در همه روسیه فلان توکنن امو نمیدونم امو ملیگرویا بگه که شگر بگه گرم استه. در وطن تو بینه چکار تو کرده ایستادن. در وطن نخیزه، شما نخیزه برای سرنگونی رژیم، نخیزه مبارزه نبره برای حقوق خود و برای حقوق شهروندان، برای همه نفرایی که کشته میشه. یک بار بخیزه بگه برادر درست نیست که فرزندای ما را در پیش چشم میکشه، از سالدات عسکری تو ایجاش میاره در دستمون میتیه میبره، اجازت نمیتیه که دفن شو کنیم، جنازه را اجازت نمیتیه. همین یک بار حقوق خود اقل دعوا کنه، یه دعوا بمونه امیر رحمانو تا قیامت پدر تو باشه، خدا تو باشه، پیامبر تو باشه. ما یگان چی دعوا نمیکنیم، حدی اقل از حقوق تو دفاع کنه. خاموش نیسته آخه 10 کست منبره 20 به او هم مرده ایستادیم. سگ برین در غریبی و در مسافرت مرده ایستادیم. به صاحب شدیم، به خانه سوز شدیم، به وطن. یه مردم هوشیار شه و همه دیو نشه والله بلا قسم اخیر تو وطن تو ای دستو میروه، به خانه و در میشه، قرضیدار میشه، همه تو ای دستو میروه. تمامی کلت، نگو که کلابی بلست داره، نگو که پامیری و بدخشانی بلست داره، نگو که ونجی و دیگر، همه تای رجی فلان میکنه. صبر کنه، انا میتا صبر خاموش مهر خاموش ده. اخیری همه تو انا میتره، همه تو فرزندات قربانی رژیم میشوه. همه تو خاموشی چشم بسته. دولت سیاست نخواست، سیاست پلید حرام فرزندی وطن بکشه. برام دست از پدر مادر در انتظار که فرزند از خارج اومده است، در انتظار وخوری نکن که در این
حالت باشه که شما برای مرده فرزند سر در خانه شو بتیه اجازه شنید یک دیدار روش بینن. کو انصاف، کو وطنداری، کو سیاست، کو قدر تاجیک و پیش میگه رو تو سیاه با پیش تو. نه ورزشگر آبرو داره، نه فوتبالیست آبرو داره، نه دانشمند آبرو داره، نه وزیر آبرو داره. یه بمره به همین تاجدار بدن تو. از شما کرده به خدا قسم یک پسترین ملت افریقا شرف غیرت دارد. آزینده شه برای محمد اقبال نکنه، برای معدین کبیری نکنه، بگذاره یاد همی غریبی بمرم بره و نیچی گم نداره. یاره که خواهین میگه وطن فروشو میگه. محمد اقبال 24 ساعت خواب نیست برای شما گم میزنه، برای شما آب دیده میکنه. میبخشه قسلی قند شدت محمد اقبال شب و روز خواب نیست. محمد اقبال مجبور نیست. محمد اقبال درد ملت زودی خیلی مجبورش میکنه که در راه میره و خیلی گم میزنه. محمد اقبال نمیفره وطنش جای زادگاهش که خون نافش در همون در اختصاص هر روز جمعه بره سر قبرستان پدرش دعا کنه یا که دیگه مخالفا را. این مردم زور دارن، درد دارن. این همین دردی مردم، همین دردی ملت یا درد میکنن، میفهمن به ملت چی درد داره. یا بار هوشیار شه نره دعوا نکنه برای محمد اقبال خائنش بگه صورتاش در قضای روز دوشنبه مونه فوتبال کنه، نه که برای حقوق خود دعوا کنه. خاموش از پیر جوان کمپیر نمیدانم همه تو دهان تبان گفت نزن. تو که یک دهان بندی و زبان بندی و چشم بوشی و گوشکاری نمیدازیم. تو که دوامات میکنه قتل عام. هر سال زیاده از 15-20 جوانی ما را از بین میبرن. بگنو یک معلمی بیچاره چیکار نکرد یا چپاتی روی یا طلبه زده طلبه بهشید است. تمام رسانه ها تو خسته ولدزینه ها زیدی معلم داد و فیغان داره، معلم حق داره. در چرا نمیخواد زیدی وزارت کارهای داخلی ها امنیت شکایت کنه که جوان را میکشن؟ برای هم معلم ها ورده تجاوز میگه بکشه معلمی بیچاره را که استاد حق داره. ما با همون شطه و با همون لطی استادا ما کلام شدیم، همیده عقل انسانی گرفتیم. همین میگم داملا همین قگفت خدای تعالی کنه که یاران استنابود کنه. برادر عبدالله شامدی من با اجازت تو میرم بیرون. سلامت باشی. بارک الله فیک. با گفتی گپا برادر عبدالله صحبت کن، من خارج میشم در موضوع همین. بله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران عزیز، البته این حادثه که در تاجیکستان رخ داد، این حادثه البته غم انگیز است. وقتی که یک فرزند این ملت، یک فرزندی که گویم که به یک جا سین سالش رسیده است، از جانب 4 احمق، 4 نادان دشمن این ملت، دشمن این وطن، دشمن دین کشته می شود و بعدین باز میبرند به خاندانش میدهند که گویا که یک سگ، یک گویا که حیوان کشته باشند. میبرند میدهند با میگویند که در دوشنبه در پیش رئیس جمهور مهمانهای عالی قدر بود، ما نخواستیم که یگان مشکلات ایجاد شود. از برای همین سبب شد که ما این مرده را چیکار کردیم، چند روز در همون سردخانه نگاه داشتیم، بعد این آوردیم به شما سپردیم. باز در نوار دیده میشد که حتی به همون نزدیکانش اجازت نمیدهند که چیکار کنن، نوار گیرن. حتی که اجازت نمیدهند که آخرین بار برادرشون، فرزندشون، گویم که دادرشون یک بار آخرین بار از نزدیک بینن، آغوش کنن. باید که این کار را نکن، نوار نگیر. برای چی نوار نمیگیرد؟ برای چی شما نفرهایی که امروز در حاکمیت هستید، من میگم که این امروز 4 همون نفری که امروز امنیتی است یا که از وزارت کارهای داخلی است که هستند، اونها البته همین عمل اجرا کننده این عمل هستند، لیکن قاتل اساسی این رحمانوف است، قاتل اساسی سید مومن یتیموف است، قاتل اساسی رمضان رحیم زاده است، قاتل اساسی حبیب الله واحد زاده است، گنرال پروکورور. قاتل اساسی این مظفر اشوریان است، ریاست عدلیه. قاتل اساسی این شیر محمد شاهیان است، رئیس سود عالی. اینها هستند که وزیرها، این هست که حاکم دولت.
میبرد یک جوان میکشد. خوب اگر که گویم که تصادفاً این یکم بار حالت شد که گویم که کمتر فشار سختتر کردن بالای این جوان و این جوان مرد. لیکن ما میبینیم که در طول 10 سال آخر صدها جوانهای این ملت کشتن با هر خیل بهانه. بیایید نظر میکنیم کمتر من جمع کردم سال 2015 در وحدت یک جوانی که عمر باباجانوف گفتگی جوان 23 ساله در سنت پتربورگ تحصیل میکرد. وقتی که همون کانیکول آغاز میشود به تاجیکستان میرود. او را برای ریشش میگیرند در وحدت میبرند میکشند و والدانش میگردانند چی مردش رو میدهند. جوانی که رنگ همین سید اعظم چخیلی که از آلمان به تاجیکستان رفت میخواست که همون گویم که حجتهایش رو طبق قانون آلمان همش رو ترتیب دهد و بعد پیش عائله‌اش برگردد. میرود در تاجیکستان از جانب 4 احمد 4 قاتل کشته میشود. انا این جسدی جوانی که 23 ساله بود دانشگاهی چی را میخوند؟ سنت پتربورگ مسکو را میخوند. از برای همین ریشش بردن کشتن. کی جواب داد؟ چند کس زندان شد؟ چند قدر این مردم این ملت برآمد از همین جوان چکار کرد؟ حمایت کرد. کی چند قدر این مردم طلب کرد که همون نفرهای قاتل چکار کنن؟ زندان شوند. پروکورور گنرالی، سود، امنیت و وزارت و دیگرها گرفتن همونها را زندان کردن. به مردم نشان دادن که اینها بودن قاتل ها. کردن این عمل ها را؟ نه، ندیدیم. بعد سال 2018 بونت زندان خوجند 50 کس را کشتند. کی جواب داد؟ باز هیچ کس جواب دادگی نیست. گویا که مردم تاجیکستان این انسان نیستند. اینها گویا که یک سگ بچه هستند. کدام احمق خواهد، کدام بیشرف خواهد چکار میکند؟ میکشد. باز آزادانه میرود از کفای چی؟ کیف و عیش و عشرت. 50 کس در زندان خوجند کشته شد. لیکن ما ندیدیم که پدران، برادران، خواهران، خویش و اولادهای اونها برآمده چیکار کرده باشند؟ طلب کرده باشند که از حکومت وقتی که سود حکم برآورد گفت که انا این سال 10 سال است، 5 سال است یا که 15 سال است چه از آزادی محروم کرده شد. نه اینکه حکم سود برای قتل نبود که این جوان ها 50 کس چی به حکم قتل به مراتاری حکم کرده شد. این گونه نبود. لیکن با بهانه بوند 50 جوان نابود کردن. بعد سال 2019 بوند زندان وحدت 32 کس را کشتن. 32 جوانی فرزند این ملت را کشتن. امروز بعضیا گفتنش ممکن است که اگر که وقتی که سخنهای ما را میشنود گفتنش ممکن است که اونها زندانی بودن که اونها گناه کردن که نه. انا همون جوانهایی که در زندان تاجیکستان هست 99% من میگم که بیگناه هست. مانند همین عمر باباجانوف، مانند همین که سید اعظم رحمانوف بیگناه بردن زدن، تهمت کردن، بعد زندان کردن. با سال 2019 از خوجند چی به دوشنبه وقتی که زندانی ها را انتقال میدادن گفتند که خلیبی چی همون پفنک کردگی خلیب خوردن و از همون زهرالو شدن مردن. چند کس زندان شد. چند وظیفه‌دار از کفای این جوان ها را کشتنش زندان شد. در کجا زندان شد؟ پروکورور گنرالی تحقیقات گذراند، به مردم برآورد نشان داد که این حادثه کیا گناهکار بودند. در بونت زندان خوجند
در بوت زندان وحدت، انتقال زندانیان از خوجند به دوشنبه، در کل جمع 100 جوان این چیکار میکند؟ از طرف این رژیم کشته می شود. بعدی سال 2021 مهریدین گدازاده یک جوان 31 ساله باز در وحدت. بسیاری های شما میدانید که همون سالها گفتن که چیکار کرده است این جوان، گویا که از چندم طبقه آشنانه خودش را پرتافته است از وزارت کارهای داخلی وحدت و بعدین مرده است. این جوان تهمت میکنن با دزدی، میبرن میزنن شکنجه میکنن، وقتی که میمرد از چی؟ از آینه میپرتاین پایان و میگوید که چیکار کرد این جوان؟ میخواست که از چی؟ از وزارت کارهای داخلی گریزد و عاقبت از همون بالا بلندی افتاد و مرد. باز مردم چیکار کرد؟ چشم پوشید به این معما. یک جوانی که زن داشت، فرزند داشت، سال 2021-22 پامیر روشن 50 جوان کشته شد، صدها زندان شدن، حتی که حکم‌های ابد گرفتن. حالا اینکه پروکورور جنرالی، سود، وزارت عدلیه و امنیت و کارهای داخلی چیکار میکرد؟ رحمانوف را دستگیر میکرد، رحمانوف را زندان میکرد. برای چی؟ برای آنکه امروزه ظلمی که هست بالای مردم سببگارش سیاست نادرست این رحمانوف است. برای کرسی شده چیکار میکند؟ هزارها فرزند این ملت چیکار میکند؟ به قتل میرساند. لیکن ما میبینیم که این وزارت ها در خدمت رحمانوف هستند. با رحمانوف این مردم، فرزندان این مردم هم میکشند، باز میگویند که خودکشی کرد. جوانی که نیت داشت، نقشه داشت که به آلمان برگردد، به آلمان رود پیش عائله‌اش، با میخواست که به توی از یکی رفیقانش رود، چگونه خودکشی میکند؟ او جوان نیت خودکشی نداشت. اگر که نیت خودکشی میکرد چی لازم بود به تاجیکستان رفته در چی؟ تخانه وزارت امنیت یا که در فرودگاه خودش را کشد؟ چی لازم بود؟ میتوانست که همین عمل را، خودکشی را در آلمان انجام دهد. لیکن باز میبینید که چی است؟ حکومت چیکار میکند؟ میگوید که این جوان آمد و خودکشی کرد. باز سوال هایی هست که پای او جوان را کی شکست و چگونه شکسته شد پای او جوان؟ برای چی همون کفن را که شده نزدیکانش ندیدن؟ جسد او جوان در کدام حالت بود؟ برای چی اجازت ندادید؟ باز سال 2023 هم عبدالقهار رازیقوف شهروند تاجیکستان از کلاب میبرند چیکار میکنن؟ در وزارت کارهای داخلی میزنن، میکشن. چند کس زندان شد، چند کس از وظیفه گرفته شد. مردم دیگر منطقه ها، نه اینکه فقط کلاب، همون وقت چند نفرهایی که از خویش و تبار و یار و رفیقش چیکار کردند؟ به خیابان های کلاب بر اومدن. دیگر مردم تاجیکستان چی است؟ همه مردن. مگر این مشکلاتی جامعه، مشکلات مردم، ظلم، عذاب، این مشکلات شما مگر نمیبینید؟ سیدزاده رحمانوف باز جوانی 29 ساله، حمید باز چیک شد؟ باز در همون وزارت امنیت کشته شد. نگاه کنید که بعدین ما میگویم که با ما روس ها معامله خوب نمیکنن.
ما رو میزنن، ما رو میکشن. وقتی که ما قدر و قیمت در تاجیکستان نداریم، چگونه ما را در دیگه بیرون از تاجیکستان حرمت کنند؟ کی حرمت میکند؟ انسان بیشرف، بی ناموس، نه قدر و قیمت، نه ارزش، وقتی که هیچی ندارد ما در داخل تاجیکستان، چگونه ما را روس‌ها چیکار کند؟ عزت حرمت کند. خیلی که بر رسانه ها همه جا پهن شد، یک جوان میرود، جوانی تاجیک، یک موسفید روس می آید میگوید که خانه را تو چگونه ساختی؟ برای چی؟ به خانه همسایت، خانه تو نزدیک است. باز می آید میگوید که تو باریش هستی، تو وهابی هستی. در تاجیکستان ریش ممنون است. اگر که در تاجیکستان می بردی تو را میبرن زندان میکردن میگوید. دیدید این سیاست نابکار، این سیاست نادرست. دشمنان دین چگونه عمل کردند که امروز ما را حتی که بیرون از تاجیکستان در اون دولت هایی که ریش اجازت است یگان معمایی نیست، می بیایم یک نفرهایی که گویم که به یگان همون وزارت کارهای داخلی همونجا یگان علاقه ندارد، می بیاید می استیاند تاجیکه، چیکار میکند؟ میگوید که تو ریش ماندی، باید که نمی ماندی، در وطنت نمی مانی، باید که در کشوری ما هم اجازت است لیکن به تو تاجیک اجازت نیست. میفهمید؟ زنهای ما پای زیر پای روس‌های ملتگرا میشود، کشته میشوند، لیکن ما چی؟ باز عزت نداریم، باز آبرو نداریم. یگان کس از خفای این زنها چیکار نمیکند؟ دفاع هم نمیکند. مانند همین زنی که جمیله نورزاد 30 ساله به خانهش به کار تکلیف میکند، میخواهد که زنا کند او زن که راضی نمیشود چیکار میکند؟ با اتیارکه میزند، میکشد او زنه. این احوال ما است. برای چی این گونه معامله میکنند بیرون از دولت با ما؟ برای چی ما رو همچون یک انسان معامله درست نیست؟ فرقی نمی کند در قزاقستان باشد، در روسیه باشد، در دیگر کشورها باشد. سببش انا این رژیم است، انا این نظام است که ما را چیکار میکند؟ به یک انسانهای بیشرف، بیناموس تبدیل داد. وقتی که ما جواب داده نمیتوانیم به این نظام، به این رژیم، البته که انسانی که در باز میگم که در دولت شرف که نداریم، بیرون از دولت ما را هیچ کس حرمت نمی کند. وقتی که ما اگر که جواب داده میتوانستیم به این رژیم، یگان احمق بیرون از تاجیکستان چیکار نمیکرد؟ یک نه که یک مرد، یک زن، حتی که سوی یک طفلی فرزند تاجیکستان با نگاهی بد نگاه نمیکرد. باز می بیاین لگنبرداران تعریف میکنن خوب است، خوب است. چی خوب است؟ چی خوب است؟ سببش چی بود این جوان کشتند؟ چند کس دستگیر کردن برای کشتار این جوان؟ یک پوتین خبیث بدبختی که هزارها جوانان تاجیک کشت در روسیه در طور 25 سال حاکمیتش، به تاجیکستان می رود، پیش و جوان تاجیک قربانی می کنند. پیش وی برای رفتن پوتین جوان تاجیک قربان می کنند. اول مسجدها را می بندند که مردم نماز جمعه نرود، نماز 5 وقته نرود، بعد این جوان تاجیک چیکار می کنند؟ دستگیر می کنند و قربان می کنند. این است ما، این است مسلمانی ما، این است به سینه زدن ما. از برای همین برادرها یک بار فکر کنید. نفرهایی که در مقامات هستند، نفرهایی که انسان عادی در کلخاز و در سوخاز و در تجارت کار میکنن، یک بار فکر کنید که
دولت به کدام سمت رفته ایستاده است؟ این سیاست به کدام سمت رفته ایستاده است؟ خود رحمان فی خبیث یک بار سرت را به بالش مان فکر کن. یتیم فی احمق یک بار فکر کن چند قدر جوان نابود کردی برای ریش. امروز بیرون از دولت های گویم که بیرون از دولت تاجیکستان در دولت های اروپا انسان های غیر دین نصرانی و اتئیست تا گویم که بالای سینه شون ریش دارند. میفهمید؟ یگان معمایی نیست. زنها در همینجا زنهای مسلمه که از دیگر دولت‌های اسلامی آمدن و زنهایی که از همین گویم که قوم است نجات هست اسلام قبول کردن با حجاب و با نقاب است، یگان که سوی اونها نگاه نمی کند، یگان پلیس اونها را دستگیر نمی کند. چین دولت است؟ شما چی می خواهید؟ یک بار فکر کنید. فردا این یک روز این ظلم تمام می شود. آن روز دیلتان از همون قفس سینه‌تان این مردم میکند میگیرد. باور کنید. در یگان شک نیست. باور کنید. این قدر ظلمی که هست بیرون از تاجیکستان یک بار نگاه کن چند قدر ظلم در روسیه است بالای این مردم. همین بس نه با بیچاره تاجیک می رود کمتر گویم که نفسی تازه گیرد در تاجیکستان برای که گویم که دو دست پیش بالای سینه مانده خوش آمدید گفته برای پیشواز گرفتن این مقامات ها میبرن میکشن فرزندان این ملت. یک بار همت فکر کن فرقی نمی کند در کدام وظیفه هستی. 4 روز کارت 4 روز است. به الله قسم 4 روز است. فردا با میگیرن چیکار میکنن؟ یا زندان میکنن یا با پاره دستگیر میکنن، با یک بهانه میکنن میبرن 15 سال 20 سال زندان میکنن، یا که میگیری میری روسیه باز مهاجر هستی. از برای همین این ظلم بس است. ای برادرای مسلمان، یک بار بیدار شوید، یک بار دفاع کنید. بله 10 نفر 20 نفر 100 نفر دفاع کند برای حکومتی کی چیزی نیست. وقتی که 1 میلیون 2 میلیون 3 میلیون این مردم اگر که دفاع کند این حکومت کو خواهش مردم بجا می آورد. باور کنید پیشتان همون رحمانوف تعظیم میکند لازم شود. وقتی نو آمدنش گفته بود که من خدمتگار شما هستم، امروز چی شده است؟ همون خدمتگاری که آمده بود امروز به خواجه تبدیل یافته است، به شاه تبدیل یافته است. میفهمید؟ برای چی اون وقت میترسید که مردم چی قیام میکند؟ وقتی که شجاعت این مردمه، مردی مردمه، ناموس مردمه چیکار کرد؟ از دست مردم گرفت. امروز نه ترسی نیست. 100%. سلامت از برای همین همه را میگم که برادرو بی‌طرف نباشید. این برادری که مرد و دیگر برادرهایی که مردن اونها برادران ما هستند. نفرهایی که در وزارت ها کار میکنن امروز فرزند این ملت میمورد، فردا فرزند شما میمورد، فردا نبیره های شما میمورد. برای چی؟ برای آنکه نفرهایی که در وظیفه بودند در وقت شوروی امروز ما میبینیم که فرزندهای اونها نبیره های اونها در وظیفه نیستند. 100%. نفرهایی که دربری قدافی و دربری صدام حسین بودند، دربری بن علی بودند، امروز خویش و تبارهای اونها امروز مهاجر هستند. از برای همین من به همه شما فرقی نمی کند کی در کدام وظیفه کار میکند. به شهروندان عادی تاجیکستان و فرزنداتون چیکار کنید؟ تعلیم دهید، دعوت کنید که بالای این مردمی مظلوم ظلم نکنند. هر چقدر تونن کمک کنن این مردم چی کنن؟ دستگیری کنن. صدها هزارها امروز طالب علم ما در زندان تاجیکستان است. ما چند نفری که در رسانه ها شدگی برآمدگی هست خبرها از اونها آگاه هستیم. محمد اقبال
بله 100%. لیکن صدها جوان ها چی شده است؟ زندان شدگی هستند، کشته شدگی هستند، ما بیخبر هستیم. برای چی؟ برای که پدر و مادرشان خب میکنند، رسانوی نمیشود. و حتی که همین جوان بعد کشتن از یک خاله بچه خاله محمد بردیان چیکار کردن؟ اذیت دادن. ما نمیدونیم که با چند کسه 14 کس بردگیان. انا 14 کس که با همین سید اعظم ارتباط داشت، همه اونها یعنی که زیر نظارت هستن. انا برای همون خما گفته استیم 14 نفر به عالم متأخره که امنیت برای ما رسید. هر چی که میگم بچه امنیت همون آدم کشتگی را میگه اتنیکنا، اینه میگه پا میگن، یعنی میگم شون که مردکش همون آدم برای من بزدنش میگه ای در جایی که ما هستیم در اوجا شکنجه شدگی نیست. یعنی ما دوستوب نداریم. میگم نه، یک چیز است که همین کلا مقامات میدوند. همون هر نفری که همین در مقامات کار میکند در همون روز، در همون شب، در همون ساعت همون نامهاشون ثبت میشود، ارشیو میرود. نه ارشیو میرود. بعد اینکه در بعضی جاها وقتی که بوند میشود، دولت پیروارات میشود، میبینیم که ارشیو هم میسوزونند. همین خیلی درسته. لیکن روز نمیشود ارشیو سوزونان همون نفرهایی که درگیر اطراف همین ها هست، همین نفرها را میگه که فلانی را کشته بود، فلانی را کشته بود. برای چی؟ برای که هر نفری که شهروند تاجیکستان میدوند که کی در همون شهرش، در همون قشلاقش، کی در وزارت عدلیه کار میکند، کی در سود کار میکند، کی در پروکراتور کار میکند، کی در مثالی گویم که در امنیت و در دیگر جاها کار میکند. این آیات دیگه در پیشت یعنی اشتگی همون هم تری کرو کردگی منظور دولتی که همی برادر عمران بود، ولی سوختن ارشیو ای کارا یگان فایدهشون نمیکنه اینا را. اینا بله از برای همین من میگم که روز میشود همه جواب میگوید، از جواب روی گریز نیست. جواب میگن. سلامت باشی برادر عبدالله. سلامت باشی، سربلند باشی. سلام علیکم رحمت الله. سلام علیکم. علیکم سلام ورحمت الله. ولی برادر عمران خوب ان شاء الله. بله خب که ما امر نفی را دادیم دیگه، یعنی که دست شکستن ملیسه حجابگیر. این اولین یعنی امر نفیر، انفروا خفافا و ثقالا. امر نفیر برای ملت داده شد. که شما مردم امر میکنید که بخیزن، امر نفیر برای ملت داده شد. هر ملیسه ریشگیر حجابگیر دستش شکسته شود باید. تمام دیگه بدونی یگان مدخل یعنی که مجاملات یگان چیز نه. دستی ملیسه، دستش امنیتی که میزند شکسته شود. چی کاری که ملت بر علیه اونها میکنن کاملا اجازت است. امر نفیر تمام دیگه. این یگان مدخل کی فرمانی انقلاب، این انقلاب آغازش همین است. همین دستی ملیسه یعنی که ریشگیر حجابگیر مسجد میرفتگیر میزدگی، این همین ملای دیده که زید یگون چیز گپ زد خب یا شپلاقش بزا پدن علتا. یعنی امر نفیرن تمام دیگه. ما تو امروزه دکتر رحمانوف نکش ظلم نکه، آره امروز دیگه امر نفیره. ملت باید بفهمه. هر جوان میگفته کی شما با برای اینا ما امر نفیر ما ندادیم دیگه کوکنیم همین قایم امر ندادیم که ملیسه امنیتی که مردم ظلم میکنه عذاب میکنه اوچاسکوی قبل یگان گپ بودم داره کنش دیش تا بزا پدن علتا تو اینکه دیگه باس کنن. اینا بیا دیگه ما دیگه از این روز به پس دیگه تمام دیگه رحم صلح بر رحمانوف نیست. بالا برادر عمران یگان گپ گفتنی باشه بفرمایید. یک سه سوال داشتم، خواستم فکر و نظر شما فهمم در همین موضوع. بله بفرمایید. همین من بسیار مردم رو سوال دادم که سوال جواب قانع کننده نگرفتم. همین طلبی خاصی کی هست که با سری ملت فشار میبرن و با کشتار هم دست میزنن؟ همین کی میخواد؟ با مسئله کی هست؟ همین پرزیدنت میخواد از امنیت همین طلب میکنن یا امنیت خود سرانه هم کار میکنند؟ همین رو من نفهمیدم. همین فکر شما خواستم فکر نظر شما بفهمم. در قضیه این کارهایی که میشود البته رحمانوف نمیخواهد که این کارها یعنی که بشوند. ایرا ما اگر بگیم که رحمانوف میخواهد که همینطوری کارو شوه این گپ دروغ است. یعنی منظور که رحمانوف نمیخواد، رحمانوف میخواد پتیخه یعنی که ترسونن زندان کنن همین کارو بشوه تا اینکه دیگران را بترسونن. ولی امر کشتن یعنی که از جانب رحمانوف نیست. ولی اینا چخله میزنن که میمبره یا اینکه شکنجه میکنن بیشتر معلومات بگیرن که میمبره.
ولی گناهگار کی میشود؟ ایش رحمانوف مقامات رحمانوف است دیگه. یعنی که این جنایت در یعنی که همون یعنی که حکومت شدگی است دیگه. مقامات امنیتی کمیته دولتی امنیتی ملی اسیاتی و مخوف یعنی که در اداره همون شدگی این کار به خاطر ریش این باید حکم ما قتل است واسه در تاجیکستان باید که برای ریش یعنی که کار بکنن. بله اگر فکر شما این باشد که خب رحمانوف نمیخواد که کار شد، خود در این مسئله با کمی برمیگردم بعد سوال دیوم. سوال دیوم این که اگر امنیت به این کار دست نزند، شما پیش اینم ذکر کردید که در طول امنیت هستن آدمایی که وطن دوستار هستن. من در همین هستم که در همین فکری هستن در بین اونها آدمایی که فعلا وطن رو دوست می‌دارن در اصل و میخوان سربلندی ملت و دیگر رو. چرا همونها پیشگیری این جنایت رو نمیکنن؟ اما آدمایی که هستن اونا نمیتونن این کارو کرده. یعنی من یک شکلت بفهمونم تو اینکه شکل امنیت توشتن بفهمی. وظیفه رحمانوف دزدی، غارت، پول و مال، کلان و اون کارهایی که تجارت‌های انجام میده، او نیاز به این پولی که از مردم میگیرن که 100,000 میگیره امنیتی را میتی 50 ای به این پول رحمانوف نیاز نداره. اویله رحمانوف نیاز به این پول نداره. فهمیدی؟ امیر بفهمم. مقامات امنیتی را تو امروز من میگفتم فقط مسئله 307 یعنی که مثلا اینا لایک موندن آیسبرگ بانک یک از 50 سوم که از 100,000 شا میگیرن، اینا همش کرموش که ملسه ها هم. ملسه برای وظیفه خریدن 50,000 متر 30,000 متر اوچاسکاویش دن 10,000 متر منطقه یعنی که بز مردم بیشتر باشن غلام کردگی باشن 15,000 متر برای اینکه وظیفه را بگیره. انا که به خاطر همون پول شب رو وردن باید چیکار کنه؟ ای ابلا و پول جمع کنه از مثلا مردم با 307 بزنه تهمت کنه. یعنی اینو برای چی است؟ برای هم تو 50,000 من بته بعد از مردم پول تا بکن بگی. فهمیدی؟ یعنی این فرمانی یعنی وزارت خودش است. از مثلا رمضان فرمان اشکال میتیم مثلا تو برای من 20,000 بته بعد رئیس مثلا رئیس ملیسه یک ولایت میشه 500,000 بته تو ظلم در اونجا بیشتره پول زیادتر دولیا زیادتر میقاپی همه کارو یعنی برای وظیفه را گرفتن. انا این کارها یعنی که برای حمایت رژیمن. ملیسه را رحمانوف پول نداره بتیه، امنیت پول نداره بتیه. فهمیدیسته؟ با خاطر اگر او رشوه گیرن یا اونجا با پول با مصرف این فهمو هست، ولی وقتی که یک برادر فرزند این ملت بکشن این وجه این از رامکه بیرون میبرد، از حدود بیرون میبرد. این کار را باید مسئولین کلان به دست گیرن، گفتگو کنن که مثلا چرا این کار شد. مثلا در بین امنیت اگر یک آدمی منصبدار اگر وجدان داشته باشه، یک وطن خطر اگر دوست داشته باشد، باید با خودش سوال داده بود که همین کارو کی کرد. اقل شی گفتی عربو پیشگیری کنه همین کارو، مثلا که در آینده نشود. اگر چرا همین کارو نمیکنن؟ انا که ایگه پفتیسم من هدف از اول برای فهموندن خودت بود. یعنی که رحمانوف در این پلوی که ای مهاجران میگیرن کار ندارد. اینا بفهم اول اینا که فهمیدی بعد دوامش هم میفهمی. یعنی آغاز بدایت من طرف فهمونده هستم. یعنی از کجاش سر میشود. یعنی ملیسه و امنیت در مسئله که از مردم پول میگیرن این پول به رحمانوف نمیرسه گفتنیه. این پول به اولیه رحمانوف نمیرسه. این پول کرموشکای خودشون هست. یعنی برای خودشون هست و رحمانوف برای اینها آزادی داده است که من حمایت کنید، مردم ظلم کنید، پول بکنه بگیره. فهمیدی؟ ولی در رفت این ظلم ها ممبر یگان کس انا طریقه پس و اون افرادی که در امنیت هستن از دست اونو هیچ نمیآید. از دست اون افرادی که خودت میگوی وطن دوست هستن اونا میتونه که مثلا با ایتا میفهمون تو بفهمی رئیس امنیت خودت درست تو رئیس امنیت ناحیه مثلا اینا شامنصور همون جایی که جنایت شد درست شما رئیس امنیت من معاونت فهمو انا 4 نفر که همجا بچه‌ها اشتگی هستن اینا بچه‌هایی که برای ما تو چیکار میکنن پول میارن انا اینا میروان میقپن میگه زنگ میزنه با معاون تا من معاونتون تو رئیس امنیتی زنگ میزنه با من که ما یک نفر قبلیم ریش دوره ما فهمیدیم که همین پول دوره کاروش هم طریق قطعی میزنیم پولش میکنیم من میگم قبل نیست شما نتکنی پول شب کنه بگیری تو نمیفهمی ای کار برای چی بخاطر که من باید کارا پراتیور کنم بعد با پیش تو بیام پول برام ترابطیم و اینا میبرن یا بار نه ما را هزارها بار اینا پول دادگن این 4 نفره که در تای دستی ما کار میکنن درست منویتیان ترمیتیان درست انا اکنون این دفعه میبرن میزنن که یکی ممبره
کارتی خانه میمونه و اون نفرایی که وطن دوست هستن پریچوم دیز اون با امنیتی های وطن دوست اونا یعنی کار کردن نمیتونن. این دل اصلو چی است؟ ما نمیتونیم گفته که رحمانوف امر کرده که بکشنی را، ما تهمت نمیتونیم کرده هیچ کسا. رحمانوف این فرمان قتل دادگی نیست، این فرمان در دست امنیت است که پریویلگی مخصوص دادگی است برای امنیت که شما عزیز ما را حفظ کنید، شما تخمینه جان حفظ کنید، شما آزاده جان حفظ کنید. بعد برای حفظ کردن آزاده جان چیکار کنم؟ باید ما پول بتیم، باید تو حمایت کنن. ما پول نمیتیم، پولی تو از مردم، تو مردم از ظلم کو پول بگی، ولی وظیفه تو حمایت کردن. انه که من که رحمانوف هستم برای اینکه دختر بچه ما حفظ کنم، امنیت پریویلگی دادگیم تو اینکه او پارلمان چی بیشتر تو مردم از ظلم کنن و من دزدیوم از شکل‌های دیگر میکنم و امنیتی وطن دوست چگونه دیگه او یک نفر از چی خلاص کنه. این معلومات جدید دارم. 40 ساله بچه نامشم گرفتم، یعنی که ظلم در ظلم خوش نبوده است، به شکل میکشنش میرن در خونه میتینش میگن که بچه تو مرد تمام خود عرق خورد خود پرام، ولی نگاه نکنیش، حق نداره که یگان جوشا ببینه. ما شوشتیمش کفنش کردیم برای گروش کنیم. نگاه کن، یعنی امنیتی را کشتن روزی سه شنبه، امروز چند شنبه جمعه، سه شنبه کشتنش بردن دادن، همون روزی که کراچی شد بعد همون حادثه اینه یا امنیتی را کشتن یا بچه امنیتی یگان ظلم نمیکرده است. چند ماه برای پنسیاش مونده بود، چون امنیتی ها 25 سال کار میکنن باید پنسیا بروین، یعنی قبل از همون که جنایت میدونه و کار میکنه باید او را عبرت کنن. فهمیدی است؟ انا این شکل است. یعنی به همون خاطر ما نمیتونیم امنیتی وطن دوست متهم کنیم، یعنی که بگیم شما چرا این کار کردن نمیتونسته که پیش این راه بگیره، چون که اونها نمیتونن این کار کردن. مردم وقتی خست انا او بعد میتونه کمک کنه. مردم وقتی که کار کرد انا او امنیتی داخل بعد معلومات لازمه را میرسونه. اینا مثلا عمران 5 نفر کشتگی بود، ما میفهمیم تو کشته، این بعد میشوه این کار بعد از اینطور باشه. محمد خود خیلی فهمیدم که خب یا منصبشون قبلا نیست که زورشون نمیرسد یا یکون خطر دیگری دارن که با اونها خط رساندنی که یک هموطن باور کنید این پولایی که هست و این چیزی که هست بالاتر میرسد و وقتی که با این کاری امنیتی میدن و وعده میتن که ما وطن و ملت حمایت میکنیم و از همه چیز قیمتر این باشد. خب معلش این میگذاریم، لیکن وقتی که میگه که پرزیدنت میگه که این حمایت کن او در این چیزا چه گفتم با مسئله اون نیست، لیکن به شکل اون میگه که اینا حمایت شود، همون کرسی که حمایت شود. و در این بعد میگه من گفتنی که اگر اینطوری باشد آنها زنگ بانک خطر رو زیر کنن که زیرا که این کاری که امنیت کرده است با خطری نظام حکومت میشه. چه که همین دستور ما دیدیم که همه امنیتی‌ها میگفتن زندانی میکردن، هیچ کی کاردار نمیشد، پرزیدنت کاردار نمیشد، گرفتن دیومش زندانی کردن، سیمش زندانی کردن، با یک جوان گرفتن شکنجه دادن، این جوان از شکنجه اینها مرد، بعد مردم خستن. لیکن از دست هم 4 تا امنیتی مردم خستن. کی ضرر دید؟ پرزیدنت ضرر دید، اویلش ضرر دید. بعد که مردم خستن بعد نمیگن که فقط 4 تا امنیتی بود، همش چپا کردن. خاصتا پرزیدنت اویلش کتی برای همین آنها باید زنگ خطر زنن که بانگ خطر زنن که این با ضرر اونها تمام میشه. وقتی که مردم خستن من عرض واقعا گفت که مثال گفت که چی میشه عاقبتش. برای همین این با مصلحتی ممکن امنیتی یک همون آدمی که خونی ملت میخورد و یک خائن ملت است، یک خونی جوانان خورده و راحت میبرد زیرا که بعد میبیند این ملت توچکا اون ممکن یک چمدانش گیرد گریخته رو، لیکن ما میبینیم که همون پرزیدنت اویلش کتی دولت خراب میشه. بله همین نمیشه که بهتر همه خیلی هست، همه خیلی هست. باید این همون سردارو مسئله با این چیزا باید دونن که عاقبت خوب ندارد. تا که این جوانو میبرد و این مردم صبر میکنن، این یعنی عاقبت یعنی در گوشه که نگاه کنید همین واقع شد عاقبت خوب ندارد. پس همین خیلی است 100%. یعنی یگان شک نیست. یعنی مثلا مثال برای زوان گرفتن تو ملکه کاری نداره، باید تو پول بودی 5000 10000 زوانت میتین. برای چی؟ به خاطر که یعنی همین افرادی که اذا انتصبت
یعنی که وقتی منصوب گشت یک نفر غیر اهلش فانتظر الساعه رسول اکرم میگه وقتی یک نفر غیر اهلی ساحش باشه وقتی یک نفر که غیر همون یعنی که ملکه کار میکردگیش یعنی که جوشته شد یعنی که منصوب گشت به یک وظیفه که غیر اهلش است پس قیامت انتظار باشید یعنی همین است این معلوم است که به ضرر رژیم رحمانوف است رحمانوف اگر با پوتین صحبت کنه یک مثال عادی میگم همین تو فرزند داری شما 4 تا بچه داری تو میرای با احمد شهر گپ میزنی با وزیر داخله گپ میزنی با فلان ولی 2 بچه تو میبرن جنایت میکنن آیا سری تر همونا خم میکنن یا نمیکنن سوال داخله نه با جنایت کردن با جنایت کردن سری تر خم میکنن یعنی تو شرمنده میشه که تو بچه تا نتونستی تربیت کرده اگر چندی او خودش باید جواب بگه امنیتی باید جواب بگه ولی اون یعنی که رحمانوف در اینجا ضرری وزمین میبینه مگر که باید تشکیلی کند این کارا نمیکنه برای چی برای که او پلنما چی حمایتی یعنی اویلش داده است یا اونا داده است یتیموف یکی از دشمنترین افرادی که با این دین با این ملت یعنی که دشمنی داره همین ملا را ریشه یعنی که بسیار بد میدیده است آشکارا حقارت میکنه آشکارا یگان نمود خیلی یعنی که تری رحم نیست در امنیت اگر تو نماز بخونی اگر تو روزه بگیری در کار قبولت نمیکنه یعنی که باید در امنیت کاملا شخصی که دین نداشته باشی با این دین اگر فرمان بتین که تو یعنی که برای ملا را پدر تا زندان که تو باید برای زندان کنی یعنی تو باید صادق باشی با انا همون چیزی که در یتیموف میخواه همین است که پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتن که خداوند گفت که اینا توی این کار نمیکنن اینا خدای بد میبینن دین انسان دین الله رو بد بینیدن برای هم کتی دشمنی میکنن کسانی که نماز بد میبینن وقتی که من نماز میخونم نماز بد میبینن این اشاره میکنه که او خدای بد میبینن خدا رو دوست ندارن درست ان شاء الله امین خیلی خوشحالم با شما صحبت دارم بارک الله سلام علیکم السلام و رحمت الله بله واقعا هم درست است بچه‌ای که در امنیت مسئله اون نفری که دستورش نشون داد من 1000 سوم وعده کردم من در گپم هستم الله شاهد است 1000 یورو من خودم نمیخرم یگان چیز با همون آدمی که همین یعنی که نفری که دستورش نشون داد همین قپیدگی 1000 یورو میگیری اگر نگرفتی یعنی که من مسئول من ایمان دارم و گارانتیت میتونم که همون 1000 یورو را تو میگیری این مسئولی یعنی که دگپی من خودم هستم هیچ کس یعنی که من نمیتونه که ایگپم میتونی قپیده که من گفتم 1000 یورو میگیری شخصی که همون نفری که ایرا قپیده گرفت بود تمام او 1000 یورو نام نسب یعنی که شخصی که همین کار کرد 1000 یورو میگیری شخصی که زدگی یا کشتگیش $10,000 میگیری ندادگی هر چیزی که میگه بگه یعنی که اونم من نه ایدهانش میگه من نگفتم میگه همون برادر گفت که من $10,000 میتیم شخصی که انا قاتل پیدا کنه این یک نفر چند نفر فرق نداره با ما اگر چند نفر باشن زدگی باشن عمومی میگم که خیلی با بچه چند کس دستن منظور که زدگی و اگه سو میگه خوش کده شیر بشر اب تیم ده یعنی که معلومات اب تیه یا اگه گفته که پا ره ندارن دیگه انا خیل یعنی اینا را همشه آشکار میکنیم حبیب الله وحیدزاده باید که حتما در مسئله این قضیه باید یعنی که رسیدگیش بکنه حبیب الله تو اخیرا یعنی که پروکورور گنرالی رژیم رحمانوفی در تاریخ نام تو میمونه بعضی کارهایی که مهم هستن برای این ملت انجام بدی حبیب الله وحیدزاده تو پروکورور گنرالی تو باید این قضیه رسیدگی کنی تو اینکه همون امنیتی که کشتن باید آشکار شود تا آشکار نشود یک دقیقه ما آروم نمیشینیم فراموش نکنید شما که ما فراموش میکنیم که قضیه عمر میشورن قضیه کلوبی یعنی که عبدالقهار رازی خوف میشه تری نمیشه یعنی ما فقط گفتن میگیریم و ما این کارمون ادامه پیدا میکنه دستشکنی ملیسه و امنیتی در قبال این مردم ادامه پیدا میکنه اینا هیچ وقت شما فکر نکنه که این کار تمام شد و این کار دیگه یعنی که نه ما دیگه سکوت و اینکه خب یا اینکه خیلی صبر کنه خیلی که دعا کنیم ما دعا میکنیم کارمون میکنیم دعا میکنیم کارمون انجام میدیم با خاطر هیچ وقت در قضیه ما دیگه یعنی که ایستادگیمون کم نمیکنیم ایستادگیمون بیشتر میکنیم با خاطر باید که یعنی که جنایتکار و جوابگری کشیده شود دیگر هیچ راه شما نداره خب 719 نفر در نظرسنجی که گذاشتگیم رحمانوف و مقاماتش چیکار کنند که
با انقلاب میخیزی. من هر دقیقه آماده انقلابم، یعنی یگان کار دیگر رحمانوف همه کارش کردگی و 90% یعنی که آواز دادن از 721 نفر و 10% دیگه آواز داده است. آن روز با من رسید میخیزم. اگر تو وقت رحمانوف آمد در خانه من رسید یگان کارم کرد، بعد از وقت من میخیزم. تا رسیدن رحمانوف من یعنی که مقاماتش نمیخیزم، ایجام میستم انتظار میشم. ان شاء الله امیدوارم که این ملت میخیزه و نجات میتیه این افرادی که یعنی که به این کارها انجام میتین. 432 نفر لایک مونده است، 2400 نفر یعنی که نوارا تماشا دارن. در گذاشتن لایکاتون نترسه، اینمی حاضی شما خودتون نشون بدید همین 2000 بیشتره که تماشا داره، زیر 2400 نفر لایکاتون رو بگذارید تا اینکه سبب بیشتر شدنی مردمی که میتوانند دست یک امنیتی را قپیدت که در آسیایی، تو اینکه یا آدمی یک شهر بچه دیگه بفهمه، تو اینکه دختری تر، خواهری تر، برادری تر، بچه تر بتونه حمایت کرده. وقتی که دید که یگان کار کردن دختری تر، پس بدونه که من فرمانی زدنی شخصی که منه یعنی که خواهری منه، برادری منه، همسایه منه میقپه و ریش میتراشد، من هستم. به همون خاطر دیگه سکوت در مقابل ظلم امکان ندارد. 400 یعنی که 42 لایکاتون رو گذارید. 732 نفر در نظرسنجی شما مهم هست، فراموش نکنید، چون که این نظرسنجی ها در ترصد لازم هستند. نظراتون رو بگذارید، این مهم هست و در این کوتاهی نکنید. خب برادر محمد تقایب، سلام علیکم و رحمت الله. بله بفرمایید برادر. علیکم السلام و رحمت الله. بله شما خوب است برادر محمد؟ بفرمایید. موضوع درباره انقلاب اگر اشتباه نکنه، موضوع درباره کی رحمانوف چیکار کنه که همین مردم میخیزن، یعنی که زندان کرد، ترمه کرد، کشت، مردم برآورد، مهاجر کرد، همه بدبختی ها در رسوند. چیکار کنن که این مردم یعنی برای یه بار باید بخیزن، یعنی که چیکار کنن تا اینکه یعنی که رحمانوف چیکار میکنه که میخیزیم. بله رحمانوف هم کار کرد، اون کار نمونده کنه، تمام جنایت کرد به سر این مردم، تجاوز کرد، در بدر و خاک بسر کرد، از سر مادر و خواهرها رومالاشون گرفت، ریش برادرای تراشید. از نزدیکان این برادرایی که این توده منقید کشتن همدردی خود را میرسانم. برادرایی که از آلمان برگشته بود که اینا کشتن. سید اعظم، بله سید اعظم رحمانوف. سید اعظم، بله بله. او برادرایی که کسی نام و نسب همون قاتل یابد $10,000 جایزه اعلام کرده. این خوبه که من خیال میکنم اونا باید دیگر نفر جایزه اعلام کنن. سرقاتل این مردم رحمانوف است. پس چه به آنها کشتن؟ اگر رحمانوف گناهکار نباشد چه به از وظیفه آنها را آزاد نمیکند؟ برای چی نمیگیرد؟ برای چه اندوهگین نمیشود؟ سگ شوهری بینیکوش مرد اندوهگین میشود؟ چه به یک تاجیک جوانی که مهاجرت رفته پول روان کرد، یعنی اکونومیک تاجیکستان رو برداشت، برای چی وای همدردی نمیکند؟ پدر و مادر وای به اندوهگین نمیشود؟ باید انمی سرقاتل تاجیکستان جایزه اعلان کنند. $500,000 می، $600,000 می. باید ما اول اینا نیست کنیم. این که نیست شد دیگه تاجیکای آن کس نمیکشد. سرقاتل اساسی همین مادر به خطای مادر فاحشه بیناموس بشرف است. مادر همین قدر کردن مولی خیلی گپای، ولی قبل بالای بعد نراخی، ولی صبر کو، ولی اول صبر. ما خرسندم به خدا کو، ولی حاضر این کارو میکنن با فرد و امنیت چیز دیگه نمیکنن. او $10 نمیتونن، $10 نمیتونن مردم برای یگان کار. از 10,000 خرج کرده است، امونش جوشیده است، گفته است که همون امنیتی قاتل پیدا کنه، کدام نام و فامیلش برای مردم بشناسنش 10,000 میتونی. هم خیلی کار مردیه که یا آدم عمیق کار میکنه یا جوان مرد. من اینا میفهمم. امنیتای رحمانوف به خاطر پول هم بچه کشتن.
فردا یک تاش برو زنم 10 طلاق میگن همین فلانی کشت. فهمیدید؟ این خیلی با پول کار میکنن اینا زناشون طلاقه، اینا زن طلاق هم خورن که اینا باور کردن کار نیست. فهمیدید؟ اینا همین راه هم که میتوانن پول کار کنن، زناشون طلاق کاره پول مردم گرفته گردن. سبحان الله. من به خدا راضی هستم، من خرسند شدم که خیلی جوان مردا بودن، یعنی قاتل پیدا کنی $10,000 میدادن، این بهترین است. ولی سر قاتل اساسی همه رحمانوف است. با یک کسی دیگه 600,000 تاجیک کشتگی است. او یک کسی دیگه ولی با پیدا 600,000 تاجیک کشتگی گفته شما. با سنگ شکسته خوردگی گفته، هم گپای شما نگفته. سوخی با یک کسی دیگهش پیدا میشه و با میلیونر میگه کدم رحمانوف، یعنی که یک میره دفعش میکنه ما 1 میلیونش بدیم، ولی با تری مرشم پیدا میشه، ولی ما قدم به قدم رفتیم، ولی با امنیه با یتیموفش سر میشوه، ولی با رحمزادهش سر میشوه. این بسم الله کورای، ولی همه چیز آیسته آیسته میروه، ولی با شیر بچه ها پیدا میشوند، ولی اونایی که همه زندگیشون از دست دادن، پدراشون نکشتن، برادراشون نکشتن، تجاوز کردن، دختراشون بردن کشتن، تجاوز کردن، اونا ولی بعد قصد نمیگیرن، انمی تا قصد میگیرن، تا زندگی رحمون دنیشون میدن تا قصد میگیرن، ولی در هر قدمش هم تری میبرن، میگیم بعد میتابو ما ان شاء الله. بله نه که ما یک چی با حیران که اخیا آدم میبرن بگرن میکشن و رحمان ها استعفا نگوته باشد، پدرنالت نگوته باشد، و شما حرامزاده ها بیاین ما نکشین تو آدم های بیگناه قتل کردن. ما برزید شما خستگیم، ما ظلم و ستم شما به این مردم فهموندستیم. شما یک بیچاره میرتون قتل میکنیتون، سبحان الله، از الله نمیترسن. اینا به خدا خدای همینا نوزن بالله همه رحمانوف است. خدا لعنت کند این مادر به خطاهای این شیطانی واقعی این مردم به خدا خار و ذلیل و در بدر و خاک بسر کرد. این پدرنالت از این دیگر تحصیدن در کار نیست. تمام برادرایی که کسی نزدیک می شود یا ریشت به گم میزند یا زنت به گم میزند، باید وای 7-8 کارت شکمش به خورده شود. این خیلی غمنیتی قاتل دوسته تیجا کشیم پرتو این زورشون ها برا کلین دیگرش نزدیک شود. شما با تو که ما خواب میکنیم، تو که ما میگویم که سبحان الله ما خوشونه نمیکنیم. ما 3 برادر کشن لکه 3 کسا الان خیلی ریش دارد گفته، خیال میکنه که ریش اینو سبحان الله اونا با ضرر میکرده باشد و ریش های دبند دل زن شما نمیماله اونا که شما قصد گیرین و مردکای کشین. الله لعنت کنه. این خیلی زندگی کار نمیشه دیگه. این مردم باید دیگر هوشیار باشن. این خیلی آدم کشی و توجه کشی بس از سبحان الله. تو که ما خیلی خواب میستیم، تو که سبحان الله ما خاموش میستیم که یک برادره که بیچاره هم نگاه میکنه صورتاش به یکان بیازار است، یکان که نه آزار داده نه گپی بد میزنند، معلومه هم آدم خوب. اینا برای کشی و با برای خودت با خاک سپار، یعنی زوری نگاه کن. سبحان الله هر زور میگویم بالاش به زور است. باید زورا پیدا شود، اینها یک کوز مونند، نه که از همون زورایی که اینها را کوز میمونند باید دیگر زور پیدا نشود بغیر از الله. الله بعد همون زورایی که بنده های الله باید پیدا شود، اینها یک کوز مونند. آخران زور باید پیدا شود بغیر از الله. سبحان الله این چه زندگی است که مردک برای قتل کنی تو. خیلی اینا سبحان الله حیوان اینا با شرف دارد که نخواه مردک تو برای کشی. چه خوابت بر پدرنالتی آخی پدر مادر به خطا حرامزاده فرزند تا یک از کشد هم خیلی چخل تو فکر میکنی؟ تو خودت چخل حس میکنی که یک بیچاره میبری میکشی به خاطر پول و مالش تبا کنم کشتن هوایا. این مردم باید به وطن برگردن. مردم تاجیکستان آنها گوش میکنن ما و شما، آنها بیدارن. همه کانال من 50% تاجیکستان میبینه، 30% روسیه، 20% گرمانیا، 10% ازبکستان. نه که تو جوان مردا بر نگردن مردم تاجیکستان نمیخیزن. باید هر تاجیک خونش رفته گوید که بس من دیگر غلامی نمیکنم،
سبحان الله. من میخوام در تاجیکستان جای کار پیدا کنم. من میخوام مادرم آغوش گیرم، پدرم آغوش گیرم. آخران عمر سال و ماهی که آنها یعنی سین سالاشون گذشتگی است، من باید در نزد آنها باشم. پدر و مادر بین فهمانند تا سحر گوشی اونها با خواندن در کار که بس از در بدری خاک بسری. و چرا 30 سال بازا شما رفته میبیاین چرا بس نمیکنین؟ چرا 30 سال به سیر نشدین؟ چرا صاحب پول و مال نشدین؟ برای اینکه پول و مال مردم بیگانه این برکت ندارد. باید ما در تاجیکستان همون 300 400 دلار کار کنیم. اول انشالله حکومت نو بیاد در اساسه بلند میشود، زندگی همه خوب میشود، دزدی و غارت نباشه، همه تیم میشود انشاءالله. ای پدرنالد من نمیدونم دلی اون عزیزمای مچخر یگان دلی آدم یوشک مونده است که اینقدر پول و مال دنیای جمع کرده است سری قبرش بمیزده باشد. من نمیدونم این پدرنالد رحمانو باید همه قاتلای کلان سرنگون شوند. دیگر باید خاموشی بس است هموطنان عزیز. ای هموطنه که تو من دیداست، من آوازی دیداست، من در روی من نگاه کن. فرد و نوبتی فرزندی تو میبیاید، فرزندت میکشم، بعد چی میگویی تو؟ میگویی سبحان الله انا من خاموش بیدم نوبتی بچم اومد. تا یک فرزندی اینا، تا یک غمنیت اینا این مردم کشتن نپرتون هیچگاه به قدر این ملت رحمان نمیرسد. اینا فراموش نکنید. 100% تو عزیز ما بس نه خاموشی سبحان الله. بعد کسی ما رو دیگر هیچ کس گناهکار کردن نمیتونه که ما تروریست ما اکستریمیست باشیم. ما هیچی نه تروریستیم نه اکستریمیستیم، نه سلاح داریم نه جنگ میکنیم. مرحمت اما گرمانی آخه بیند که تروریست است. مرده که فرستانده تا رحمان حرامی کشت با غمنیتش. با دیگه برادرای روی نکنند اون گرمانی باید تمام همونجا کسی زندگی میکنن نامه نویسند که این که نکنند. رحمان تروریستی نام ریاکای القاعده هیچی نیست در نزدی وای. سبحان الله نمیدونیم به خود دیگر چی گویم. باید یک چیزی دیگر گفتنی بودم در آخر اکو والله قسم او جمعی پاسپورت داشت باشم 1 ساعت نمیستم میبرم برم تاجیکستان. زگرم پاسپورت من تمام شدگی همین کسی تیار کنم من میزنم میرم. مرحمت من تیارم برای انقلاب. سفارت نمیخوام اینجا گردم. سفارت تاجیکستان برای چید میتیه وزرشن نرود نه اینجا به سفارت اینا کشیده سر دادگیان سفارت کتی اونو همکاری نمیکنن. ارمنستان من رفته نمیتونم، من حجت ندارم. اینا کشیدگیان رحمانوف همینجا آمدن گردناشون کج انا تماشا کنه شرمندگی. اینا برقای وای دارن اکو آفتابی تمام من سویتاز من نشوندم شما وقتی همون برق آفتابی اینا نه روغون میکشن نه ایچی اینا برقشون همه خیلی دگردن بالای. فهمیدید تاجیکستان و آدم اومدن که چه خیلی گورجستانی ها همه خیلی برق وای میکنن گتا انا شرمندگی بینید. نخواه تو از تاجیکستان خیلی گورجستان بیایی چه خیلی گورجستانی ها برق یعنی تأمین میکنن خودشون با مردنتون به بینوز و بشرف ها حرامزاده ها میلیارد سامانی مردم کنی سهمیه گرتیتون کجا بردی اون پلایا که تو با امروز میخوایی که برق آفتابی کنی مردم با تو برق همه آبیه کردن نمیتونی برق آفتابی کجا عقلا نگیره. خدا لعنتت کنه. بله 100%. مردم گرجستان آشکار میگوین که ما حکومت شما کردید حکومت تروریستی و حکومت دزد و غارتگر کردید نه سفارت میکنیم نه سمالیات میکشیم اونا ما در کار نیست میگوین. فهمیدید آشکار میگوین. بله درسته. سبحان الله من مرحمه ما تیاریم. اگر شیرای نر تیار باشن فرودگاه با پیشواز گیرن ما میبریم میرویم میگوین خدا بیا از نزدیک گپ زن من والله قسم میبرم میرم گپ میزنیم شما مردکین روزی پرواز رو انیق میکنم بیاین نزد ایرپورت یک بار یک جایه شویم و نزد قصریم پرخوگ رویم. اینا نه قصرش موندن در کار کو نه خانه درش حتی اینا مردش کو سوزوندن در کار که اینا دنیای جزیر کردن. تاجیکستان اینا فحش و فاحشه کردن. شهروند چین حال گناهکار کردن که
فاحشه‌خانه کشاده است گفته و نه نامش میگن نه میگن و شهروند کجاست. تمام فاحشه‌خانه فاحشه بازکنی همین اولاد حرامزاده همین غمنیت دزد و غارتگر همین هستند. این مردم مهاجر کرده مادر و خواهر و زن تاجیکا به عزت کردند به عفت کردند. سبحان الله. برای چه این جوانای کشتند؟ برای اینکه شما را ترسانند و بیشتر همه فاحشه کنند. کلاتون کار فرماییم برادرها. باید ما به وطن برگردیم این توده افباشی ترسوی حرامزاده سرنگون سازیم. دیگه جای خاموشی نیست. امروز سید اعظم فردا سید مراد بس فردا بیگ مراد انا میخوای رفتن بگیره. این خاموشی ما باشه. اینا دیگر باید ما اجازه ندیم اینا تاجیک کشان. خون تاجیک 35 سال بازار ریختاست. بس است. همین بود. الله این مردم بیدار کند و این توده افباش حرامزاده سرنگون سازد. آمین. آمین. سلامت باشید. السلام علیکم. السلام و رحمت الله. بله واقعا هم باید اگر هر چند خدی که صبر کنی رنگی 10% که در اینجا نظر سنجی میگه تا اگر رحمان با پیش خونه من نیایه و من نرسم من کار ندارم ولی میرسه به شما با این 10% باقی مونده میرسه به شما. بعد گفتی گپا 90% مردم یعنی که آماده انقلابن ولی 10% همین خیلی 2450 نفر تماشا دارن 464 لایک. اما چه لایکاتون بمونه تو اینکه یک مرد دیگری که میبیند نوارو و میگه تمام ما دیگر پسید امنیتی های تاجیکش خب نمیکنیم. ای همین قم میترسی ای باشه در گرمانی اشتگی میگه یک فیروزی بز نبینه لایک موندگی منه قوریه اولیاء اشتگی 24 ساعت سرش در سجده اینه که یا لایک موندن میترسه. برای چی؟ برای تخکفه. برای که مرگ یعنی که زندگی را در دست رحمان افتی دست یک تومن دارم اونجا میگم میترسه. آخه خداوند گفتی که پا دیگه نمیدونم شما را چی دعاتون کنم. الله بترسی. این مردم اونوش که که خی سواد ندارن و قدر اسلام نمیفهمن اونوش دیگه به جای خودشون ولی تو چی اخی با کدام عقل. سلام علیکم. و علیکم السلام. علیکم آمده باش ما درست هست نکن باشه. بله در فیلم اینه خدا. بله بله در فیلم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بارداران عزیز راستی گپ نمیدونم اکم آمده باز از کجا سر کردم چون که برگشتن ما از نگاه من این خیلی نباید این خیلی میبود و من دیگه خیلی پلان داشتم برای برگشتن و از 3 سال مثلا دیگه که میشد که در شبکه‌های مجازی من هستم و یگان کس نمیدونه که در کی جای ما و خصوصا این یک ناحرمتی کامل نماست نسبت به بارداران و تماشاگران من. اما به هر حال یک امتحانی بینیت بزرگ آمد به سر ما به سر رفیقای ابو اعظم به سر مثال شناسای ابو اعظم و همیوز دما تلفن کردن گفتن بارداران نزدیک من که شما گفتن که برای قاتلان سید اعظم معلوم کردن نامشون بگن $10,000 مقصد تورن که بتین درسته؟ درسته نویسین مقصد همون آدمایی ده که مثال کارکنی امنیتن اولیکاتون 3,000 سومون یا که 4,000 سومون به شما مراجعه دارن. باردارم آمده بول $10,000 گفتگی از جانب ما $20,000 دیگه میشود $30,000 و والله قسم اگر که شما شخصیت هایی را که در شکنجه شدن برادر عزیز ما ابو اعظم دست دارن اعلام کنین و بفهمونین که چگونه این کار شدگی دارن. در شما در ویدیوتون گفتین که معلوم نیست که او را در کجا شکنجه کردن در درونی ایرپورت یا که در کگب و در کگب بود و چگونه در کگب و از جانب کی شکنجه شدگی نام نسب هاشون پیشکش شما بکنین با عکساشون $30,000 به شما با گارانتیش. $30,000 مرحمت اینه 3 میلیون قریب روبل تو در شما با حلال میخری پلا همون نفر 1,000 یورو ای حسابی من برای همون آدمی که او دستورنش نشان داده قپیدش که 1,000 یورو برای او میتیم 30,000 یورو برای همون آدمایی را که میگن که نمی آدما در قتل همی شریک بودن در شکنجه اینا 30,000 شد ولی با 50 تا میشه ولی با زیاد میشه زیغ نشه شما پیدا کنید. یعنی میگم در جایی که یک جوانی که در آلمان و بسیار جوانی مشهور بود بسیار جوانی ارزنده بود با تعلیم با تربیت میانه
ва бисёр дар тоҷикони худамон ва дар мусалмонҳо кӯмак мекард. беғаз аз оне ки онҳоро ба кор мемонд, соҳиби хона карда буд, соҳиби мошин карда буд ки то ин ки онҳо бираванд бо меҳнати ҳалол кор бигиранд, кор бикунанд. ва дар баробари ӯ барои мусалмонҳои Фаластин, барои баъзе даъватгарон, барои баъзе корҳои исломӣ кӯмакҳое мекард ки 99% мардуми тоҷик дар шаби хоб шояд он хел кӯмакҳоро дида бошанд. яъне як бисёр ҷавони арзанда, вақте ки ҷавон 7 сол дар давлати олмон зиндагӣ мекунад, бо меҳнати ҳалол зиндагӣ мекунад, меҳнатша пеш мебарад, рӯзгорша пеш мебарад, тоҷикистон меравад дар муддати 3 моҳ ин бачаро мекушанд. бале ва ҳама вазбини вазбида шамия ки акай муҳаммадиқол наход ки имрӯз ҳамон нафара бикушанду тӯли як ҳафта мешавад ки як давлат чунон бесоӣ бошад ки ақталан як чиз пешкаш накунанд, бигиранд баранд хичон гӯш кунанд, хичон бушванш ва вақти сиёмка карданда кормандони кумитаи давлатии амнияти миллӣ намонанд ки сиёмка бикунанд. ҳадиақал фарзанди хичона, додари хичона дар ҳамон сиёмкае ки дида мешавад мегӯянд япа чӣ кор кардестай, накунин сиёмка. ман гапа гуфтам акай муҳаммадиқбол, онҳое ки бо Абуазам шинос буданд, бо бародар Саидазам ҳамин хотиррасона кардем ва ман боварии комил дорам ки ҳар як корбанди КГБ ки 3000 сомон маош мегирад, барои кори 10 дақиқа $30,000 кор карда метавонад. охирон суханҳома гуфтам, шахсиятҳое ки дар кушта шудани Азам даст доштанд, ки почаи ӯра шумо шикастагиен ва шуморо дар ток мондагиен, биизниллаҳ ҳозир мо мисол бо тавассути пул мегирем, ин информатсияро мехарем, бо мо бо шумо во мехӯрем иншаллоҳ. бе ягон таҳдиде ки мо шуморо ин хел ки он хел мекунем, мо танҳо мехоҳем ки бихарیم همین همین حضور دونیم از آدم والله $10,000 میتیه، یعنی برادری که اصلاح زنگ زد 10,000 میتیه، نه تو 20,000 میتی، درست؟ او یک از زنگ زده شما گفته که 10,000 میته ها $20,000 میتین. بله 30,000 شخصی که قاتلای سید اعظم میگه خلاص دیگه. سید اعظم نه در اصلاحات خواهان بود، نه در یگان گروه مخالفه بود، یگان چی نبود، نمیشناختمش، من تماما نمیشناختمش. این همی $30,000 در کلای ما امنیتی و قاتلا مرحمت اینا پل کار کنی، حلال پل کار کنی، یگان پرابلم نیسته، یگان چیزی حرام نیسته، حلال از شیر مادرتون حلال بگیره گفتی که پل کار کنی، پل کار کردنی مرحمت اینا مردم ظلم نکنی، با ظلم کردن پل کار کردن حرامه و او پل میگرده به شکل شما رو میزنه، ولی این پل برای شما حلاله، شما برای معلومات دادن معلومات بودی $30,000 بگیری. بهترین پیشنهاد برادر عبدالرحمن. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الله برکات. این اسدالله میگه من میدونم اما امنیتی را اسدالله 30,000 کار کنی. اسدالله میگه من خیبر فیرم اسدالله اولی بکوتی یک بیافتی بعد ببرو. بله وطن 665. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم خوب هستی، تینجستی استاد. الله لعنت کنه او شخصی را که چی رتبه داره، چی نمی فیروزای، چی نمی بزای در اروپا و در تاجیکستان و در روسیه در همین رحمانوف صدقا خدمت میکنن. خداوند این همین روزا را بر سرش برسونه، انشالله میرسونه. ما امید داریم دایی. آمین بگین ای مسلمانو، الله لعنت کنه. در همین روز جمعه آمین بگین، هر دفعه که میگین که لعنت کنه او کسانی را که صدقا در رحمان صادقای نمی چی کار میکنه خور ذلیلش بگردن در همین روز جمعه. انشالله با صدای دعای ما میرسه خداوند. امروز استاد همدردی ما اول به خانواده هم برادر میکنن. خدا صبر جمیلشون بده که این فرزند به روز کلان کردن بعد چی میسرد ببینی چه خیلی میکشنش یاور یا نیست که دوماده رحمان پرور بفروشوه بچه مرده کچکو کنه ماشین بزنه بره ایره کشتن. این مناسبت گرین وزبینه. خدا با سریم هم آدمایی که صدقا خدمت میکنه بازی میکنه مثل این هم فیروز بوزمز اون همون ایدان باید دکازت شوه. همون آدم که باید یکن در همین اروپا همون عبدالرحمن ابو 20 تنه 10 تا شاید این همون جور همیتی که فیروز میروز آبارن در بوتیلکه تای کنیایو باب کنن در بوله هموشونن.
او مردک گفتی گپ او گپی ما او دیگه نگه که هیچ کار میکنه خلاص اون مردک همون 20,000 یعنی که میتیه 10,000 یک برادر دیگه با استافت از ما میتیم اون روش کدای اون هم روش کدای اونم تایشیدگی های اما خدا لعنتت کنه بدبخت اما خداوند همین روز اونم بزایی که هستین که شما این مناسبت ها را میورین خطین هم روز بدارای صدقاً خدمت میکنین الله شما را خور کنه شما باید در ملت خدمت کنین زنها را اینجا بگیرین برین دخترها را در اینجا ملیسوم قپا که صوب کسی دنبولوشا کی جواب میته ایرا کی جواب میته گیرا میکنم دختر مردک اومده گیرا دورا چیگه اپای میگم اپای تریشید میگه دنبولم صوب کن یا بار بوشا دو بار بوشا توجی کای خونه میدونم میگه چخمون میکنم میگه دنبولمون صوب میکنم میگه کرمانی چوی ایسوسی است میگه خما کرتای دروزارم نه کرمان ندارم این همونم پگونده شما بفهمین شما الان لعنتتون کنه شما جواب میگه ما دیم اک مسئله را بگم استاد دیم مسئله را ما بگم استاد که این رژیم چپا میشه و این رژیم چپا شده سای امروز از به دولتی که گفتی به صاحب ای چیم داره این ایوز برادر عبدالرحمن دولت به صاحب نیست دولت از صاحبش اویله های ایرا درست بفهمین تمام مقامات همه چیز در یک اویله خدمت میکنه چند بار همین را گفتیم اویله فرسوده های مقاماتش زدگی هنوشه و هم دستاشون پری خون شدگی های مقامات که به پول مونده سای دیگه چه خیلی باید وروت سکنه بزنه بکشه بگیره بکنه صاحبش اویله های توجیکا ما دولت نداریم ما کنسولگرستان داریم توجیکستان نداریم توجیکستان کنسولگرای برای ما سیزونی چی سر شده یوزی؟ سیزونی چی میگنش نه ابلاوا نه اوز مورا ابلاوا من نکردم اورا سیزونی کانتوژ نم کداگی من اون سیزونی کانتوژ های همین بچه‌ای که ابلاوا اینا اگر یگون کار کنن یگون گپ میشوه بله بعد برادر کی قید بله توجیکستان بله اوز کشتگی گپ زد اوز تگیران که گپ زد خدا خواه هازی همین بچه که داخل امنیت پیدا میکنن 30,000 دلار بچه 30,000 دلار لوبوی کس گفتی گپا زنگ میزنه که پیداش کنه بله استاد امروز زور قید کردی کی امروز روز خرسندی ای کی قید کردی یک منوت بیسته کو باش بله تاجیکستان سلام علیکم و علیکم سلام که بس میکنی مشنی کی را این مردم ها مرا پشتی پنجره و عادت رو وارسی پشتی پنجره خلاص میکنه مردم ما خیال کنیم که خود زنگ میزنی قاتل امنیتی را برای ما را میگوی های گفتی گپا تصمیمتون بگیری زنگ بزنی بله وطن گبزه وطن 660 بله بله خیلی نمی استاد یعنی روز رفته سای امروز روز خرسندی اینه که زور اعلان کردی استاد که دستی ملیسه های امنیت های این را باید بر وقت اعلان میکردیم پیش اینمی تمام اینا بهترین اعلانش کردی کمی که سطر ریش در چقه میشوه اینم با ایلادشان همی های اینا کو بچه های اینا گفتیم خلاص اینا دیگه نگه که های اعلانش میکنین اعلانش کردیم همین دیدی تمام دیگه یکان دقیقه نبست بعد اوسچه میبینی بعد چی گپ میشوه اوسچه از یک نشه بعد همش طوری میشوه تمام دنیا میخندمون تمام دنیا خندیده سایمون این همجا رو بدارا بدونین شما بدونین که جماعت چورکا و جمشید رفشنم شما هم چورکا و جمشید رفشنین تم رتبه داری من رتبه ندارم من چور نربا چیم تو رتبه داری تم چورکا و جمشیدی ایود نبرو این اینجا اومدی که سر قدر داره تنه اما اجدادت قدر نداره در اینجا چون که تو در پیش اینا پیشواد غلامی و مردم غلام کدگی هم
شما اینا نمی کورا کردگی همش ای کورا شوخی نیست ای استاد. ما چی گفتن این استاد خطاب قید کنم ببرم یا چی را این رژیم چپا میشه و ما این رژیم چپا کردیم امکان نداره چپا نشوه ولی هم بچه هم بازیچو درون در جو بجو شوه انشالله همش تغییر شوه نگیم در اینجا جای اون نیست. چی گفتنیم ما یکم استاد قطعی خودت قد به قد میشم تمام اینمی نهضتی استاد کبیری و تمام اینم اصلاحات خانه اینمی پیمان قطعی قد به قد میشم که یک نام رتبه‌دار ظلم کن در همون وظیفه کار میکنه قطعی او یک خمون در گذشتگی او ماشاءالله فرزند این ملتن او بهترینن او نه اونایی که استادیان جدت دارن لکزت کردیسن کو انم وقت یک تشما میبینم یکی بگه خیلی اوف عمومی شید اوف عمومی شید اکار ولی چرت پبیری به پنسیا به هیچی 50 سال زندان برای چی شود چی بگم در اون کار کنم ظالمو که استاد باید کار نکنم شید او ظالما خودشون میدونن جاشون کجاست او ظالما تا توشن ننگ یک اشلاق او دولت کلان نیستیم که ما ظالما را ندانیم در امنیت ما لیست داریم رتبه زوان نوشته استیم یک تا به یک تا همه یک رشنا پیدا میکنیم. سلامت باشی شیرنا. یا خیلیشکی نیترالی زونای یا خیلیشکی نیترالی زونای ای تو دست سودا سرانو هم یوردم همون ظالم دا یخ روزی اون هم واشم نباید باشه پر جوانی ناو بگی جوان را بزای سر کار کنه با صدیقه پر خونده سن تمامی جو و نمیشتن او یکی استودیان جدت دوران در بر میلاد در روزی در همونجا در ظلم کنی میلاد در همین روز و قشان خیال میکنی فرد و در بر میلاد میستن هرگز نه و میستودن این همین روز میستودن او یکی بستن همین روز میاد در بر میگه زنگ میزنه که قطعی تیم زنده و سلامت باشی استاد خدا نگهبان باشه باشه شیرنر الله حفظت کنه. خب کازان بعد 04 محسن صبر کنه تو گپ زنی. بله کازان خب 04 السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اوزی ما آماده استای برادر آماده استای گپ زنی. بله مقصد همی فکر خوب کردی همی روز مقصد برای همی گفتی حرکت کنین اینا کسی می گفت که مثال که سر میکنیم که نمیکنیم فرق نداره در درین حکومت کار میکنه در درین وزارت کار میکنه در درین اپارات پرزیدنت کار میکنه فرق نداره اینا ترا گفتیم اینا مردم بخیرین حرکت کنین کسی که مثال پروتیفی همی حکومت اینا سرش کنین تمام دیگه اجداد نکنین ما وجه کارمون نکدستیم شرط نیست مودم پریموی فیل بگیم شکو کدستیم نکدستیم مورم رنگ شما مرد بچه شما مرد بچه باشین سرش کنین ما هم استرادت کردیم استرادت کردیم یا حیات اویلوی مورم استرادت کردن برای چی کردیم میکرو برای که ای الله میترسیم ای قیامت میترسیم ای عذاب الله میترسیم میفهمی مردمی مسلمان بی در کل دنیا برای آزادیشون جنگ کردن مردستن سیمیشون مردستن خونهشون گرفتن بچه همش تیپیت کردن خمس بی همه تیپیت چی الله دو سال دادن که پیروزی را داد شما ای چی میترسین اگر شما مردد نیستین مسلمان باشین بشکنین همون درن در این خطون زدن بگیرین دیگه اجداد نکنین که ما بیاییم ما هم کارمون چیکاری ایداس ما آمدیسته کردیم ما در درونه ما در درونه مقصد خیلی که امی آدمایی که داخل داره که پارتفتگی هم که اجداد دوران که یک کس با سرش کنه دیگه سرش کنه شما ما را همی کارو که کدستیم کارمون کدستیم مثال شهر نیست این پریموی فیرام را بگیم شما مردک نو ایزو بکشین یا که برین اطلاس کرته اطلاس پوشین بچه همتون چی ها گفتیستیان ما این گپورا در دهرمون نمیگیریم ما با این کارو ولی گپورا گفتارمون میکشتیم رسورا سبحان الله کشتیم رسه در کوشا بگیم همیجاش مودم بالای چورکا گفتن مو کشتیم مودم شما نموز که میکنین یا نمیکنین شما بافی مسلمان هستین و نیستین بعد کی نشید اخی این رس نجسه الله در قرآن میگه که کافر و نجسن الله سلامت باشه. خب رستم بله رستم گوگی بله رستم میکروفون تا گران که گپ زد این سیم باره میدروی گپ نمیزنی. بله الو بله صدا
بله صدا هست. بچو صدا هست. بله گپ زنید. بچو آیفای کوشن خب انشاءالله. فقط تا نشون نده. هیچ کس اصولی کی را بگیره نه اصولی اون بچه چینون داره پاکستان بیزافونو دادگوی بچه خواهی نیسته تا نشون نده بسان بچه لگو چی تاتی اون بچه که دشمن معین سلامت باشه. بازی دشمن معین باید این ملت کارش انجام بده. یک نفر میگه با گپ قطعی نمیشه. برادر گرامی اگر گپ کی نزنیم چی گپ میشه؟ با گپ نمیشه. یک کس لایفای تودم وقتمون رو بس خان صرف میکنیم. چیکار کنیم؟ موزیک سخن نگیم. چخل یکون گپ میشه. برادر سراسیمه نشه. همه وقت سراسیمه. چارکو بله. چارکو میکروفون تا گران که گپ زد. خوب چارکو برآمد. یک برادر. السلام علیکم. علیکم السلام. استاد امیدوارم خوب هستین. سلامت باشید. استاد یک سوال دارم اگر ممکن باشه. بله. همین معنای دستقپی من نفهمیدم. دستقپی چی را؟ نه اون چی پوتین مقصد تاجیکستان رفت همین رحمان و دستی همونه تا همین رفتن شد قپیدن دستی توکلش بغداد دیگه آزی وقتی دست قپی نیست. آزی وقتی گفتی که پیکم شد دیگه قپیدن نه دیگه مرامون دستش قپید جایش قپید. توکلش به خدا. برای این مسئله امروزه گپ زدن دیگه مرامون رحمان و جایش قپیدن و شمونش دیگه شکمش قپیدن کنش قپیدن مونش دیگه اورا. آزی مسئله ملت باید بدونه دشمنش معین، ظالم معین، قاتل معین. انا می گپ درباره همین گپ زد. هم گپ داری؟ مسئله همین باشد چی همین غلام شد رفتم میگیریم دیگه چیکار کنیم؟ یه باید دیگه غلام نشیم. آخه غلامی بس. خب ببینیم اینجا 2100 کس بیننده داریم. 500 کس هیچ همین ننگ و ناموس داشته باشن. همین مردکام شیرای نر همین ننگ و ناموس گفتنی داشته باشن. این مقصد این انشالله که 840 کس در نظرسنجی اشتراک کرده است. 510 لایک اینا. فهمو 510 لایک و 2100 نفر بیننده داریم. 1500 نفر چی و مقصد او شکلش درد دارن. اولی و نو یعنی اجداد دارن. اجداد کرده گشتن غلام شده گشتن گیرن نخی هیچ گم نی. بله. خب سلامت باشی. جمعه خان میکروفون چی تابکش ویدیو تابکش جمعه خان ویدیو تابکش یا با ویدیو گپ میزنی؟ ویدیو تابکش اسدلو دیدت. خیلی محسن بیو ویدیو نداره. محسن بله. سلام علیکم. بله من ایوان گپش نشنیدم. محسن بله محسن گپ زدن نمیتونی. خب چی میگوی اسدلو؟ چشمات چرت تماشا داری؟ گپ زد. امنیتی ها را یافتی؟ خودمکشا را یافتی؟ اینترنت اسدلو بزیبه بیچاره. میشنوی؟ بیچاره خیک. او بعضی وقت تری جستی گنگو را میفهمون. ای دفعه نه تماما ای جستان تماشتگی دیگه. جست الو میشنوی؟ الو ای بیچاره خیلی مزش نیسته. خب
یورامون یک دیگه توکلی و بخدا. خوب بله واتساپ تا برنامه شما. سلام علیکم. و علیکم السلام. حضرت سلام علیکم. شازی تندی سلامتی خوبه. سلامت باشی. بله انشاءالله دعاگویم حضرت در نام جانم یعنی که همی حضرت همی اموالی کلیم رو دوشن مرگش داده سیما و تای و اختش نمیم برای تاری بمبرا خودش طریق قصیق نیست و مرگ شده سیما میلت های ما هیچ وقت نمیخوام رحمان و بمبرا خدا اون هیچ وقت نم برا مرگش داده سیما میلت باید باشه او باید استرادت کنه چه خیلی که ما استرادت کردیم تو چی ده او را میخوای بمبرا او را هیچ وقت نکشه باور مکنامی حضرت باید خود باور کنی نکشی والوی قسم همین نمیسوین هم یه والوی قسم اگر بگن لا اله الا الله محمد رسول الله والله قسم همش بیش دیروان و خدا نه دروغه نه اما برکت فایز این خدمات ایمو سوختهی گل سوختهی با اهلای باید خلاصی والله قسم خیلی که دعا کده خداوند مرگ شاید دستی مردم کنه. سلامت باشه دعا که برادر. سلامت باشه. انشاءالله. خب بیننده گرامی 522 لایکاتون رو بگذارید. ترس بس دیگه ای چی میترسیم دیگه. 852 نفر در 2400 نفر تماشا داره. 853 نفر 1000 نفر دب رسونید. یعنی که گفتی گپا چی راه چنم دارد مقصد نظر سنجی را 500 بله واتساپ. و علیکم السلام. واتساپ بله 5000 روبل دیگر ایمان ما 5000 روبل برای چی؟ برای هم قاتل یافتن؟ بله بله بهترین اینه برای قاتل یافتن. 30000 دلار 5000 روبل اینه برای همون نفره که هم قاتلای همین برادر بگه بهترین. سلامت باش. نه بعد همین چیز ما را بگو ما خود خاطم کنیم. سلامت باشی. سلامت باشی برادر. خلاص انشالله که گفتی گپا این مردم همین خیل یعنی هستن. بله واتساپ. الو بله بله سلام علیکم. سلامت باشی برادر. بله یک دو مسئله دیگر زده بودم. یکم مسئلهش همین برادری که نزدیکی شهید شد باور کنید من قطعش نه شناس بودم نه اگه چیز دیگر بود. باور که هر روزی که همین گپ فهمیدم به حد بعد زد شدگیم. من فکر دارم که او مادری بیچاره‌اش و زنی بیچاره‌اش چیست داشته باشن و زیکت. این مردم تاجیک هر روز در همین استرس هن. همین زن و مادرشون همین حالت دارن تا وقت رحمان و فصل استرس از سر مردم دور نمیشه. استرس ادامه پیدا میکنه. گفت شاید کنید نکردم. من اشتاد چی گفته بودم که حتی اگر در وطن ما سمیت تازه میاد و او یادم بینوی میکرد که باید او را میکشت قانونی او را اول سود مثلا فیگاورش میبرد و با این یک سر بعدون چی میکشتن نه داشت در دولتی که سمیت نیکاز نسته خیلی آدم گرفته به هیچی رفتکو کرده فکر کرده نمیکشتن کرد این وابشه میبخشن این چیز ابراجن یک چیگه با پولنی پیزیس میگم رو سکوه کمیه. بله اینا 35000 دلار حوزی مردم جمع شید. اینا 5000 دیگه برادر سامسونگ هم میشناسم. اینا من میشناسمش 105000 دلار دیگه. اینه 35000 دلار دیگه بچه امنیتی شوی قپلا پیدا نمیکنی پلی حلاله. اون او خاید 20000 عبدالرحمن هم میشناسی. بله والله عزیز یک این همین پول شما پیشنهاد کردن باید که مثلا فکر کنید که نیست که یگان کسامو یگان ممکن آدم امنیتی را شون بینه گیره پستاید کردن اونش شما در روی ما اول او آدم معلومات امنیتی خود میفهمیمش. اگر دروغ بگه او را آشکارش میکنیم زیغ نشه. ما او پلای تری عادی نمیتیم یگان کسا. ما اول خوب میفهمیم خوب میشناسیم همه را انیق میکنیم بعد او پلا میگیره. اوی تری نیست که همین بوی آدم بگه او پلا بگیره. ما را فریبکن آسون نیست. رحمان و فریبکن آسونه ما را فریبکن آسون نیست. همه اکادم از شما گفتن ملتی تاجیک هر روز پرزده گفت کنکه از دور گرین فکت هست. من باور کنه این همی رفتستم در همی ولی کم ششتا زکت آورده رفتستم
فکر و غم وطن خدا شاید تو سر درکرد خدمت مشکلیان بسیار دایره که فکر و غم وطن همی قدم هم شما پرشید دیگر رحم ندیم کجا رفتم من کردم یک کمپی ورس آمد دیم سر مسئله کرد که بچه هم چوکت چی با گیری دوری گو کار کردم این تو همی درجه اکمه شده گیم در این وطن اینه که از همه عبیدنگی شیعه که وقتی که گب میزنی خصوصا جوان ها و مثل مثال من رو یک چند سال مایده درباره دولت و حکومت و سیاست و همین چیزا گپ میزنی تا دستی نبودن سوال چون مرا نمیفهمن لیکن وقتی که میفهمونم افکاز میکنن که مرا بفهمن که او یک دنیای بخودشان ساختن که در دنیا عموماً چقدر شوی با عدالت چقدر شوی خوبه فقط پرزیدنت کردن نمیخواد فقط پرزیدنت کردن نمیخواد میدونن که اگر فقط پرزیدنت کنن ناموسشون غمشون میتونه همین چیز کردن نمیخواد مثلا شویتسیا در یک بارکه بند در آمدن آدم ها زالوژنی گرفتن بعد همه آدم های هم بندی تو ده همه آدم های که زالوژنی بدن هم بندی دو تا عاشق شدن نکرد بعد همه که ترمین برام استاکگولمسکی سیندروم تو این استاکگولمسکی سیندروم همه که آدم کسی که در او ظلم میکنه همه تا عاشق میشوه و فکر ما که همین 60-70% همین وطن و شهروندا همین استاکگولمسکی سیندروم کسان دارن یا تبابت میاول بعد بگیم طلب این اطلاع و دیگر چیزا کنه بله انشاءالله سلامت باشی برادر. بله مزاخی سیدگانی مردم دیگه با همین شکل خدمت داخل بچه بخیر کنید. سلامت باشی برادر. خب بله بیننده گرامی در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. ماشاءالله اینا 531 نفر این خودش پیشرویه. لایکای شما سببی آشکار شدن دیدن برنامه و مردمی بیشتر آگاه شدن است. اینا 863 نفر در نظرسنجی اشتراک کرده است از 2,400 نفر که اشتراک کرده در افیر، یعنی 863 نفر یعنی در نظرسنجی اشتراک کرده است. رحمان و مقاماتش چیکار کنند که به انقلاب میخیزید خطا مردک حساب میکنی 90% از محاضی آمودم، یعنی 10% است همون روزه که رحمان به خونه من از درآمد من دکی ظلم کرد بعد من میخیزم. 533 نفر از این 2400 نفر لایکای جانبداری خودشان گذاشتند که سببی بیشتر شدن عددی بیننده میگرده. خب الحمدلله این هم یعنی اون چیزی که انتظار باید داشته باشیم. هر روز به روز کاری ما انشاءالله که در این قضیه انشاءالله بیشتر و بیشتر و بیشتر میشه. بار دیگر در آخر خاطر رسان میکنیم $35,000 امریکا جایزه، یعنی که برای شخصی که قاتلی سید اعظم پیدا میکنه یا قاتلاشا پیدا میکنه و 1000 یورو برای همون شخصی که دست برایش نشان داد قپی بردش برای او و باز یک برادر دیگر هم 5000 نشدن که انشاءالله که مهم که همین مردم یعنی که میخواهند که هم قاتل پیدا کنن. هم قاتل او را ما یگان کارش نمیکنه، هم قاتل پیدا شد تمام دیگه اوسنش بعد دیگه توریه اوسش بعد میبینی ختم که چی گپ میشه همین خودشون بعد میگیرن حکم میتیان زندان میکنن و بعد دیگه او آسانه دیگه یگان گپ نیسته. تکست انشاءالله که انتظاریم و فکر نکنید این واتساپ اصلاح های این یعنی که تلگرام اصلاح های مرحمت ایمیل اصلاح معلومه نوشتگی بنویسید هیچ چیز یعنی که فکر نکنید که اگه گپی دروغ های غلط های و یعنی که فکری فریب هم نداشته باشه که یگان آدمی یعنی که دیگر ما حتما او آدمی که کارا میکنه یعنی که میدونیمش که کیه و هیچ وقت را نمیفروشه یگان کس و یگان کس از شخصیت تو آگاه نمیشه. تا راست بگو یگان مشکل نداری. گفتی گپا تماما تنها مرد شو، تنها در قضیه یعنی که برای کمک کردن ملت مردمت یک سهم خطا بگذار. خب 30 نفر دیگه برای رسیدن به 226700 نفر اصلاح مانده است. 29 نفر دیگر مانده است برای 226700 نفر شدن. این روز 200 نفر پادپیساتسیا کرد به شبکه اصلاح. بعد دیگه ترس باید که همه ما و شما کنار مانیم تا اینکه کاری را برای انشاءالله ملت وطنمون بتونیم یک جا کرده. بله عادل بفرما. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. خدمت باشکه محمدی بول. سلامت باشید. صدا هست؟ صدا هست؟ خیلی خوب. سلام به هم برادرها که هستند در این راه. سلام خودم میرسونم.
چی گفتنیم اولش که соболезнования родные близкие هستند همدردیمون میرسونیم با همه آدمایی که پدر و مادر که همسری که دارند همه بچه‌ای که جوان تاجیکی قتل رسوندن هفته گذشته با ما برنامه در برآمد کردم ما در مقبول نشد برآمد خودم ما باید жесткий برآمد کنم برای که слишком уже тарсончаково бузголово چه بگم زنکفیل چی بسیار شده ده ما هر برنامه اگر жесткий برآمد نکنم من طاقتم نمیبرم ولی یگان کسا یعنی که از مبارزه از برادر یگان گفت فقط بازید رحمان اوفیسه میگوی بگو یعنی مردم بس دیگه یگان گفتن همو بازید رژیم شده میگوی انشالله که مرحمت این مردم هم قیزه چی گویم در اینجا برای چی؟ برای مردم برای رحمانوف برای ظلم برای یعنی مردم ها تحقیر نکرد تمام دیگه همین خگف هست انشالله بله خیلی خوب کردیم برای چی ما هر روز کشته میشیم هم در روسیه هم در تاجیکستان محکم کشته هر جا خلق ما ملت ما متهم شده است نیستش دیگه چند قدر دیگه چند پرسنت دیگه خلق مهاجری که در تریتوری اوکراین کدامش که تاجیکستان میرا مقبول نیست نه ریشش نه ایش نه اوش قتل میشم برای چی ما باید هر یک کدام ننگ کنیم در ایران چکلی ننگ وقتی که آدم بلکه ما تاجیکم مسلمانم آدم باید کار کنه هم مسلمانیش کده هم تاجیکیش کده که هم گفتی خودش کده چی کار کنه پروتی هم دیکتاتور باید اون کاری کنه که یک از دیگر بیدار کنه خاموشی دیگه برادر دیگه آدم دیگه ملتی خمون ایرو چه ایرو خب کردنشون ایرو بزشیون ایرو پرداج ایرو نمیخواهی ترسونچکشون اکبشنیشون نمیخواهی غلام شده کشته شده رفته استیم این کار هر روز شده است اگر هر تایمو هر یک تایمو اگر ما بگیم چی گفتی که نمیخواد توری نمیخواد در اینجا توکای ما ملت خواب میکنیم میگردیم توکای ما میترسیم 5 سال 10 سال 15 سال 20 سال توکای 30 و چند سال شد رحمان سر власти یگان کار ایده سیمون نیامده است توکای خلق که ما مثال در همه جا متهم شده رفته استیان همه ما خواب کنیم بگردیم در کجایی که باشیم برادرها خلق تاجیک کدام ملتی که باشن نباشن ایدری تاجیکستان در تاجیکستان باشن در کجایی که باشن نباشن در همین راه کار کنید обязательно کار کنید که وقتی که کار نکردی مخالف مثل چیکار بگم همین پیشرفت مخالف و پیشرفت همین انقلاب слаб میشه مرداش رفتن میگیره خواب کردن ما ایدری تاجیکستان کدام برادرایی که هستند در همین راه گپ زنین مثل پروگرام میکنین برنامه میکنین بین خودتون کار کرده شوند روی روشاد نه بین خودتون یا نمود کار کنید یک دیگر رو مثلا باید بفهمین که قطعی کی کار کردی ایدرو وقتی که مثلا توکای که همین خواب کردن ما میگیم که ما در دوری تاجیکستان آدم داریم نه که توکای که ما هم آدم ما خواب کنن بشینن توکای بشینن خواب کنن بشینن یگان کار نمیشه همه کار ایدرو سر میشه همه کار انقلاب یک دیگر فهموندن یا دیگر مثال پیش کردن یا دیگر مثال دعوت کردن ایدرو سر میشه ای برو ما میگیم مثال میگیم دعوت میکنیم دیگه کار میکنیم نه که любой کار مثال انقلاب در همین راه رفتن ده ایدرو وطن سر میشه انامی ام слабее ما که ما باید ایدرو کار کرده شو ای برن ایدرو انامی ای وقتی که ما تو چند تیانت کردیم تو چند درو دراز کشیدیم همین درو دراز کشیدیم همین پلانی که ما داریم همین روز فگو فردا تو چند که همین کشید تو چند قاتل و همین آدم کشی بسیار بد میشه برادر که هستیم پشت اکران باید ما باید بریم اینجا تمام уже وقت ساعت شما ما باید بریم ایدرو یگان کار کرده شو من نمیتونم که مثال از این گپا بگم ما خودم ایبری تاجیکستانم برای چی ما уже نمیتونم مثال یک کس سیل مثال دعوت کرده فهمیدی برای چی ما باید برام ایدرو تاجیکستان یگان کار کرده شو برای چی هر یک ما обязан همین راه دا باید کار کرده شو فرق نیست وقتی ایدرو که خیلی تو уже می زنده میمونی میمری چیکار میشه او وقت دیگه خیلی اچاد مچاد نداره تو همین راه دا برو اومدی برادر کسی که باشه نباشه دیگه خیلی نشوه که مثال одолжение تری نه هر یک کدومی که ما برو اومده ما обязан همین راه دا باید کار کرده شوه فقط ایدرو یا برادر سوالت کرده است که همین برادر عادل 40 نفر داره 41 نفر مرا نمیگیره همین سوال را где-то 10 بار دادن کسی که باشه نباشه سوال بسیار وقت مثال провокация میشه 10 بار دادن بودن سوالی که دادن
من این سوال 10 بردم پاسید همیشه مثلا آخرام باره که ما همیشه سوال جواب داده میشه از طرف ما چی گفتم اگر تو آدمی در حقیقت همین آدمی که راست باشی در همین راه باشی اگر دروغ نباشی مثلا خیلی شیطان نباشی آدمی که دیسپیت مرد باشی همین دعوت کدست باشی تو اگر ما قبول میکنیم اگر که روتاسیو کردی 40 تا не وقتی که اپاتا پیش آوردی 41 تا میشه آنم آدمی که من سوالش دادم وقتی اپاتا زند آوردی 42 تا میشه این کپورا بسیار وقت ما سوال مثلا چی میتونم بسیار بد دادم провокационный سوال بسیار نتن неважно чан одам ما دارم ندارم важно том что ما باید خدمت کنیم در میرو فهمیدی خلاص برای اوای کسی که باشی نباشی ایدری تاجیکستان ایدری وطن کار کنه ما باید خیلی نبسیم که ما میترسم این ترسیدن قطعی ما برنامه بسیار داریم فهمیدی وقتی ما بگیم که میترسین تو آدم دیگه آدم میترسونی گپ قطعی любой آدم تو میترسونی برای چی خلقمون هم فانتاستیکش بسیاره هم تا با گفتن یکدیگر میترسونن ما باید این کارا نکنیم باید یکدیگر بیدار کرده شود любой کار ایدرو کار کرده میشه ایدروی وطن ای برو فقط گفتن که میشه ولی دعوت کردن میشه فهمیدی دعوت کردن میشه نه ما باید این گپ دور دراز نکنیم هر ما باید قرض قواله چیکار دست ما باید خوی بخیرم بریم ایدروی وطن کار کنیم تو کای ما میریم تو کای ما رو مثال غلام در به در دو مثال به وطن میکنه تو کای یا بربرش رفتگی در اروپا در امریکا در همون جام غلامی در همون جام شیطانی کردستن همو بسیار کسا مثل ترسوندستن فهمیدی بسیار بلاگرای خمون هستن که ترسوندستن این کار باید نشوه ما دیگه جوان نگاه نکنیم 20 ساله و 18 ساله 15 ساله ما میدونیم وای غیرت ندارن غیرت ما موندگی بچه‌ای که 90 80 70 85 تو مثل 2000 تو 95 کاری کرده شود در این راه единственное موندگی که ما باید اوی بخیریم بریم ای درو بخیزیم تمام ای دستمون چی کاری میای ما باید کنیم دیگه وقت نیست چی کاری میای ما باید کنیم وقت نیست دیگه ترسیدن مرسیدن عقب شینن آدم فروشی خیلی دیگه ما باید زدگی باشیم همشه فهمیدی بس دیگه خیلی گوتی چی که باور کده ما گپ قطعی دیگرمون میترسونیم نه که بوتوگ یگون کار نکردیم در این راه فهمیدی یگون کار ayri anami akipşinimon, ayri tormuzimon, ayri anami kelimon ya diğeramon kıştesiyan nisbi diye şu burada dar tarafı Ukrayna misal burada parstegen besoyip motoka emir si sol si uçan sojir ama hami kora kadesta yagon kor kadana metonum daro metonum неужели мы misal gayret hami kora kadana dorim barочки mo akipşini kadestim единственное ki minus mo hami akipşini kadestim раз меге mo odam dorim davay cameşimi parimerim в течение 3-4 мод да мы будет хамамон дар дури тоҷикистон шавем хамамон пишти экран пишти парда тогда мы метавонем ай дури ягон кор кунем тамом ин ҳамиқа выход мондагӣ дига ягон чи мондагӣ нест дар иро дар гурӯҳ бачаҳо тиёран мо гурӯҳ як гурӯҳ надорем мо дар ватан хеле гапай мо шумо фикр доред ки мо дар ватан як гурӯҳ дорем дар ватан акай муҳаммадиё бовар мекунӣ ман дар ҳамин россия на 5 сол на 10 сол дами 20-21 сол аст оха мо дига ма гуфтим ара иҷо ватани ман нестай иҷо ҷои ман нест иҷо ҷои кор пул кор карданам нестай маънаи пул кор карданам надорам мефаҳмӣ барои чӣ ки нанг номуси ман дига намебардора оха куҷо шидан ҳамун ҷавону мардакое ки мегин худтона мисол ватан дӯстдор мегирен қавру бало мегирен оха ҳамун як кор кунед дар ҳамин роҳ ҳамин ягон коре ки фоидат шава фаҳмидӣ ҳазорто муҳоҷироро мебинӣ ранги ғулом шида рафтестиян дар ҳамин ҷа неки хапай хай бигиран ҳамун аюро ғуломтартон кунан он хубай барои чӣ ки чумогиро қабул кардагиам выход нест ҳамиха чумоги продолжат карда кор карда рафтестай мефаҳмониша намефаҳма блят хай мефаҳмам миллати химон большинствош мисол бесаводам сиёсата намефаҳмам охай ты я чашта руй ки дар куҷои қадр надорӣ ты бояд ватан рай айдури тоҷикистон чӣ кор карда мисол айдаст ме кор ки тамом выход нестай мо обязанем барои чӣ ки ватани мо мо бояд ид миллата и мисол чӣ гуфтест ин миллата и диктатор нест нобуд кунем то капли хун мондан мо бояд бизанем дафт кунем ҳамиро тоза кунем ватана фаҳмидӣ и уже баса як кипшини ба худо қасам да мефаҳмӣ
سلامت باشید. تو غریبی تو کم ایسوسم دویدا میگردیم ای جاو چکام میگه وقت گذشت ما با چی برادرایی که پشت اکران پشت پرده باشیم روی خورده تو روی وطن رفتن نرکور ای درود ای دست ما میکور کدا ما والله قسم میخرم اولش که ما میتونیم ای درود اون کور کدا میلیون %، میتونیم اون کور کدا единственное موندگی که ما باید قدمون در دوری تاجیکستان شو تمام این همیکا اصول же ما خمون تاکتیک میتود رفتن شما میتونیم неужели ما در روسیه توقعات کردیم همه قوانین رو توقعات در دوری تاجیکستان یگون کور کدا نتونستیم راست میگی 100% ان شاء الله بچه‌های تایپ неужели ما یگون کور کدا نتونیم 20 سال 30 سال هستن در روسیه چی عذابا رو دیدیم چی شاپاک زدن میمون کردن توقعات неужели ما مثلا نمیتونیم 1200 1000 آدم در همون یگون کور کدا любой کور ایداس میفهمی любой کور просто بسم الله میگی قدم تا پیش میبری تمام نگاه نمیکنی دیگه نگاه نمیکنی وقتی که خسته دیگه نگاه نمیکنی پیش میرای مردی زمین میبردورتا مردی پاگا میسو بود امو اورو دامو گورستون دو میکنه زاتو رنگی مرد وره مسلمان وره میمری میرای خداوند با یگون گناه تا میبخشه دامرو فهمیدی چله باشه نباشه ما باید که اکشنی نکنیم بسای уже конца ما неужели میسو سیاست مدارایی که در اروپا هستن کجای اینا کجا شیدن چون نمیبرن مثلا دعوت ساز نمیکنین چولا کپشنی کدستین конечно میسو پول میفروتن زندگی تو میفرو اویلت تو میفرو دا میفهمیم неужели شما چه نمی اکای محمدی بول کار کردن نتونین دامی رو неужели وقت رفتستا ملت کشتستا ملت نوش در رفتستا یا برابر سیاست مدار در اروپا گاشتا ما که رفتن نمیتونیم ما که انقلاب کردن نمیتونیم و единственное موندگی کدام دست میاد روی تاجیکستان добро пожалуйста بزن برای دوری تاجیکستان که استاندار کتام وقت نیست دیگه بس خیلی گپ مثال دیگه چیش давай کام با سرپرور پانوت بخوریم باشی آدم یک سوال من دیدم کراچی همون سوال من کموش کردم چون یک کس نوشتگی بود که من تری مونمش با جوابش بگم تری چی تر بوده چی میگم نیده میگه که اکا محمدی با ترا میفره که ما بریم قطعی خدا رحمان فچپا کنیم بعد تو بیایی کجا بودی والله قسم بالله قسم حانیسیه من چیزی میگم میکنم من ایو آدمایی نیست اگر من ایو آدمایی که بگم ادیخ کردم رفتم دمو یعنی که قطعی همونو بودم من همتری آدم نیستم که همینجا برامدم گفتم که باید یکون کار بکنیم فهمیدی اگر من به شرطی ادیخ راحت تری یا ویدیو یا مقاله میکنم میشیشتم رنگ همون دیگر رو میشتم همونجا قطعی همونو 100% بودم یکون پرابلم نداشتم اما هدف همیه که من میخواهم همین کارا عمل بکنم به عمل بگذاریم اما یکی تو یکون کار نکن تو خودت بشین انشالله آزادت میکنی با یکون کار میکنی ولی با همون من میام میدرم قطعی خداوند من خودم میام میدرم یا جا یکون کار میکنم بعد با تو میبروی یکی نمیبینیم تو بانوی فیکی اینی که همونجا بعد یعنی که بدلت میگوی که نه کرده میکنه ما از مسلمان های عمل کننده ما از مسلمان های گوینده نیستیم کبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون هیچ وقت فراموش نکنی ایره خوب بهترین چارکوه یا بار برامد من اگر عادی ترین راه ورود به تاجیکستان رو پیدا کنم 1 دقیقه نمیستم 1 دقیقه بیستم اگر هر چیزی که میگه من آماده 1 دقیقه نمیستم عادی ترین راهی ورود به تاجیکستان پیدا شود من همونجا میبینی من گفتی که پا هیچ نیچی و تیریت چرا هم جانا تیریت میکنم یکون مشکل نیست برای من آدمایی را میگوی که یعنی یکون فکر دوران و یکون مغازین زواد فابریکا و مثلا یکون چیز دارم من گفتی که پا هیچ چیزی ندارم که برای گم کردنش یعنی زیخ شم همه چیز ما دادم آمدم با مبارزه بردایستم و اوسشم میگم چیز مشکل نداره برای من با همون خاطر هیچ وقت شما من غلط فهمیده غلط نفهمی من ایو آدمایی که یعنی که بشینم خب کنم دیتا یه هفته هم یه برنامه میکنم میرم رنگ دیگه مردم ای زندگی خودم کار باری خودم بیزنس 1000 رهیب دنیا بچه که میکنم بچه هم کار
من میخوانم زندگیم 100%. یگان پرابلم ندارم. او چند در پیشم ما 100% چی پرابلم دارم؟ من برای زن تو و بچه تو خواهر تو که امروز نرسیدن با خانه تو پگه برسن. من برای نمو مبارزه برده ایستم. همون خاطر غلط نفهم و غلط هم شرح هم نکه. چارکوه بله چارکوه خب چارکوه گم میزنی؟ نفس کشید معلومه گم نمیزنی. خب کوه یوان قطعی کراچی گجو یا همه را ویران میکنه. رحمان رو برای پلکور کردن با توریستان رو ویران کنه. ولی کوه یوان و کوه اوجه چیه وحدت؟ او برای رحمان و تاجیکستان رو ویران کنه. شما رحمان فنخو نفهمیده باشه. خوب برنامه ما هم 2 ساعت و 40 و چند دقیقه شد و 902 نفر در نظرسنجی اشتراک کردن. یعنی که کوی غیرت کنه چند کسی دیگه اشتراک کرده میتونه در نظرسنجی. ما بگه یکم کاری نظرسنجی تشکیل کنیم بعد همیتش ما یعنی که 2000 نفر میدروه. خب الحمدلله ای روز 556 یعنی که لایک شده است. این یعنی که یکی از چیزای پیشرفت است که امیدواریم ان شاء الله روز به روز غیرت و شجاعت ملت بیشتر میشه و میفهمن که رحمان با ما هم رسیده است. این قبیسه بعد نترسه. مرگ و زندگی در دست الله های. رحمانوف نمیتونه جان شما را بگیره، جان ما را بگیره اگر الله نخواه. ولی اگر هم تب ترسی به همون ترس قطعی زندگی کنی، زندگی مرغانه قطعی تو نه قدر در پیش زن و فرزند داری و نه در پیش الله و نه در پیش این ملت. به همون خاطر مرد شدن در کاره، مردانه زندگانی کن در کاره. این لایک شما برای من اگه فایده نداره. لایک شما برای یا آدم ناآگاهی دیگه است که میتوند ببیند و یعنی که کاری که باید انجام بدی انجام میتیه. و همون خاطر باید ترس کنار موندن در کاره و عمل کردن در کاره. 908 نفر اشتراک در نظرسنجی، 90% آماده انقلابی و 10% چی میگه آن روز که رسید رحمان وقتی به خانه مرا آمد بعد از اون من یعنی که آماده به انقلابم. ولی 558 لایک گذاشتن افرادی که خوب فکر کردن که جان من در دست الله های رحمان و برا من نمیرسه. بهترین جمعه خان بله بله ای مردم شما دیگه کار ندارین. همین مردم هم مونن معمول پیچون ایو قدر وقتی که تفیش ما میگذارن ایفای زندگیشون شما اوه که یک سونترسون وعده میکنن شما را با توی تک درکی در خونهشون زنش بشنه گلاتوز بیبشو برشیسه اوخر مونن هم مردم با حالشون زندگی در چند سو مایلک میگیرید ایمو؟ معاش چنده؟ من 120,000 معاش میگیری؟ در تاجیکستان برای چی در تاجیکستان کار نمیکنی رسی آمده؟ در تاجیکستان هم کار نکردم. بعد؟ اوخای تو تاجیکستان کسی مسئله چند قد پیش رفته. شما مثال میارین امریکا، شویتسیا، انگلیا، گرمانیا، مسئله اوخی شما یک بار فکر کنین که تاجیکستان چند خشید سیگاره بلد واقعیه چند خشید 10 سال پیش از تاجیکستان هم مقایسه که با ازبکستان چند قد سال شد با استقلالیت رسیدگی؟ ازبکستان شماره اهالیش را نگاه کن بعد تاجیکستان تاجیکستان چند اهالی داره؟ چند اهالی داره؟ 35 چند تا باشه در همون ازبکستان آره بگو مگرده میگه که در تاجیکستان جنگ در ازبکستان زندگی سازه بس سازه هزار باید تاجیکستان بهتره تو یک بار مزدار دیگه اگر یک تا تاجیک باشه که 10 تا ازبک های
با سر یک توجیک 10 تا ازبک روز میده. خود زن خود مسافت خود کامبیل فرق نداره. لیکن این وابسته هم شخصی که تو میتونی در جایی که مقصد محصول بای معاش دوری های میفورت کار میکنی. من دانشگاه تموم کردگی، من خوندگی تاجیکستان یونیورسیته تموم کردگی. لیکن هر دولت با خودش معاشش با سطح زندگیش با همون معیارهایی که داره وابسته است. ببین مثال همون خطر مسکو مهاجری که داره روسیه همین شخص مثلا مثال یا گپ دا یا گپ یا وربست یا مامو مقصدی همین اورسو نشه. وقتی که گپ میزنی 20 گپ زنیم. آروم باش سرش منشه یگون جونم برورمد آروم گپ میزنم خطی خلاص. ازبکستان 35 میلیون اهالی داره، تاجیکستان 10 میلیون اهالی نداره. 8 میلیون خدا میدونه باشیم. 4 میلیون سرش منشه 4 میلیون یعنی مهاجره، یعنی 50% مهاجره. وقتی موندهش در بدترین وضعیت ببرقای 7 ماه 8 ماه ببرقای مردم رنگ غلام زندگی داره. گپ زدگیش سراسیمه نشه گپ میتین گپ زد رنگ غلامای مسجد رامی ریش طرف قپن روز باید برن امنیتی رنگ همی سید ازم بکشند باید. تو برای ریش داشتی یعنی سید ازم برای ریشش کشتن. گوش که همه تاجیکستان من دو موقعش تاجیکستان من ریش داشتم مثال ریشی بلند نیکی هر آدمایی که ریش دارن بسیار آدمایی که ریش دارن نیکی هر یک باز ما اکیجا میتونیم گفته که برای هر یک شخص که مسلمانی که میبره لوبای آدم زید میشه لوبای آدم که ریشوات بکنم مثال لوبای آدم او فرق نداره که همی کار خوبش کردن اینجا گفت اینجا سوال میده که برای چی شما رو وارده برای ریش برای من یگان از یک فکر که برای یک ریش اگر پرابلم یک ریش باشه برای چی آدم خودشن برای چی امیره گب رفته ساز ما علمو تاشه نمیدونه که مثال او شکار کرده چی گفت شده نمیدونه همین شما تو دانشگاه خونده اید آمده چی کار کرده اید؟ در زواد 120,000 میگیری کار کرده اید یا که اوقات خوب ما یک نمره جا اومدگی نیستم. من مثال میام 4 ماه میستم 5 ماه میستم میرم و در همون جا خودم کار میکنم نطورم میکزیم میام من مثال بچه کلان خونه ایم مثال یکی شما میارین گرمانیا را با تاجیکستان مقایسه میکنید امریکا را با همین افغانستان و تاجیکستان بهتر است. همین افغانستان برق داره تاجیکستان نداره. افغانستان هم بگیریم گرمانیا را نگی افغانستان ازبکستان سوئد نداره ازبکستان گاز داره ازبک‌ها قدیما کار میکنن اما بسیارش سوئد نداره. همون جایی که شرایط حاصل داره همین تاجیکستان سوئد نداره سراسیمه نشه داد نزد جنگ نکه یک جای ازبکستان را بیار که 7 ماه سوئد نداره مرحبا یک جاش من برنامه برای دکازات میکنم تا چاپلوسای دنیا بفهمن که دروغ گفته یک شب بیار دست اخی دست تو برای چاپلوس نگو من چاپلوسی که نیستم چاپلوسی من نیستم رحمولفی نه گوش کن من چاپلوسی من چیزی که مثال میدونم با اندازه که عقلم میرسم من همون را پیام بندازم. کدام فاکولته تموم کرده بست؟ کدام فاکولته تموم کرد؟ دانشگاه ملی فلسفه. ماشاءالله فلسفه را تموم کرد؟ سال میدونی فلسفه را؟ من دانشگاه ملی فلسفه کار اجتماعی کار اجتماعی دانشگاه یعنی که فاکولته فلسفه کار اجتماعی خیلی که کویا شرط همی اختصاص هم فهم سیستم های سقوط اجتماعی مثلا پیسه فون این فلسفه
اجتماعی و امور با این یعنی که این چیزا قطعی چیرتی بود در فلسفه یعنی که تو باید فلسفه فاکولته فلسفه همین لوبای دانشگاه لوبای فاکولته هر وقت شوخه داره رویه داره نمیشه گفت که ما مثلا فاکولته فلسفه ما فلسفه مثلا فلسفه اونجا هست احساس فلسفه احساس سیاستمدار احساس کار اجتماعی احساس سوسیولوژی یعنی که اجتماعی منظور که در آمار استاتستیکا یعنی که آن چیزی که مربوط به مثلا که آمار کار میکنی درست یعنی که احصائیه آمار درست همیه کار مقصد اساسی کار اجتماعی کار به نیازمندان کار به معیوبان کار به نیازمندان این سپیسی خودت کار با معیوبان کار با معیوبان هم میگیریم همین حکومت تاجیکستان برای یه معیوب درجه 1 یا 2 چند سو میتیه درجه اون وابسته با مثال چیزی که دکتر مقصد مدیسین هم میگذارن مطابق که اون با کاتگوریش دو میشه ما گفتن نمیتونم که مثال کاتگوری از کاتگوری اگی مثال میگیره 500 سوم از کاتگوری اگی میگیره 200 سوم از کاتگوری اگی میگیره 1 کیلومتر این وابسته با همون مثال با پاره کی میتیه یعنی که با همون آدمایی که پارهشون میتیه زیاد میکنن نه این وابسته با همون مولت شخص که در کدام من حالت معین کردیم کاتگوری را که وقتی گفته است نشه دختر معین کرد که یعنی که معیوبی قسمی درجه 1 معیوبی قسمی درجه 2 معیوبی درجه 3 معیوبی درجه اول مثلا کدام آدم داخل میشوند تو باید بدونی درجه گروه یکم ده همونهایی که مقصد یکان جاشون مقصد مدرزادی دارن مدرزادی دارن اما کار کردن میتونن مثال کار رفتن میتونن درجه 1 کار رفتن میتونن این وابسته به همون ستاتیستیکی که داره همون هست درجه 1 2 3 درجه 1 کشید بالاترین درجه شه یعنی معیوب هست که او تماما یگان کار کردن نمیتونه معیوب هست که مثال یک پوشنه است نه که دیگر عضو بدنش سالمه که مثال میتونه در یک جا کامپیوتر کار کنه میتونه در یک جا مثلا میتونه تو ذهنش شغلابی درجه 1 همون درجه 1 متر یا نه شما همه را دارید مثال ما یک چشمش کوره مثال چشمش نمیبینم ما را نمیتونیم گفت که مثال این کار کده میتونه یا که تمام مثال هست پوش نیست مثال یک مبارزادی باشه یا که در یکان اوره یا که یکان چیز دیگه پوش نیست مثال یکی قابلیتی کار کدن داره من تو پرسیده استم اختصاصی تا نه اختصاصی ما اینا ما گفتم من گروه یک مشکل مثلا چشماش نمیبینم مشکل تو من ملام ما میپرسیم که همین صدقه در کی جایزه من 1 2 3 4 5 6 7 جدا میگم نمیاد زکات کی در جایزه 1 2 3 4 5 6 7 جداش میگم نمیاد معین میکنیم مبلغ من ترا سوالت کرده استم اختصاصت اوید با معیوبون درجه معیوب 1 درجه معیوب 2 درجه معیوب 3 آیا همین درجه معیوب 1 کار کردن میتونسته که آدم هستن یا نه یا تو اقلا داشت رو فهموده سم کاتگوری 1 وقتی که مثال یکان عضوش مثال سطحی شورناکیش میرسن رابیدن چشم و گوش دهن همش برای فهموندن برای شنویدن برای مثال دستاش کار میکنن لیکی پاش نیست مثال پاش نیست لیکی گروه یکمی که هست مثال ذهنش نمیرسه عقلش نیست مثال ده این قابلیتی کار کردن نداره تو اکا بیست درجه معیوبی 1 بلنده یا 2 یا 3 یک مثال همون داره کاتگوری با یک بخشش مثال کاتگوری داره که یک قابلیتی کنه یک بلنده یک اساسا مثال غیر کاری است غیر کاری است کار کردن نمیتونه لیکن وہ هست گروهی
якуме ки мисол метавона дар ягон ҷо баъзи инженерӣ муҳандис мақсад кор ба компютер ёки ягон ҷо дарс мегзаранд дарс метавонад гуфтан мисол ҳастанд ку ихтисосҳое ки мисол роҳ рафтану гаштану мисол шаҳр нест ба воситаи компютер онлайнӣ метавона иҷро карда барои ҳамин шумо мавзӯъро ӯ тараф буден маъюбиву ӯ тараф ҳамин шумо ман якум бор ҳамин чиз шумо дар омадам ман даже на дар шумо 500 савр аз 500 савр на лайк кардаги мисол на ягон конкретна мисол неки ҳамин шумо бинен ки ба худтон ҳамин худтон мода лозим нест лайк подписатсия шумода лозим нест шумода лозим нест барои ки шумо қайди ҳама чиз зада рафтагиен мисол неки шуморо ягами ҳамсоя ба ҳамсоя ҷанг мекунад то ҳамун рӯзе ки ҷанг мекунад то ҳамун рӯзе ки мухолиф нестам ӯ беҳтарин ҳамсояю беҳтарин ҷурай неки байнашон ягон муноқиша мешавад байнашон ягон задухурд мешавад аюд одами бад нест аюд одами муттаҳам нест неки шумо мисол шикор карден накарден шуморо барои чӣ мақсад худтон рафтаген ё шуморо сир кардагиан саволот надорам неки ман барои чӣ гуфтам мақсади ман ҳамин раҳмонов одилай само ҳамин давлат раҳмонов одилай барои чӣ одил нест ин камаюбора ин қадар камизоатҳора ин мактабое ки ба 5 соли охир нигаҳ кун тоҷикистон чӣ хел буд ба 5 соли охир 30 солаша 33 солаша нигаҳ накун мисол дар 5 соли охир ман як сол набудам душанбе рафтам раҳкум задам мисол ёки восе рафтам ман райони восеям мисол неки раҳкум задам барои чӣ барои ки коли мегӣ 120,000 ойлик мегирӣ коллеҷи бек сабур рост кардаги духтарро таҷовуз мекунанд қати отаи ки қати яъне ки ҳамишро дидӣ коллеҷои бек сабурро мешинасӣ бек сабур об мешинавидаги надидам шояд пеш коллеҷои рост кардаги шадидай барои рост кардаги шадидай мардума ғам мешавад пахтара заводи мардум пахтара кӯдаги маҷбури мардума пахта давосе кӯдаган заводо қабул намекунанд ҳамира дидай ман худа савол метавонам ахир айосе генерал бачаш ҷияныш генерал гирифт занака маҷбурӣ барои аблава борка рафт 6 кас мурданд ҳамин кори адолат буд барои аблава 6 кас мурд бимра адолат гӯш кумара гӯш ку ҳар чизе ки шумо мешнавем ёки ҳар чизе ки мо мешнавем правильно пура амиқ ку ва тасдиқ ку мисол барои чӣ барои чӣ барои аблава ман чизеро ки медонам мисол ҷиноят ба дигар статьяро қапидагиан мисол неки аблава гуфта овоза шега ёки камера қада аблава шега неки ӯ вообще дигар хел ҷиноят дар тоҷикистон аблава нест ҳамира марда рост шабу ҳамин дар тоҷикистон аблава нест ман ин вақти аблавада омадам ман вақти аблавада ҳоли шумо бовар намекунед ба номи худо қасам мегӯм синф 11 будам синф 11 будам мара омад қапидан чанд сол пеш қапиданат туғрӣ гуфтӣ қапиданат 8 сол пеш 9 сол пеш на қапидан рост истодагӣ будам омадам гуфт мактаба тамом кардагӣ ман гуфтам не ӯ хизмат раки нест ту ракиам тамом кунам хизматам мерам ягон калимаратон нагуфтам мисол неки ӯ хеле ки мисол дар шабакаҳои иҷтимоӣ ман мебинам ман намедонам ора ки сиёмта мекунад киё сиёмта мекунад чӣ хел сиёмта мекунад чӣ хел мебадад ҳамаш тахмин ҳамин чизеда ки барои аблава занаки биғза мераванд очаи мардака месвор мекунанд мебаранд келни хунашон ҳамин корҳо ҳамаш чизеда ки ба чишм набинӣ бовар мекунӣ ман ҳамин ҳози ту ҳози ман дар пештум ту фалсафа хондагӣ ҳамин ман ҳози дар пештум
منو دیدستای تو منو دیدستای تو در پیش من هستی منو دیدستای منو دیدستای من تو را دیدستم تو در پیش من هستی آقاست اینمی ویدیو را گیرم میتونم بگه اینمی واسه اینمی دیست بیا بار بسه گوش گوش این پالیت کامل کنه در واسه پختره میدروه خوب گوش کن سرسمه نشه گپت نیسته گوش کن پختره نشون بده بگه اینمی پخته ما را مجبور کرده رئیس ناحیه که پختره بکوری مجبوری پختره کوریدیم نمیگیرش قبولش نمیکنه پخته پوسیده است در واسه برای که اویله امام علی رحمانوف دیگه زدگی هم پخته مختره مجبوری مردم پخته گفته هستن پرابلمشون کردستن سرسمه نشه بیست اویو من با چشمم دیدم اما پخته که سرسمه نشه من با چشمم دیدم آزادی دادش خبرگزاری ها دادنش وزارت کارهای داخله در سایتش نشر کرد که همین طریق کار شد صدمه شد و 4 آدم مرد در حالتی که 20 سالی سراسیمه نشه 6 آدم میبره آدم مردگی را زنگ میزنه میگه جیانی من مرده است ینگای من مرده است اوتم مرده است و که دروغ میگه من گپی همون آدم یا بس یا همون گپی همون آدمی که پرابلم اجاز قبولش کنم یعنی که یا این که گپی دروغ رحمانوف 33 ساله میگه برتون پسیانی میشوه نیکی دروغ گفته است با قبا طالبان فروخته است یگان گپی رحمانوف تو حاضر درست نیست تو خودت میگویی که من کار با جامعه در بخش فلسفه تموم کردم تو میتونی برای من نامی 4 تا فیلسوف بگویی مرحمت 4 فیلسوف فاکولته فلسفه خونده فاکولته فلسفه 4 تا فیلسوف بگویی مرحمت یا چمگون بسه اینشتین گوش مرا گوش سلام شکر وقت میخوانی برای کی تو فکر میکنی تو گفته سای امام علی رحمانوف جایزه نوبل برده است همطوری گفته است سراسیمه 4 تا تاجیکی فیلسوف بود 4 تاجیکی فیلسوف گوش مرا رحمانوف رستم یتیموف درست برای چی تو آدم گپ زدن نمیخوری نمیمونه برای چی برای کی ترا چی سوالی که میپره تو واقعا ای موضوع نگیری دادم ای موضوع نگیری دادم میگویی که یا میخوای پاکچینی را یا میخوای در ازبکستان سویتای یا میخوای میگی نو فلانی را آواره کدای یا میخوای میگی ابلاواش دای یا کمازی مرا گفتی که یک سوال کو یا مینوت بیس من میمونم گابزا تو گفتی که ای واسیم ای یا سراسی من نشه یگان گپ زیاتی نگفتم ای واسه گفتی ای پخته واسه گفتم ای یعنی که جایی که بیک صبر روز کرده است ای کالجی حرامی بیک صبر رو گفتم ای مردای واسه داشتگی را گفتم یگان گپ غلا ای جای ای وطنت گفتم یگان جا بیرون یا سرسمه نشه ولی میمونم گپ زدم استخی وقتی که گپ زدیم در مسئله یعنی که فاکولته فلسفه گفتی تمام کردم ای فلسفه قطعیت گپ زدم گفتی که من کار با جامعه با معیوبا با همینا من یه بار بساخی تو اینکه بعد گپ زد بعد من درجه معیوبی 1 2 3 را پرسیدم در حالتی که تو چخل درجه معیوب 1 2 3 را کاتگوریش 100% نمیدونی که انا ای یکم انا ای دیگه انا ای سوم ما بدونم که تی آدم خوندگی تو بگو که یه بار بساخی بگو من دیپلم با پول خریدم اومدم در اینجا در زواد سیمن زواد کار کردستم دما بفهمم دروغ نگو تو اینکه بفهمم تو در فاکولته فلسفه خوندگی باشی حتما نامی 4 تا فیلسوف تاجیک میدونی این همی خگپای تو باور میکنی که من بودجه داخل شدگیم بهستون داخل شدگیم خلاص خیلی بودجه داخل شده بهترین باور میکنی تو میگوی که من دیپلم تو من میگوی تو بودجه دیپلم خریدم زنداری تو دانی خدات مسلمانی تو پل نداده است برای زکات یکم سوال زکات ما چی دروغ نمیگم مرد گوری من کار میکردم در وقتی استودنتی کار میکردم شب کار میکردم روز درس میرفتم اما چیزایش که درسایی که نمیتونستیم تیار کردم نمیتونستیم ولی پس داشتم
матаже ду боргадиягим аякфан леки пул додаги нестам додан иноҳо агар бугӯ ки не ҳамкурсиҳои ман агар бошанд мисол аз 33 нафар ва 21 нафар тамом кадаги ҳамин гап бигӯям ки мисол чанд нафар ҳамоам яктанинта буд бисёри ҳамкурсиҳои ман аз тарафи сув буд والله بالله تالله قسم خونیسیای تو برای یعنی که همین مسلمان باشی یگان کپک یگان معلومه در وقت خوندن 4 سال 5 سال ممکن نبوده پول داده گوش کن پولی نریچکا بوده دادگی نیستم در کارتش گذارونده واسه یک بار یا دو بار کار یا معلومه بود کردم التماس کردم که کار را بود значит ҳамо яъне фақат ҳамин қакор тамома не то ози бо бурдиш тарафи студенти ва полис зачор ани амара бигу бес боварат системаи ки пеш гирифтаги аги причом ма ҷо хонагим причом ма дар донишгоҳ сундагим ё причом бек сабун чикор надай бози ман агар пидига буду бози ман бугум ки бек сабуро ман вақти мисол ман ки шинавиягим ки надидамаш ман дар буд аммо ки ба одамое ки кӯмак кардаги ниёзмандеда кӯмак расондаги мисол ту бовар мекунӣ намекунӣ лекин ман ҳамон одамое ки шахсоне ки наздик ҳаст мара мегуфтам ё ки мегӯям ки ҳама хирдамай лекин ман ҳамон одамай пеш надидам лекин ту ман ҳам қадар мегӯям ҷамъбастш мекунам тоҷикистона як бор 10 сол пеш мисолгиҳоро ё фикр ки чӣ буд баъд битапем Америка ва Европа Америка рамон 10 сол пеш свет буд 10 сол пеш свет буд мардум гап мезананд мегӯянд ки свет буд 10 сол пеш свет буд 10 сол пеш аммо ичхеле ки свет ҳаст 10 сол пеш хубтар буд 10 سال پیش میگویی که میگریزی سوال بس 10 سال پیش در خانه اوتا و اوچت سوید بود سوال سوید بود بدانی خدا بود اصلا نه انا روزی 2025 سوید پسانی نیست چی تغییر کرده؟ انا بس 10 سال پیش بخی بس دازن مارکن 10 سال پیش من یاد دارم 2 ساعت یا 3 ساعت بگاه یا ساعت اگه به تویستان به پستانی تویستان شد در از خودی تویستان هم نیست تویستان هم هست تویستان هست تمام مردم تویستان ای گرمی گفتن سوید نیست من دو موقعش ای تویستان هم از سوید بزنگیم انرژتیکا با عقلید کسکت دسترت ایتانی وزیر دو موقعش ای تویستان هم من значит вазир друг мега вазир пешо друг мега чи вазир энергетика гуфт барқ нест туристон ман вазир энергетика намедонам чӣ гуфтааст ман чизи да ки омадам ман ҳамаро гуфтесам бахти доқасам я минут свет мурдагӣ нест давосе я минут мурдагӣ нест ман тра гуфтесам ҳамин ман дар туркистон будам на свет буд свет набуд соли 2025 свет нест масалан гуфтесам агар 2 соат медод 10 сол пеш 2 соат медод 10 сол пеш 2 соат буд ҳозир 5 10 сол пеш свет набуд ҳозирам свет нест 10 сол пеш отат муҳоҷир буд 10 сол гузашта муҳоҷир шуда 10 сол пас агар раҳмонов боша бачат муҳоҷир мешавад ту ҳамун гуфти гапо нигодни мерай ана баъд ҳамун маъюби дараҷаи 2 ягон симента ягон оҳана дар сарат мезана баъд мерай маъюби дараҷаи 1 мешай як капекат раҳмонов наметия мега дар тоҷикистон ту кор накардай ана баъд меш хов мерай дамуҷа баъд дига алло лаънатат кунад раҳмонов мегӯ мешинӣ ба ҳамун хотир баҳси зиёд ман қатъита ягон гапи аз мавзӯъ берун нагуфтам саволат кардам ай 4 файласуф надонистӣ узбекистона мисол овардӣ 35 миллион аҳолӣ дора мегум тоҷикистон 8 миллион аҳолӣ дора 50% дар беруни кишвара раҳмонов ҳамун занака кӯдака мусафеда натониста свет бутаву зиндагишона беҳтар кунад 10 сол пеш свет набуд мегум мегӯй набуд ҳозир ҳаст свет ҳозирам нест пас чӣ фарқият ки аз мо дар ҷои одихи тахминаву озодаву рустам
پوفیک نیست که دستشان به چی راست کرده است برای مورا مردم برای ریش میزنن میکشن یگان چیز جوابم نگفتی استای من چی بحث کنم دیگه قطعی خودت دیگه بحث فایده نداره برادر جوا خان برادر بحث نداره دیگه بحث فایده نداره قطعی خودت من چی بگم دیگه قطعی بس دولت کی در اوجا پرابلم نباشه بس چه مشکلی کدام دولت بسیار دولت ها مردم شب نیزشتا نمیکشه نیزشتا زندان نمیکنه نیزشتا به برقش نمیمونه ما به برق باشیم دولت ما ظلم یا بر بیس گپ نزن دولت ما ظلم نکنه ما برق نداریم رحمانов ظلم نکنه مردم زندانی نکنه ریش مردم نتراشه سطری مردم نگیره مچی چپا نکنه اذان مسلمان من نکنه مردم ممانعت به کارها انجام نتیه برق مردم به افغانستان نفروشه مردم خودش برق بده ما یگان پرابلم دیگه نداریم مثل میگیم که باید کار کنیم در تاجیکستان رفته برابر میگیرن برات امنیت پرابلمات میکنه این پرابلم ها رو تو میگی یگان دولت در یگان دولت این ظلم در تاجیکستان نیست یه مردک عقل تا دجات بگی اولی با میفهمیم که تو کی مشکل نیست برای ما را فهمیدن افتن تو کی هست آخه بفهمیم من کیم بفهمیم من هیچ کنستم من آدمم یک آدم شهروندی تاجیکستانی که یک شهروندی تاجیکستانی یک آخه میگی که من نمیخوام که تو شده باشی من نمیخوام که تو با مانند یک آدمی که گفتی که پا چورکا و جمشود وارد در آسیا بگردیم میفرم در پیش زن اوتا و اوچت باشی من میفرم اوتا و اوچت برق داشته باشه من نمیفرم تو دوجه خلان وارد بگردی چورکا و جمشود دیمو پل بطی نزشته و ایس بیان تحقیرت کنه من نمیخوام ترم خوری تر ببینم همین هدفی تو بگو همون دولتی که پرابلم نداره بعد من میگم ها تاجیکستان به پرابلم نداره بگو کدام دولت پرابلم نداره کدام شهرونده کدام دولت ای دولتش 100% راضی است گبزه کو حقیقت گبزنه کو گبزه حقیقت کدام دولت شهروندش ای همون دولت 100% راضی است بهش همه برادر میخواد حقیقت گبزنه کو گبزه سلام علیکم برادر گبزه سلام علیکم برادر از کی گبزه ما خاتیما خاتیش گبزه خاطی نمی منو بخدا بس کنید یا دو بس کنید مردم بس کنید گبزه برادر ای برادر همین مقصد اومدن خودت نمیجا در اومدن چیه همین مقصد تیا بر بفهمه ها برادرها روز خیستن برادرها تای میکنید نه تو برادرها رو نه بچه سوالی من جواب ده ولی خیستن با میبینی ولی خیستن با میبینی تو سوالی من را جواب ده تو مقصد همین جا آمدن چیه دیگه رحمان رو بودم نیم چیکار رو دروارده است که ایو حمایت کنن ایزوب کشی والله قسم خودستم اگر والله قسم خودستم اگر مرا یگان از گفته باشید بدرو یکی در همونجا نه مایل تو همین سوالا جواب ده که همین مقصد اومدن چیه همینجا مقصدی ما اینجا اومدن نمی شما نمی خدموری و که کسی در مختلف کی در تاجیکستانی برای زندگی تک در امریکا در روسیه در اروپا در کجایی اوزاد رفته اومده استی برای کار میکنی دانشگاه میرای دست میکنی بیزنس در میرای یا وقت از کار داره نه کدام دولت میره بیزنس میکنی کدام دولت میره تجارت پیش میبری گرفتیم جواب نگرفتیم شو زور حکومت عملی زور گوش کن تو میدونی که تو فرزند داری تو میدونی که فرزندی ما زنی تو بدین شیرسته میدونی امیرا ایدین خوری شیرسته شما مسئله دین پیش نیارید وقتی چه مسئله دین پیش نمیاره می بچه تو مسلمانی تو اول توجیهی یا مسلمان امیرا بگو برای چی برای کی ما دوالی ما دست ممه واردارو کدامی که ایدینش پرافوری میکنه مثال با باطیلش یک گونه که میگه 90% شما دین پیش میارن مثال ریشات آنها ما مسلمان ما باید دین پیش لیکن نماز من نمیخونم
نماز چی رو نخوری تو یه جای ما برای چی میگم مثلا دین هم میاریم تو نماز نخونی زنچی در خونه تو فرزندی تو زنی تو پدر و مادر تو نماز نمیخونن زنچی همین رو میدونی تو که مسلمان نباشی اینجا جای تو نیست تاجیکستان برای تو ولی نماز من الحمدلله نمازش هم میخونم اوچه میخونم اتم میخونم در خونه در تاجیکستان خیلی نماز میخونه و پروست برای که رحمان و آدمی نماز خونه بعد میبینه برای هم خیلی دروغارا نماز نمیخوندگی گفته است من میخوندم منم صبح خوندم من میخوندم برای چی؟ برای که 3 وقت نماز میستم در کارم کار سبب شده نمیتونه که نماز نخونی نفهمیدم کار سبب شده نمیتونه که تو نماز نخونی ایش پرابلم ها فهمیدم ایش من طرفداری نمیکنم ما وقت نمیرسم وقتت نمیرسم خطی خفتن هم نمیخونی چی؟ ممدود خطی خفتن هم نمیخونی من همش نگفتم کن 3 وقت شد مثال من نخوندم نه که بسیار قضایی میشید این تنبلی خودم این تنبلی خودم پرابلم ای برادر جان تو میدونی که فرزندای ما و تو فرزندای ما تاجیکستان ایدین خارج شدن همه چیزا تو میدونی برای چی یکم کس اومد در خونه تو بتگه که تو نموزه تو نخون تو پیروی اسلام نکن تو پیروی کنش نگفته استان در رسپوبلیکا دا گفته استان همه قدم شما میگه گفتن همتون در اروپایی همتون در امریکایی همتون در جرمنی تو اروپا تو سوال من را جواب تکی فرزند دختر همه اولادمون نمی پکلری که حوزی نمی کلان شدیسیان یکگان تا همون نه قرآن خونده میتونن نه رکنای نماز میدونن نه نماز درست خونده میتونن همه چیز در روزه هستی یا نه همین خودت سوالی چندی؟ تو تولدی مرا تو سوالی مرا جواب ده بعد سوال جواب میتونم تولدی چندی؟ تو تولدی مرا چو میکنی اخی؟ تولدی من برای چی در کن؟ تولد چنده بعد من سوال تو جواب میتونم تولد چنده؟ تولدی من این 88 تو یک بار بس فیگر تو مرا بگو 12 سال پیش 10 سال پیش 12 سال پیش یگان کس مانعگی نمازخوانی را داشت 12 سال پیش نبود نه که حالی هست 10 سال پیش نماز حالی هست همین یک کس خونه یک کس دزدی ندرویه نگه که تو پدرد گوی مردازی خری مردازی ما طرفداری نیستم که برای چی چی گفته استای همین هم وقتش نماز تو بیگان چه مردک تو دین اسلام بیگان چه مقایسه نکن اسلام برای مردم ورککو برادر جمعخان تماما ای موضوع بیرون میبروی یگون گپ چوم چی میگوی با خدا یک از دزدی نرو یک کس دزد نمیگه این ملت توجی گپ بیس گپ نزد گوش که اوز نیست هیچ کس وقت دزدی نکنه گپ برای مو دزدی گپ نزد اسم دز رحمان فای ملت دزیده است رحمان و مردم ظلم دوره رحمان و مردم پرابلم کرده است رحمان و مردم کشته استای رحمان و 10 سال پیش سوید داشتیم سال 2025 هم سوید نداریم ختم اعتراف کرده است 50 نکی سوید نداریم ما برای مسئله اجتماعی گپ زده استیم ترا ای مسئله اون چیزی که خونده سوالت کرده استم معیوبی درجه یک ایدر ایسی فرق ساز کرده نتونسته اومده بیتون شوریده است دیجا من دلم باتو میسوزه دلم باتو سوخته است با یگون کسی نه دیگه کتی آدمان بسپالز نه یکا کتی آدمان بسپالی برای کی خدای بخدا قسم یگون گرد یکا بزن باید ما دیگه شبو فهمی که چی میگه این مقصد نداره این نمیدونی چیه همیره گفته استم منم بخدا دیوانه چیه نه مردم ای بچه ملت دارد به خرابی میره و روز تو روز نمی کشته سیان مونه این همی حوزی همون بچه را کشتنه ما ای کجا باوری دارم که ما پگه برا مرا نمیکشن و که یا دیگهش برا و یا دیگهش نمیکشن این دیوانه چیانی مردم کجا رفته ایشانه خیلی ایدین تو محافظت نمیکنید ای پدر و مادر و زن و کودک تو محافظت نمیکنید ای مردم ای خودتون اقلا محافظت بکنید ای خودتون
برای جان خودتان محافظت بکنه. بخو دهشت ای والله دهشت ای. انشاءالله برادر کارو رفته سایمش الحمدلله سوزه انشاءالله علاقه ده. سلامت باشی برادر. سلام علیکم. خوب بیننده گرامی لایکا خیلی 525 لایکاتون رو بگذارید. با چی گپ شید 962 نفر در نظرسنجی اشتراک کرده است، یعنی چند نفر دیگر مونده است؟ حدود 30 و چند نفر دیگر 38 نفر دیگر مونده است برای رسیدن به 1000 نفر شدن، به 1000 یعنی که اپروس رسیدن. 90% حال هم آماده به انقلابند، 10% مردم یعنی که تا وقت رحمان و به خونش برسه بعد وقت یعنی که آماده به انقلاب. سراج نه بعد کادر گبزه سراج نه بله Пока Muhammad был узур моим отдел, что произошло? На прошлый день, а мы вахте к Омаде Россия, чансом расходка, чансом облаг расходки да документот. А время прошлый чансом расходка ди, я Омадан что на дому шид Омадан что мы бародари кол на бар какой кали каскада. Не, амир савол шуме доди ки чансом барои документот расход кади, чансом силман мекин, чансом расход дори, амир я мепурсиди да, амир я савол шуме доди, бад динги чи гуфтани да ҳами фургои душанбе ҷои намозхони аст, аввар мисол амир президент дар кор. Фургои душанбе ҷои намозхони аст, ҷое ки ҳами муслим мисол чӣ бигум фургое ки медурои фар надорад, фургои хумон Тоҷикистон душанбе ҷои намозхони аст нест. Меша ки дар дури душанбе дар пеши Сомонӣ барои намозхони Қуръон рӯй кини намоз бихони не мумкин нест. ва ё просто як чӣ бигум мегам ман студенту тамом кардаги омада дар ҷи кор гирифтам, як золим, як паданналати бесаводи кунлеси чоплуси ҳаромӣ омадаги дар ҳаминҷо бо пуштибонӣ киста хатто кушторо мебинанд бо пуштибонӣ мекунанд. марг ба тори ҳамхели миллате ки мо ҳамхели фарзанди миллат дорем фаҳмидӣ. давай ка Муҳаммад бо хобои хуш. саломат бошед. خوب کادر بله کادر. السلام علیکم. علیکم سلام. برادر بسیار التماس کردیم همون بچه‌ها که کاسکا در سرش در 5000 کیلومتر دور حمایت میکنه یک چیزی که عیبه امر خیلی میشه و که یک بار دیگه باید چکنه قطعی همون گپ بزنیم. باید قطعی و گپ زدن دیگه و برو اومد برفت دیگه و مهم نیست. یگان گپ داشته باشه برای موضوع برنامه برای هم خیلی فیلسوفایی که گفتی شما دیپلم خریدگیان، اگه او فیلسوفای تاجیک اکو نمیدونه دیگه فیلسوفای جهانی را نمیدونه. یک فیلسوف میگه که اگر توانایی همین ناعدالتی را توانایی منع کردن نداری، اقلا در خودت مردانگی بیو که در هم بی‌عدالتی قرصک نزنیده. اورلی اوگوستین گفتنی فیلسوف گفته این گپا نه که آدم ساعت 12 شب در مسکو 12 در کار کردسته، در مسکو در سترویکا کار کردسته، میخیزه یک چیز حمایت میکنه که پروست ای بایده به یگان طرفداری یگان کس، به یگان نه طرفداری شما نه طرفداری دیگر طرف، پروست ایرون خیلی آدم هم بعضی همین اروسو اگر ایمان هم نداشته باشند وجدان دارنده، ایرون همین وجدان آدم باید در پیش وجدان خودش کم اکا ایزا بکشده. میگه دوشنبه رفتم راهگم زدم، بفکرم که گپای من رو گوش میکنم میشنوم. میگه که دوشنبه رفتم راهگم زدم، یا همین پیشروی رو من نمیدونم در چی میبینم، همون 4 تا دامی که شیشه ساختگی با پیش میگذاره، آرزو میکنه که در همینجا خانه داشته باشم، نه که باور دارم که با همین کار مسکو تا فرزنداش در اونجا خانه دار نمیشون اگر یک جای کار کنن. دو دام شیشه‌گیر هم میبینم میره در پیش صورت میگیره. همون هم با فکرم که هم واسه دوشنبه میاد تو هم ایرپورت پیش هم 4 در صورت میگیره و بعد میگه ای دوشنبه خوشرو شده، دوشنبه پیشرفت کرده، نه که اومدگی در مسکو برای 120,000 ساعت 11 شب شده کار کرده، همینجا ایزا نکشیده. همین یک چیز ایده، همین اگر خیلی نمیدونم من میگن مسئله نماز بمانین، مسئله ایش بمانین، همین با فهمیش همین کوچگی قطعی بگیریم ایروی همین یک برای پشتی یک نادامی میره که ناحقه که حقیقتا در همون هر خیلی سیتواسیون میشه که در حیات میره پشتی یک آدمی که ای با پشتی هم آدم گپ زدن آدم روش نمیشه و ایزا میکشه، میره پشتی هم آدم بگو جویا جدگه در استفاد کردن ده میره ایزا میکشی، باید برای میگو که خواهی همین رفیقی ما، داداری ما، اکای ما همین در همین سیتواسیون نیک پرفای
аком мебахшен одами бехато намешава бахшиш мепурси дига пишти одам выступать намекунем миёй додарта бояд шапалоқ дигаш мезанем мегӯ ки ҳамҷада айби ту буд ма айпишти ту изо мекашем гап зандаон байни мард бачаҳо не ки айпишти як чизе ки айпишти як одаме ки айпишти як гуфти гапҳо системае айпишти як низоме ки ин қадар мардум дар азобай мардум майли мардум не майли агар ҳар кас даже агар эгоист ҳам бошӣ нобути мардум агар ба шарти эгоист бошӣ не ки худ дар азоби мехезӣ гуфти ҳами шумо ки мазохистанд чианда ҳамиҳо изо мекашида охи ҳам саркардагӣ ай ҳамун хондагиш ай ҳамун мактабе ки ними устодош намераса ай ҳамун синфхонаҳое ки дар ҷои 2 кас 4 кас мешинанд омада ай ҳамун донишгоҳе ки бо устодошам ба қадри кофӣ ҳамаш не нисфш дарс намета нисфш дарс мета нисфш агар айби бемаълими боша нисфш айби бесаводишай ҳамун хел куркурона хондагиай сума додагиай ҳами бахусус ҳами факултети фалсафаи ҳами донишгоҳи миллӣ нест ҳами 99% бехудои ҳамҷо имина ҳами факултети фалсафа ҳамун одаме ки дига худо надошта бошад дига имон надошта бошад аю чи 99% ҳамун факултет пора мегира ҳами дур намерем як намуди дар системаи ҳами дарстиро як намуди кардагиам ки гӯш мекунӣ намефаҳмӣ як ҷумлаш як абзацай маънои ӯро намефаҳмӣ хеле фишурда карда мақсади гапа намега ранги ҳами худаш як ҷумла мега як ҷумла 6 бор дар як ҷумла 6 бор мисол мега мақсад мега мисол мега мақсад мега ҳамин гапҳои пучи холӣ бемаънияй росту дурӯғ меям меравам ҳар як думоҳа рейтинг мешавад 20 сомонӣ сайри студент ҷамъ мекунанд экзамен мешавад 50 сомонӣ сайри студент ҷамъ мекунанд ҳам хеле хондагиай сумодагиай ҳам шав кор кардаи рӯз омадай лиш би диплома бигирам лиш би нарам хизмат накунам хай уқа тарафдори мемурди мерафти хизмат мекарди охи барои ваини кафедра хондагиам донишгоҳ ки нарем хизмат накунем дар артиши тоҷикистону бо имрӯз мехезам киндики сина мезанам баромад мекунанда ҳам бисёр хостум қатъи ҳаму гап занам яке худованд ҳидояташ кунад иншоалло бефаҳма саломат бошед бародари гиромӣ начной кор мекуна шавкорай бонай намоз мекуна рӯ бад бачаҳои басаводи миллат ҳама бинем ифтихор бекунем ҳамтари бачаҳо ҳеҷ вақт фикр накунед ки ин миллат ҳамита ҳамаш ҳамтари каскада сарашан ҳамтари яка бачаҳо чӣ хел басавод дур тамошо мекунем воқеан ифтихори миллати шумо воқеан зинда бошем алло ҳифз худованд шуморо ҳифз кунад ҷавонои ба номуси миллат бисёр ада бари шумо алло ҳифз кунад воқеан ҷавонои бо нанги миллат ҳам мебинем ифтихор мекунем чаро чунки воқеан ҳам яъне ки вақте мебинем азамати миллат ма мардума яъне як беҳтаринияти миллат наметонам фаҳмид ҳама раҳмонов нест бале абдураҳмон салому алайкум варахматуллоҳи вабаракатуҳ раҳматуллоҳи вабаракатуҳ امیدوارم صوت خوبه که اینجا اومد باشه برادر تولد چنده حضرت خدا من تولدم 78 همین 10 سال پیش در تاجیکستان شب تاریک بود یا که روشن شب روشن بود در تاجیکستان 10 سال پیش ماه آفتاب بود یا که آفتاب ماه تاب بود همتری ایده که دیگه این صد آفرین نه که قطعی همکاری انسان تا قدر میکنی گوشون میکنی اینجا تیما رفته است که فرزندای ما را کشته استیان همین حکومت فرزندای سیمومین یتیم فرزندای ما را کشته است بگذار که تو خواندگی باشه تعریف میکنی خطر رو تا سیاه میکنی این تاریخ خوندم نه که در وقتی در شوا کار میکردم روزو میومدم دست مکتب خوب میرفتم آخی خواندگی و تو خواندگی ما برادر هر دش یک ای که میبره خط رو سیاه میکنی ای او ده همون میرفتی سیمنتو تا میکشیدی گروشکی تا میکردی او خوبه چه مایقا نروی مردم آخه چند که سیمومین یتیم فشون میدیدیم همون خطره شون دیدستیم موضوع ترم بردی خطا در برابردی همون برابر کرده اینجا فرزندی ما را کشته استیم تو خیستی خطا تعریف داری آخه چند که خوندی نخوندی هم چنی بک صبور میشه ای سرد مال خوندگی تا اون دیپلمات مرگ همیتری جوان مردی فرزندی ملت کشته است یا در دوره امنیت تو میگی 10 سال پیش
2 ساعتی سوئد میدادن هازی 5 ساعتی دادستیم در 10 سال 3 ساعت سوئد پیشروی کرده تاجیکستان همین را تعریف میکنه این به ناموس شرمنده تعریف میکنه که 10 سال پیش 2 ساعت میدادن هازی 5 ساعت دادستیم این مرگتون به همین پیشرویتون مرگ آخی میمری برای درجه همون چای سمنت بگیری بکشی ای قیمه دروی ای بجای که چکنی اصلا شرمنده کردیخته مردم کور نیستن مردم تمام عیب دیدستن یا که برای تو یک تاجیک مردنش دیگه برای شما بازیچه شدگی مایلش اوش که در اوکراین میکشنش مقصد اون رو دیگه او ایره در درون امنیت اوکراینای تاجیکی کشتن شد ایره سالدات اوکراین نکشت ایره سرباز اوکراینی نزدش ایره سکینخدای روسیه نزدنش روس که افشین روسیه نکشتشی برادر ایره تاجیکی تاجیکستانی سیمومین یتیموف رمضان رحیم زاده امام علی رحمان شاروخ سعید رستم امام علی اسماعیل چقره ققره پینگوین او بک صبور بک اینو کشتنش این برادر آخر نه اوکراینسی کش دیگه نه روس کش نه سکینخد کش نه مونگول کشتش تاجیک در تاجیکستان بیچاره میخواه اجو سفر کنه میکشنش تو میخیزی میگی 10 سال پیش 2 ساعت سوید بود حاضی 3-5 ساعت سوید این مرگت به همین تا دیپلم دارید والله حضرت آفرینت با خطی همینو میشینی گوشون میکنی این خیال میکنی که ای کدام دیوانه خونه سرشون دادگیان که برای یک کسکر دسترت بگی در بخیه دیور بیس همونجا گپ زدم بگی چی گفتم بگی عبدالرحمن گفتی برادرها که گپای آبشسته داره گپای نو میگه میگه که در 10 سال در کدام دنیا را دیدی که در کجا خوبه که آخی بگذار همه دنیا ای حکومتش روزی باشه باید مرم رنگ همه دنیا باشیم لعنت یا دیونه همه باید دیوانه خانه باشه تمام دنیا آخی رنگ چنین ما مهاجر نداره تاجیک در کنش بشته میزنن زنی تاجیک در کنش بشته میزنن یک افریکانس بیاره که در مسکو در کنش بشته زد یعنی شلیمت رنگ کسکه همون سالداتوی نمیسی آخی ای سرد مانا شلیمت یک زن افریقایی را بیار که ای همه قشاق ترین چیز افریقایی ها تاجیکستان چیزشی نشد ای روی ما مهاجراشی امام علی ای پلی پدرش ای روی ای پلی پیاندرش هیچی نا ورساز نکد آخی امال اونای دیونا زوده ها تاجیکستان ای پلی امام علی ساز نشیده امام علی در اونجا ذخیره زیادی نداشت آوردش این ما بودیم خودمون در راندیم این سزدیم او سزدیم پلا بردیم ما پلامون مصرف کردیم در تاجیکستان 100% ما بودیم صدها 200,000 دلار ای دیگه کشور بردیم به هیچی برای این پلایی که مهاجرات تاجیکستان بردگیان تاجیکستان برای پل اون مهاجرات در یکم جا نه نالاک دادگی نه هیچی یکم چی فروختگی نیست این پل ای آسمان در آمدگی در تاجیکستان فرزند این ملت مردگی اینی خیلی سعید اعظما میمرن سیمومین یتیموفا میکشن پلاشونه میگیرن همین بچهای آلمان تا حاضر را فهمیده باشن که یکی نمتری میبرن میکشن شو یا که اولی هم همین کارشون ادامه میداده باشن نه بچهای آلمان بیرقشون تیز کردگی با درکش و موندگیش هم میبرن میکشن همین 10,000 دلار شون بده براشون مرده تاجیک هیچ قدر نداره او بیرقای خزاندگی که ما اوتری میکنیم والله قسم همش دروغه اولی بگم همین ورق تا آخرش همش دروغه اینا بکشتن اینا بچه را کشتنش ما بفهمم مقصد که در قدر یک کس با کوچا زده کش مردگ نه در درون امنیت کشتنش امنیتی ها کشتنش سیمومین یتیموف در تاری سرش استادگی بود و فکر میکنم هم بالیقه را پاش شکستگی هم سیمومین یتیموف زدگی کجا گارانتی میتین ما را میبرین تاجیکستان با کدام گارانتی ما را میبرین تاجیکستان بیچاره یگام گناه نداشت کشتنش یا که ای خونی شما نیست یا که شما همه دم دیوس و بیناموس این شما دیگه هیچی گپ نیست هیچی گپ نیست پیشروی تاجیکستان سبحان الله نخو همین 4 دامه که در کجلا بجلا خزوندگان فساداش ریخته است همین پیشروی باشه خاکی پیشروی چی اومدن بدن دونای کرسیتون درون آلمان دا ایستادن قپیدنش هم ازول پلی میگیرن هم گریزا پلی میگیرن کو
چی رقم این پیشروی میگین تعریف میکنین نه که همت گرزپلی میگیرین دیگه نمیدونن قطعی زناتون چه خیلی خوب کنین که تست کودک تولد شما پول میگیرن برای کودکتون در پیش ما یا نمود ای وطن دوستی نقل میکنن وطن دوستی همین وطن دوستی ای وقتی یا میخوای که یا هم وطن تا ببری ترمش کنی یا که اینخه بکشنش همین ای وطن دوستی باید که هموطن تا فقط بری دسترش ظلم کنی وطن هموطنت باید که هم ملتی تو در یکم جا آب برو نداشته باشه فقط شما باشین شما کلبوزا باشین گبزن باشین هم ملتی تو سرش خم چما رنگ شپشک شما در طور سر اونها گبزن باشین چهار تا شغالی کملسه که نمیدونم چرکه که بزی مصر جمعشین دستور همین ملت باید که زوری کنیم گب یاد میتین با مردم هیچ کن والله قسم هیچ کن شما این در تمام اروپا این کلبز بچه‌ای که جمع شدگن اینا والله روزش میشه همش جواب میدن مایل اینا ما را میکشین نه که فرزندای ما هستن فکر نکنین که شما فرزندای ما را غلام میکنین والله قسم شما فرزندای ما را غلام کردن نمیتونین مایل ما را بزدل کردین ترسونچه کردین روی اکتون میکشیم اوچتون میکشیم اوتتون میکشیم بزناتون میبریم تجاوز میکنیم نه که فرزندای ما را شما کردن نمیتونین کارو والله قسم یا نمود تربیت شد کردین که هر وقت امام علی میگه 100,000 نعلت میفرستن به سرت گوشای تنتون میکنن میگیرن صورتای شما در تلویزیونای ما نمیته ساعت به ساعت میگرده که نمیاد دشمنای ملت هم نمیاد دشمنای ملت هم ما این خیلی فرزندمون رو تربیت میکنیم که شما کیین چی سیمومین یتیموف چی دختری سیمومین یتیموف چی بچهش چی دامادش چی رمضان رحیم زادش هفت پشت شما در تلویزیونای ما این خیلی صورتاش رنگ آلبوم وری تو میخوره که شما چی خیانت به این ملت کردی خیانت که این حکومت کرد چنگیز خان چنین ایو خیانت کردگی نیستن این چهار کودکی که میبرن کاسکاتون یعنی ما ای دبر دافشین همو کارتون نکنه رابوچکیتون نکنه خطون نبرن روتون سیاه نکنه با پگا نبرن رنگی اونو یا ریشش یا متر بود نبرن ترمتون نکنه میبرن خطون به هیچی پادستاوید میکنن دو روز دیگه ببرو هم خیلی میگیرن چمود میکنن کلبز میشه میره اگه که همون دوست میداری امام علی را هم بجای دوستش بدار بگرده یک اونجا دو بار میبرم خیلی میکنی دست میکنن تری اول میبرن پیشی یا دلبایا بی بختاری چینام داشت مولوی بود ایدی بیگ بود گلی بیگ بود پیشی ها نمو ایدی بیگ میبرن محکمت میکنن همون رابوچکی تا میمونیم همه قدر صادقی هستن که دیگه شب و روز فرق نمیکنن من دیپلم گرفتم 10 سال پیش 2 ساعت بود حاضی 5 ساعت شده سوید 10 سال پیش شما 10 سال پیش ازبکستان قطعی تاجیکستان سراونید کنین 10 سال پیش قزاقستان تاجیکستان سراونید کنین 10 سال پیش قرقیزستان تاجیکستان سراونید کنین افغانستان 2 سال پیش 2 سال پیش افغانستان تاجیکستان سراونید کنین 2 سال پیش 10 سال نرین چمو اشتیکو 10 سال قفو نرین یعنی 2 سال قفو برین همون که شما حمد نامشون همه گرفتین کایکای تناتون میپرید اینا ببینین اخی باید یک چیز دیگه حضرت مردکی را ببین اینا از شرعه را تروریست میگفتن والله قسم میبینی شیشتن شده پیش پوتین خیال میکنی که پوتین یکون سگی ترکدگی پسلینی چموشه یا که یکون پارتیانکای موزه 100 ساله پوشیدگی شد رنگ مرده گوری سرش برداشتگی شیشتگه خیال میکنی که پوتین سگه که از شرعه پیشش اومده اشته نمیگه که از شرعه قصر پوتین اومده خیال میکنی که پوتین قصر از شرعه رفته گه شما مردکی را ببینین یاد بگیرین شما انا ای خیلی مردک اینی خیلی میشینه بعد وزیر خارجی تاجیکستان در که جای میبینی رحمت میاد خیال میکنی موسیقی بیچاره در آوزد بیانوش در که جایش میبینی خیال میکنی چند سال پیش مردگی بلاغش بزنه
راست میگم. رنگی مردگی هم پیش کدام میرون، رنگی زنکی چند سال کار نفرمیدگی همین تا پر شکسته نه و پیش شوهرش میدونن دیگه به چونه نمیدونه چه خیلی که نیزون میکشه چند ساعت. حکومتی ما که جوی میرن هم خیلی هم شیطونه که خنده ها که با خنده هاشون رنگی کلونه. مرده که دیدن چی خیلی میشینه تا دین روز پوتین تروریستش میگفت در پیشش میشینه میگی موشیده او ترکدگی های رنگی انا خیلی مردک شیدن در کن. سیریا در جنگ که در سیریا بود در تاجیکستان خیلی نبود. یا سیریسا در روسیه چمو نمیکنن یا سیریسا چورکا نمیگن در روسیه کو بیاون چوپلوسو همه کسا بخیزی نمیشه تا سهر بیاون که کدام سیریسا زنی سیریسا که مردک چه در کنش باشتا زدیم یا که برن که ایرپورت کدام سیریسا در ایرپورت 7 روز مان کردیم. شما همه را با افغانستان سراغید میکنید با پاکستان نمیدونم با قوری پدراتون با اینا پلانیتیانا ما را سراغید میکنید. فقط در که جای پسترین ملت های تاجیک شما فقط با همون میبرین سراغید میکنید که اول ویا بینی با مورا بین انا ویا بینی با مولا بین. اینا سیریا در پیشتون جنگی که در سوریه شده بود اگر خیلی در تاجیکستان میشید در تاجیکستان یک ادام نمیمون. 72 دولت اومدن جنگ کردن یو بولم گاب زدستان یا جنگی که یا جنگی که ازبک والله قسم ما را ازبکا قطار موندگیان کودک بودیم ما را ازبکا قطار موندن میکشتن. اینمی فرانت خلقی تو امام علی بود تا حاضر ما را میگن که او حزب نهضت او این برادر فرانت خلقی نکش حزب خلقی دموکراتی نکش سید اعظم حزب خلقی دموکراتی نکش. چی با آینه نمیگین؟ چی با حزب خلقی دموکراتی را هیچ جدا نمیگین نامشه؟ اسمت دولک حزب خلقی دموکراتی نبود $1 دلار دزید. چی با نامشه نمیگیرن؟ نام پارتیاش چی با نمیگیرن؟ به ناموسا، به هویتا، ترسو، بزدیلا، چوموها، لاخا، گفتی خطان مسرا. چی با حزب خلقی دموکراتی را نامشه نمیگیرن؟ رفتین در پامیر همه بچه پامیر را کشتین حزب خلقی دموکراتی کشت. در اوجا امام علی هم بود، رستم هم بود، شوی اوچای رستم هم بود، نمیدونم چند تا یازنه دوره و همش بودن. همه در حزب خلقی دموکراتی هم. برای چه حزب خلقی دموکراتی را نامش نمیگیرن که این آدم کشته است هر روز هر ساعت هر ثانیه. فرزندای ما را در خدمت میکشه حزب خلقی دموکراتی میکشه. چی با نمیگن که جنگه؟ برای چی ما را شما ای سال 92 میترسونید نه که این روزا نمیترسونید؟ سال 92 ما کودک بودیم میگشتیم در درنوی شهر یگون کس ما را نمیکشت. از دیگه مرده که کلون میترسه بچه آتش که یگون شهر روانش کنه که در ایرپورت نکشش. زین الله سیمومین یتیموف رمضان رحمزاده شاروخ رستم اسماعیل پینوین ظاهری مندق اون یانگای دیگری چی هم داشت؟ ظریف بک یانگا ظریف بک یانگا اشرف گل مردکو میترسن فرزندای کلان کردگیشون دیگه یک جورایی کنن در درون ایرپورت میکشن. مون دیگه در درون ایرپورت سال 92 آدم نمیکشتن. 10 سال پس در درون ایرپورت آدم نمیکشتن. چند کسی را کشتن همه حزب خلقی دموکراتی کشت. بیچاره اویلیکوش حزب خلقی دموکراتی میدادن خس رفت چه فلاح کشید در درون ایرپورت. همین حزب خلقی دموکراتی کرد. چی به هیچ که حزب خلقی دموکراتی را امروز نامش نمیگیره؟ این ظلمی کمکک نیست. این فکر نکنین که امروز سید اعظم کشتن کی را در کلاب کی بود نو بیچاره حزب خلقی دموکراتی کشتنش نمیدونم چند هزار عبدالقهار رازیقوف حزب خلقی دموکراتی که هم زنکش آدم کشه هم مردکش هم کودکش هم استودنتش هم معلمش هم پروفسورش همش همین حزب خلقی دموکراتی. همین حزب خلقی دموکراتی امروز دشمن تاجیکستانه. برای چی ایرا واهمه نمیکنه؟ یک کودک بیچاره در اینترنت می نویسه که برای چون کدام برای اسلام یک کلمه می نویسه تمام عیبش میآورن میبرنش 25-30 هزار دلار آتش میگیرن. چی با سیمومین یتیموف ای کورسور نمیکنه؟ این کاری کمکک نیست یک آدم کشتن. چی با سیمومین یتیموف نه فقط سر کردن در کار بلکه گفتی همون
просто смерть через макаку кадан дар кураи ҳайвонот. Ирам дакуни я мошин бояд бубанданд, душанбе як круг товуш битан ба баранд зиндонаш кунанд. Ту чи хели вазире ки дар дурун одамои ту як шаҳрванди бегуноҳа мекашанд, айбайн 20 рӯз қариби нашида мегузара, то ҳолира ту дар ягон ҷое гапа намегӣ. Ай чӣ метарсӣ? شاید تو خودت به همجا بودی در قتل و کشتار خودت بودی یا که وزیری جکی چند تو چی با میترسی یا که شاروخ خطف سمیرنی رکت میگیری که شاروخ در لبای جو گپ گپی تو شتا قطعی سایمومین یتیم فرنگی توم جیرین چی با نمیخید وزینا تا سایمومین یتیم فر زندان کنی ای چی میترسی؟ میترسی سایمومین یتیم تو که در لبای جو بشنی میخیزی میگی ما ای چشتانگا که فلان میکنم یا کلمات هم همیه دو کلمات هم همیه من اخیر کاری کردگی من میگی دایی چشتانگا میکنم این وقتش رسید میتونی برای پشتش بقپی این خیلی بیاری ترمش کنی یا که زور شما فقط به هم دخترکو میرسه دخترکی که میدیزن میبارن نابالغایی که میبارن میکشنشون خطی رستم اول تجاوزشون میکنن بعد میکشنشون اول تجاوز میکنن بعد گفتن که یا سینیمات کردگن هم خود دخترها گریه میکنن ما سینیمات کردگی نیستیم میگه بکششون میبرن میمونن بعد امنیتی اصولات میگیرن بعد بو میگیرن میبرن دایجو میکنن میمونن بسیار پیسش وزمینه بعد با برای این کارو نام سرشیدگی نیست حضرت این کارو از سال 2008 نه سرشیدگی بله 100% این از سال 2000 این شاروخ ای روزی که مقصد کم ترک همو 21 بازی کرد ای همون روز آدم کشی را سر کردگی این یک سری اکم دختری نیست که میخورن بله اون کلبزایش میگردین او تعریفش میکنین ای بجاش بیرق میبردارین او هم بیرق هر رنگر هم بگیرین در دستون اون هم یک ای بیرق های شما های هم بیرق هر رنگر هم بگیرین بگردین بگین با دایه پرش بنویسین شاروخ سعیدزاده فرزند فاتح سعیدزاده اون همون ویدیویی که در یوتیوب یه وقت میگشت که امام علی با درینگ در دست فاتح سعیدزاده میتاکی همین چی خیله هم فتح همین چی خیله همون ویدیو رو هم در حزب خلقی دموکراتی قطع امام علی تو بوده نوخی همون رو بله و امروز تاجیک در درون دوشنبه در دل دوشنبه کشته میشه بگناه ام خاموشن که همین خیلی که هیچی گپ نشیده با پریباب میبرن میگن که ما ایراد ندادیم که پرزیدنت ها تابشون خیره نشوه مردای تاجیک براشون دیگه هیچ چی نداره ارزش نداره 100% هیچ ارزش نداره یا که مادر همین تاجیک باید که دیگه فرزند نزویا یا که زاید همون فرزندای نرتونه بکشین دیگه کلانمون نکنین همین خیلی اگر که غلامون همین مردکار همین خیلی کردانیان که مادرای تاجیک دیگه نزوین بچه مردانی ما بهتره ای خیلی که وقتی در پیش ما دخترمون همه برام تجاوز میکنن با میگن که با اوتای تجاوزگر میاد یا شپلاق میزنه که تو چوه بسینی بچه ما چشمات علا کردی بچه ما دختر تو تجاوز کرد تو چشمات علا کردی والله قسم نبودنی ما بهتره ای همون در همون کودکی ما بکشین ما مادرمون خلاص شویم دیگه همینطوری مردک باید تولد نکنه تاجیک اگر که همین حال باشه مرا خوین میگن آخه این چی گپ خوینی کسی یک گپ گفت خوین خدا لعنتتون کنه آخه همین خوین پدرلعنت ای همون وطن چی دیده که خوین شده برای گپ حق گفتن خوین میشه و خیلی بخزینی برادرتون نکشت یا چی به خوین نمیشه برای چی زمینی وطن تو نمیبرن در خطای هزارها کیلومتر میفروشن خوین نمیشون وقتی یک گپی حق همگی خوین میشه پسترین دولت ها به ارزشترین دولت ها زمینه شما رو میگیرن با میرین امضا میکنین دبرشون میستین آش میکنین میخرین قطیشون اوانگرد سگانگرد جگانگرد چی به خوین ویو نمیشینن ما خوین میشیم وقتی میگن تو نه مردم چشماتون هوی کنین کشتستیانتون ای خوینا را گوش نکنین گوش نکنین ما را خوینا را من کشتانتون بگیرن اگنه هر وقت دیده کدوم را کشتن چشماتون بجخین وقت فرزندی خودتون هم که کشتن خب کنین اگر
درست. چی خیلی که حاضی به پرواگی داریم وقتی بسری فرزند خودتون اومد انا هم خیلی به پروا باشم. هم یه بار چشماتون رو بشکن یا بچه کده بودم ایسوس و کلان شید تگه گوری کشتانش برفته گیم برغاق بود ششلیکش میکنن تمام. وقتی همین درد بسری خودتون که اومد بعد خاموش کنیم بیستی. دیگه این ملت نمیدونم چی دردش داده که یا که اعضای یکدیگر نیستن یا که آدم نیست یا بنی آدم نیست تاجیک یا دیگه اعضای یکدیگر نیستیم ما در همین تغری نمیگیریم هیچی. سلامت باشی برادر عبدالرحمن، الله حفظت کنه. بارک الله. سلام و رحمت الله و برکاته. برادر عبدالرحمن سخنای واقعا از دل میگه، چون که شخصی که از قلبش سخن میگه در قلب مردم میدروه، چون واقعیت است. خب برنامه ما امروز 5 ساعت دوام کرد. میلی توی نمیدونم. بیا و اخیرا آدم خوبه. سلام استاد، ما هم یکدام سخن داشتم در برنامه‌تان. بله بفرمایید. هم بچه کاسکار ما ویلیکا بریتانیا با شما تماس میگیرم. هم بچه‌ای که در سرش کاسکار داشت شبای تماشا کردم میقا صوف همی گپای به معنی و به عقلانه گپ زد. معلومه که چوپلوسایو که یگان همی که بشنیکای دیگه گپ زد طرفداری همی رژیم رحمان کدک. امو میگم مثال گپاش هم و общем خلاص همون رحمان تا رژیم رحمان تعریف میکنه. یا بار همو این همی چوپلوسا مقصد همی راهی خراسان همو یلی تو راهی یوان یک بار بروان میگن تاجیکستان بهشتی روی زمین ای یک بار همجا با موشین بروان با همو حال احوار حال خور زور ملت هم بفهمند اوجا با چخه بهشتی روی زمین ای دور نه. این مقصد نوحیه که در دوشنبه نزدیک عبدالرحمانی جمعی باور کنین 10 سال 11 سال شد همونجا ده ما همجا در دولتی هم کار کرده بودیم استاد. وقت شده مثال یک راه هم شهرش یک حالی دایی که آدم مقصد همون گیرش میاد و اگر یکون خارجی و که یکون کس بروا و همین چوپلوسا و خی باز کنه نوخی توکای میگین بهشتی روی زمین بهشتی روی زمین در او بهشتی روی زمین اونو ظریف بکی دیوس زویر پویر دم گرفته گشته تا این مرنگی جام سگال دکا بوری میگردی دیگه در امور اسیا یا حیات تختم غلام بچه تام غلام دیگه در امور اسیا دیگه توکای چورکا پورکا شیده میگردین. نه دین میمونن در تاجیکستان، نه نمازخونی، نه یک مقصد، نه یک معروف، نه یک اون چی دیگه. دولتی که معروف نیست مقصد نه دینداری نه معروف نیست و دولت نیست و یک اون چی دیگه آبادکاری نمیشه. با نگین که بود مثال نه مثال دوشنبه آباد چی دیسه آبادی چیش دیسه یک بار 102 استادی نمی درنی مقصد هم 100 دنویه سینوی درنی دوشنبه باور کنین یا بار رهاشون بینین چی راه اون موسرکو در پیش دومو ای چی احوال چی شهرداریه نولای شهرداریش یگان شهرداری نداره. ای هم بچه مومالی یا نولی به سواد یک کثیفه یک به سواد در امریکا میخوند. در امریکا سرش کردن سالی 2008 نه کتی جیانی زای سعید میخوندی اکی پرویز کتی همونجا سرش کردن بگردین شهر آباد گفته غلامی کدای نمیخواه گشتن میگیرین در پدولای روسیا رنگ کریس بوری زندگی تون دیگه میبرین. تاجیکستان آباد گفته بهشتی روی زمین خطون دروغ دیگه فریب کدام بگیرین. اوخی پدر میگوی تاجیکستان آباد ای ساعتی 8 نی بگا اوس سویت همکشن همه کودکای دیگه کودکای مایده همه به سویتن کودکای 2 ماه 3 ماه در رودمو در عبدالرحمن جمعی در خراسان در درن اویلی مقصد در همه قشلقا همه رودمو بالنیسو به مقصد به سوید یا احوال خور زور مگر همون رودم هم دیگه با دیویژوک استفاده برانه در عصر 21 و پچکالا وشکنن استو دیگه درم درنی رودم هم چی دولت دوری ای فکر میکنن که ما دروغ گفته استیم، فکر میکنن ما یعنی ندیده گفته استیم، فکر میکنن ما وضعیت هم خیلی رحمانوف نمیفهمه ما بعدش خبرش کرده استیم. رحمانوف همون ظلم جنایتی که در تورون میشه و نمیفهمه چون دروغش میگن ما حقیقت گفته استیم. رحمانوف بعضی چیزا رو میفهمه. بله استاد گپ 100% حق استاد. ای استاد یک چند خش تاوری ما در مقامات امنیت کار میکنن در هم تاجیکستان مقصد ای آدمایی که نه بچه را کشتن خدا رحمت کنه ای 100% همو همین دیکتاتور فرمانوی خچای کار استاد او بچه ها بسیارش مقصد ای فرمانوی خچای دا او درن مقصد اونم
аму разведкаи бар зидди терроризм гӯё ҳамхалико ба ҳамин ном кор мекунанд унаму золимоям дурин киштагиянша и ба фармони худшай устод ӯ ҳаму бачаҳорам ҳамё безор шидагиян ҳамид зарифбек мақсад зоири поири дига ҳамоам безор шидагиян ҳамора барои ҳамо хизмат кардана и 100% кору бори худшай фармони худшай аяк эселем сикр мақсад ба англисӣ гуфтум аяк паноҳандаҷӯи қаметарсан аякташ эмрене да амирӯстон дахуд дарни аэропорт одам бикишанд дар 12-13 аэропорти дунё будум дар ягон ҷо устод и гапа мо фаҳмидагӣ нестем ки дар дарни аэропорт одам бикишанд шармандо ба ҳамин давлатдоритон зайнуллоша мемонанд охи устод зайнуллош ина директори аэропорт чӣ директорӣ карда мақсад то низ даҳамҷа ҳам тоҷикистонда ман як моҳ будам вақти ҳамин раиси аэропорт шуда буд дидам ҳичи не ҳаму чӣ хеле қисмати дулина ҳаму аҳволи аэропорт чӣ хеле буд ҳаму хеле ягон гап нест ягон ободкорӣ нест чӣ хеле ки ҳаму аэропорт аҳволи хору зоруш будак уному хеле ти як бор аэропорти Озарбойҷона бин ё ки як бор аэропорти Грузияра бин ё аэропорти Украина дар ҳамаи аҳволи ҷангаш мисол унуғора аэропорт меган аэропорт ранги муш аэропорта кардаен ҳамуҷо дамбо ҳам хеш саворои ҳами диктатор одамои наздикаш дар ҷои корҳои созаш кор мекунанд то ҳам начальники сибзалша ягон ҳамуд ҳайсингили пайсингили зоири поирша дига мондагиян ҳам қирғане ё ки ягон зарифбека ягон падари сеюмша мондагиян ягон кораш тамоми ҳамо аэропортам я нола ягон чи аэропортдориам надорен аэропортон мера одам изо мекаша ки як хориҷӣ як аз дигара пешвоз бигира киҷойда кор карден ё ки инами раиси барқ маҳмараим зоири акаш раиси барқи вилояти хатлон як дизи ҳаромхӯр токая и қамези ҳоҷиамон буд бо ия ҳоҷиамон да гузарондак маҳмараим аз зоири акаш охи бачат рустам ба мошини $100,000 мегарда охи падар муҳоҷир пул кор мекуна шав рӯз дар Россия ба арақи ҷабин ки роӣ куна пул хонаводаш ту свети ӯра мекиши аз соати 9 ӯсу кӯдаки 1 солаи 2 солаи ва ях мекуна ту дар таги под ланкрузер кати бачаи герч ки рустамат мегарден оқи падар як рӯз на як рӯз аблаҳ ай кадафи да аҳволтон бад мешавали мебинен саломат бошед бародари гиромӣ баракаллоҳ аллоҳ ҳифзон кунад ташаккури зиёд саломат бошед хуб кадр ахирон одам худо салом алайкум я бор дига як чизи дигарам мехостум ба самиями мардуми тоҷик бирасонам бародар ҳамин чиз аёдам биромад ҳами дар масъалаи бесветӣ соли 2017 вақте ки ба қавли ҷавонои имрӯзаи душанбеи тоҷикистон бигирем шоҳзода омад раиси шаҳр шид барое ки мардум нахезанд изҳорот накунанд 2018 соли истиқлолияти энергетика эълон карданд 2018 доданаш я 6 моҳш дар ҳақиқатан истиқлолият буд баъд ба ҳар гуна баҳона 2 соат 3 соат мекиштанд чиза ман прекрасно ёд дорам барое ки ман 2018 пурра бигем ки дар ватан қарор доштам анака бо як ваъдаи афсонавии дига як ваъдаи осмонии дига ки 2027 соли истиқлолияти энергетикӣ унам хуб ки аввал шид раису баъд ваъда кард анака иҷа бо ставка мехеза кохе ана раис ҷумҳур бояд бишава ко 2027 пешакӣ ваъда додесай мардума хеле ором кардесай эй мардуми содалав ё як шиор доранд дар зиндагӣ мега ки ҳами режим ҳами оила содара наёӣ накуниш оҳу болуш мегира биёем бас бишем сода хела кадан мон барзагов нашем бояд охи кира бовар дорем як пойлучора як одамоеро ки савод надоранд як одамоеро ки ақл фарҳанги гапзаниву либоспӯшиву гуфти гапҳо ки рафтору кирдори одамгариро 2 солаи охир давид гирифтанд махсус мардума бесавод кардистанд ки то ки ақли мардум нагира ба сиёсат кордор наша чӣ ба кордор наша чиз кордор мешавад ту вақте ба сиёсат кордор сиёсат ба ту кордор мешавад ана мияй ҳадаф ана мияй мақсад як чиз дига эй бародаро эй мардуми тоҷик вақте ки моро дар аэропорти худмон мекушанд дига мо аэропорти дига давлатҳо чӣ бинолем пестин ҳами қадида фикр кунем оддитарин чизай чизои оддияй
Самый важный деталь в жизни – это самая мелочь. Бале, 100%. Ай ҳамиҳо сар кардан мора зинг дармон гиронда. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. Ман гуфтам ки ман зиёда накамай 7-8 сол ихтата ман ай дар даврае ки оли студия надошти. Дар кӯчаҳо барнома мекардӣ ку бояд боша агар. Як кожинкаи сирх дошти. Як кожинкаи хеле чӣ бигӯм пӯсти крокодил. Айнам давра тамошод мекунем шерина то ба ҳозир ҳастам хеле дандон тачид кардистам дандон. саломат бошед бародарон. ифтихори миллат Аллоҳ ҳифзам кунад. خان بچهای بسواد و به علم بار دیگر میگم که افتخار ملت. سردار وفیرم که این برنامه ما امروز رنگ همون سال پیشی آتشی. سردار سلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام. کوتاهش بگی. خوب است صورت اینتلیجنس. خب کوتاهش میگیرم. با وقتی اگر صحبتو داشتم نه که از سبب که چند بود برو اومدم غیر نشد که اینترنت در مسکو به نهایت بد است و همه که گفتنه بودم مثال خدا شما را حفظ کنه. اگر صد افسوس که فرصت نشد که گپایی که داشتم که باید نگفتم خیر نشد. کوتاه بگو. کوتاه بگو که قدر آمدی این زحمت کشیدی بگو کوتاه کفته. برای ختم با صبر میکنم گبزه. نه واقعا استاد اولش که در بسیار برادرایی که خیلی وقتی که ندیدمشون در برنامه در بسیار برنامه ها کانال و سایت های اجتماعی خودشون در ندیدمشون. برادر عبدالرحمن 09 هم خدا حیثش که نه به نهایت خرسنش که باری دیگر در روی اکران دیدیمش گرد در سریوکی گرد اطرافم پری بزای والله باورم کنه گرد اطرافم پری بزای بستاد شما میدونید که من یک سال زیاد شد که من قطعی شما مقصد دارم صحبت های در همی چی ها مثال سایت های اجتماعی مثال اصابی نه صدای مردم نه که уже گپ چپ من уже در کوچه‌مون رفتگی هم مرا уже آوازم شناختگی هم بسیار نه که من مردم استاد من مردم همون مرد که شما مرد میدونید من همون مردم که نو بودم توکلم به خدای تعالی گلام یگان چی بشوه یگان بهبودی بشوه خدای سوگند در برنامه آینده ما در بیرون میبرم با خاطر شما باید در برنامه آینده با خاطر شما و همه خاطر صحبت میکنیم. خدا حیثم کنه تماشا بینه شما نگهبان باشه. الله حیثم کنه در هاتون دوگویم. خدا نگهبان. خب بیننده عزیز گرامی 5 ساعت هم امروز برنامه ما دوام کرد. خب دیگر نتونستیم که بعضی برادرها که صحبت میکردن قطعشون کنیم و 1011 نفر در نظرسنجی اشتراک کرد و 2450 نفر در برنامه اشتراک کردن امروز و 550 نفر لایک خودش گذاشته است. لایکاتون رو بگذارید تا سبب بیشتر. و برادرایی که در هر کجای هستید و امکانی همراهی کردن با ما را دارید همراهی کنید. یعنی که مبلغ موندگی 600,000 که گفتیم، چیزای تلفنی 28 تلفنی گفتیم، چند تا کارو دیگه لازم داریم. برادرایی که در امریکا هستن خب در مسئله کامپیوتر که گفتیم همه همین کارو مهمترین چیزایی هستن که باید انجامشون بدیم. شما کارتون بکنید ما شما کارمون میکنیم، نتیجه از الله هست. ولی گپی که گفتیم دیگه قفاگردی نیست. دیگه وقتی گپ زدن تموم شده، وقتی عمل رسیده ما لالالا نیستیم. یعنی که یک گپ بگیم بریم تری نیستیم. ما تو امروز ایتری گپا نمیزدیم. از امروز وقتی گپ زدیم پس فهمیدیم که چی گپی و چی وضعیت است و چی خبر است. امیدوارم که ان شاء الله ملت و مردم بفهمن وقتی عمل رسید. پس برادرای گرامی همراهیتون رو بکنید، نترسید. با واتساپ با تلگرام نویسید، کارمون انجام بدیم. برادرایی که میتونه توسط پیپال، توسط یعنی که کشیلاکایی که هستن در چیزا، یعنی که کمکاتون رو میتونه رسوند. یگان مشکل وجود نداره. در هر جایی که هستید کارمون رو باید ما انجام بدیم. ان شاء الله که روزی پیروزی این ملت نزدیک است، نزدیک است، نزدیک است. و ان شاء الله که نصر من الله و فتح قریب. این
مژده خالقمان است که خداوند به بندش ظلم کننده نیست. و در آخر دعا میکنیم الله سبحانه و تعالی رژیم ظالم و خوناشام رحمان و هر چه زودتر از سر این ملت دور کن و هیچ سینزیپینه، هیچ پوتینه، هیچ ابرقدرت دیگر به داد اون نتواند برسد، چون که تو هستی، اخذ تو عظیم و بزرگ است و امکان نجات از اون اخذ عزیز مقتدر تو کسی نمیتواند که بجنبد. ای الله خانه عزیز ما، خانه فاطمه، خانه آزاده، خانه نمیدونم پروینش، خانه تخمینش غمخانه که همچنانه که خانه این ملت غمخانه کرده است. ای الله اشکی مادرانه که اشکاشون رزانده است، رحمان و با بچهش، با شوهرش، با یعنی که عزیز ما را این کارا را انجام دادن با این ملت، اشکی در رخساره های انا همین زنانی که از اویله رحمان و فضل اشک در چهره های اونها هویدا کن. ای الله رعب و ترس در دل اونها که در یکی از صفت محمد صلی الله علیه و سلم است که یعنی که رعب در دل دشمنش از مسیر دور جای میکند. ای الله رعب در رحمان و در اویله و در این کثافتی یعنی رژیم پلید رعب و ترس همچنان جایگزین که تمام وجودشان با دیدن و شنیدن سخنی هر یک مبارز بلرزه آید. ای الله تو به این قادری، ای الله تو به این قادری، ای الله تو به این قادری. هیچ سخن نگفتیم که ای الله تو از ما ناراضی باشی. ما حق و حقوقی گم شده این ملت طلب داریم، نه چیزی از این بیشتر و نه چیزی از این بیشتر طلب کردیم. ای الله ما خواستیم وطن ما، دولت ما یک دولت آباد و آزاد، یک دولت واقعا گل شکوفان باشد که صدای اذان الله اکبر طنین انداز و فرزند این ملت گوینده کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله باشد و الله زنان این ملت پاک دامن و جوانان این ملت از عملهای بد و شنیع دور بدار و خدا این ملت بار دیگر سرفرازی نصیب و روزی گردان. سبحانك الله و بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.